تصویر بزرگ. نویسنده شان کارول. انتشارات آوای بوف. avayaboof.com. تفسیر مکانیک کوانتومی. چیزی که واقعاً باعث ناراحتی ما در مورد مکانیک کوانتومی می شود این است که واژه ناظر در این تئوری در همه حال ظاهر می شود. به هر حال چه چیزی به عنوان ناظر یا نظارت به حساب می آید؟ آیا یک میکروسکوپ ناظر به حساب می آید؟ یا اینکه یک انسان آگاه باید این میکروسکوپ را مورد استفاده قرار دهد؟ یک سنجاب یا یک دوربین فیلمبرداری چی؟ اگر من فقط نگاهی سطحی به آن بیاندازم به جای اینکه با دقت آن را مورد نظر قرار دهم چه؟ دقیقاً چه موقع فروریزی عملکرد موجی اتفاق می افتد؟ با این وجود شما در حالت تعلیق نگه داشته نمی شوید. تقریباً هیچ فیزیکدان مدرنی فکر نمی کند که آگاهی هیچ ارتباطی با مکانیک کوانتومی دارد. معدودی بتشکن وجود دارند که چنین فکر می کنند. اما آنها اقلیت کوچکی هستند و نمایندگان مسیر اصلی نیستند. این موضوعات همراه هم به مسئله اندازه‌گیری مکانیک کوانتومی معروف هستند. بعد از ده‌ها سال هیاهو درباره آن، فیزیکدانان هنوز هم درباره بررسی آن موافق هم نیستند. افراد اخیر ایده هایی دارند. یک رویکرد این است که پیشنهاد شود که در حالی که عملکرد موجی نقش مهمی در پیشبینی نتایج آزمایشات دارد، اما در واقع بازنمود واقعیت فیزیکی نیست. ممکن است موضوع این باشد که علاوه بر عملکرد موجی، راه عمیق‌تری برای توصیف جهان وجود دارد که تحول اساساً در واژه‌های آن کاملاً قابل پیش‌بینی است. چون این امکانی را گاهی روش متغیران پنهان می‌خوانند، چون که پیشنهاد می‌کند که ما هنوز هم دقیقاً راهی واقعی را برای توصیف حالت یک سیستم کوانتومی تعیین نکرده‌ایم. اگر چنین نظریه‌ای درست باشد، باید غیر محلی باشد. یعنی قسمت‌هایی از سیستم باید مستقیماً با قسمت‌هایی در مناطق دیگر فضا فعل و انفعال کنند. رویکرد افراطی‌تر این است که در حقیقت کلاً وجود یک واقعیت زیربنایی انکار شود. این یک رویکرد ضد واقع‌گرایی مکانیک کوانتومی است. چون که با این تئوری به عنوان یک ابزار ساماندهی محض برای پیشبینی نتایج آزمایشات آینده برخورد می‌کند. اگر شما از یک ضد واقع‌گرا بپرسید که کدام جنبه از دانش جهان کنونی به آن مربوط است، خواهد گفت که این یک سؤال معقولی نیست که پرسیده شود. در این دیدگاه هیچ ماده زیربنایی وجود ندارد که با مکانیک کوانتومی شرح داده شود. تنها چیزی که ما اجازه داریم درباره آن صحبت کنیم نتایج آزمایشات تجربی هستند. ضد واقع‌گرایی گام به شدت دراماتیکی است که برداشته می شود. ولی به نظر می رسد که توسط مقام بزرگی چون نایلز بوهر، پدر بزرگ مکانیک کوانتومی، پشتیبانی شده است. نظریات او به این صورت توصیف شده اند: هیچ دنیای کوانتومی وجود ندارد. فقط یک توصیف انتزاعی فیزیکی وجود دارد. اشتباه است که فکر شود که تکلیف فیزیک این است که پیدا کند طبیعت چگونه است. فیزیک درباره چیزی است که ما می توانیم درباره طبیعت بگوییم. شاید بزرگترین مشکل با ضد واقع‌گرایی این است که به سختی می توان دید که چگونه می تواند موضعی باشد که شخصی بتواند با انسجام آن را اتخاذ کند. این یک حرفی است که بگوییم که فهم ما از طبیعت ناکامل است. اما کاملا حرف دیگری است که گفته شود چیزی به عنوان طبیعت وجود ندارد. اولا چه کسی چنین گفته؟
حتی بوهر در نقل قول بالا درباره موضوعی صحبت می‌کند که ما می‌توانیم درباره طبیعت صحبت کنیم. به نظر می‌رسد که این امر دلالت ضمنی بر این داشته باشد که چیزی هست که طبیعت خوانده شود که ما می‌توانیم درباره آن چیزی بگوییم. خوشبختانه ما هنوز امکاناتمان را تمام نکرده‌ایم. ساده ترین امکان این است که عملکرد موجی کوانتومی به هیچ وجه ابزار سازماندهی نیست و جزء هیچ کدام از انواع تغییر پذیران کوانتومی هم نیست. بلکه عملکرد موجی به سادگی نمایانگر مستقیم حقیقت است. درست به همان صورتی که نیوتن و لاپلاس به جهان به مثابه یک رده از مواضع و سرعت‌های ذرات فیزیک فکر می‌کردند. نظریه پردازان مدرن کوانتومی می‌توانند به جهان به مثابه یک عملکرد موجی فکر کنند. همینا بس. مشکل این نوع شدید از واقع‌گرایی کوانتومی سرراست مشکل اندازه‌گیری است. اگر همه چیزها فقط عملکرد موجی باشند، چه چیزی باعث می‌شود وضع فرو بریزد؟ و چرا عمل مشاهده اینقدر اهمیت دارد؟ در سالهای 1950 راه حلی توسط یک فیزیکدان جوان به نام هیو اورت سوم ارائه شد. او پیشنهاد کرد که فقط یک قطعه از هستی شناسی کوانتومی وجود دارد. یعنی عملکرد موجی و آن فقط به یک طریق تحول می‌یابد. از طریق معادله شرودینگر. به هیچ وجه هیچ فروریزی، هیچ تقسیم بندی بنیادی بین سیستم و مشاهده‌گر و هیچ نقش خاصی برای مشاهده کردن وجود ندارد. اورت ادعا کرد که مکانیک کوانتومی کاملاً به راحتی با دیدگاه جبری لاپلاسی درباره جهان سازگار است. اما اگر این درست باشد، چرا به نظر می رسد که وقتی عملکرد موجی را مشاهده می کنیم فرو می ریزد؟ در زبان مدرن می توان فوتوفن آن را به ویژگی از مکانیک کوانتومی ردگیری کرد که در هم پیچیدگی خوانده می شود. ما در مکانیک کلاسیک به هر قطعه متفاوتی از دنیا طوری فکر می کنیم که حالت خودش را دارد. زمین با موقعیت و سرعت خاصی به دور خورشید می چرخد و کره مریخ موقعیت و سرعت خودش را داراست. مکانیک کوانتومی داستان متفاوتی می گوید. یک عملکرد موجی برای زمین وجود ندارد. یکی دیگر برای مریخ و به همین منوال در سراسر تمامی فضا. فقط یک عملکرد موجی برای همه جهان به یک باره وجود دارد. چیزی که ما بدون هیچ ایمایی از فروتنی آن را عملکرد موج جهان می‌خوانیم. هر عملکرد موجی در حقیقت نمره‌ای است که ما به هر نتیجه اندازه‌گیری ممکنی اختصاص می‌دهیم، مانند موقعیت یک ذره. به طوری که این نمره به ما احتمال به دستاوری آن نتیجه را می‌گوید. احتمال عملکرد موجی به توان 2 است. متعاقب کار مارکس بورن فیزیکدان آلمانی، این همان قانون معروف بورن است. لذا عملکرد موجی جهان به هر راه ممکنی که اشیا در جهان می‌توانند در فضا توزیع شوند، نمره اختصاص می‌دهد. یک نمره‌ای برای زمین اینجاست و مریخ آنجاست و نمره دیگری برای زمین در آن جای دیگر است و مریخ هم در جای دیگر. بنابراین وضع زمین می‌تواند با وضع مریخ در هم پیچیده شود. این احتمال برای اجسام ماکروسکوپی بزرگ مانند سیارات در راه قابل نشان دادنی به واقعیت نپیوسته است. اما برای چیزهای ریز مانند ذرات بنیادی همیشه اتفاق می‌افتد. در نظر بگیرید که ما 2 ذره به نام‌های الیس و باب داریم که هر کدام از آنها یا در جهت عقربه‌های ساعت یا برعکس دور خودشان می‌چرخند. عملکرد موجی جهان می‌تواند 50% احتمال بدهد که الیس
در جهت و باب در خلاف جهت حرکت عقربه‌های ساعت میچرخند. ما هیچ ایده‌ای نداریم که اگر ما چرخش هر کدام از ذرات را اندازه‌گیری کنیم چه جوابی میگیریم. اما ما میدانیم که به محضی که یکی را اندازه‌گیری کردیم، دیگری مطمئناً در جهت دیگری میچرخد. این دو ذره در هم پیچیده شدند. اورت میگوید که ما باید فرمول بندی مکانیک کوانتومی را با ارزش صوری آن قبول کنیم. سیستمی که شما در نظر دارید که تحت نظر بگیرید نه تنها با عملکرد موجی توصیف می شود، بلکه خود شما با عملکرد موجی وصف می شوید. این به این معنی است که شما می توانید در یک درهم پیچیدگی قرار گرفته باشید. اورت پیشنهاد می کند که وقتی که شما یک ذره ای را اندازه گیری می کنید تا ببینید در جهت یا برخلاف جهت عقربه‌های ساعت می چرخد، عملکرد موجی به یک امکان یا به امکان دیگر فرو نمی ریزد، بلکه به آرامی در یک درهم پیچیدگی روی هم افتاده تحول می یابد. بخشی از آن دارای ذره‌ای است که در جهت عقربه‌های ساعت می‌چرخد و شما دیدید که ذره در جهت حرکت عقربه‌های ساعت می‌چرخد، در حالی که بخش دیگر دارای ذره‌ای است که برخلاف جهت حرکت عقربه‌های ساعت می‌چرخد و شما دیدید که ذره در جهت عکس حرکت عقربه‌های ساعت می‌چرخد. در واقع هر دو بخش برهم‌نهی وجود دارند و آنها به هستیشان ادامه داده و طبق مطالبه معادله شرودینگر تحول پیدا می‌کنند. پس بالاخره ما کاندیدایی برای جواب نهایی پرسش هستی شناسی نکته سنجانانه واقعاً دنیا چیست داریم. جواب یک عملکرد موجی کوانتومی است، حداقل تا وقتی که تئوری بهتری از راه برسد. رویکرد حداقلی و غیر قابل تقلیل اورت به مکانیک کوانتومی یعنی فقط عملکردهای موجی و تحول یک نواخت بدون هیچ متغیر جدید یا فروریزی‌های غیر قابل پیشبینی یا انکار واقعیت عینی وجود دارد. تفسیر چندین دنیا لقب گرفته است. دو بخش عملکرد موجی جهان، یکی که در آن شما دیدید که ذره در جهت عقربه‌های ساعت می‌چرخد و دیگری در جهت خلاف حرکت عقربه‌های ساعت، متعاقباً کاملاً مستقل از یکدیگر تحول می‌یابند. در آینده هیچ مراوده یا تداخلی بین آنها نیست، چون که شما و ذره با بقیه دنیا در فرایندی به نام ناسازگاری در هم تنیده شده اید. قسمت‌های متفاوت عملکرد موجی شاخه‌های متفاوتی هستند. لذا راحت است که گفته شود که دنیاهای متفاوتی را وصف می‌کنند. هنوز هم در مفهوم دنیای طبیعی یک دنیا وجود دارد که با عملکرد موجی جهان توصیف می‌شود، اما شاخه‌های متفاوت این عملکرد موجی وجود دارد و آنها مستقل از هم تحول پیدا می‌کنند، لذا ما آنها را جهان‌ها می‌خوانیم. هنوز زبان ما نسبت به فیزیکمان قاصر است. چیزهای دوست داشتنی زیادی درباره رویکرد دنیاهای متعدد اورت به مکانیک کوانتومی وجود دارد. از نظر هستی شناسی بی‌پیرایه و توانمند است، یعنی فقط حالت کوانتومی وجود دارد و یک معادله واحد تحولی. این رویکرد کاملا جبری است، گرچه تک تک نظاره‌گران نمی‌توانند بگویند آنها در کدام دنیا هستند قبل از اینکه واقعاً به آن نگاه کنند. لذا وقتی که افراد به پیش بینی کردن میرسند، الزاماً بعضی اجزای احتمالاتی وجود دارند و هیچ مشکلی برای شرح موضوعاتی از قبیل فرایند اندازه‌گیری نبوده یا احتیاجی هم به توسل به ناظران دارای آگاهی نیست تا چنین اندازه‌گیری‌هایی را انجام دهند. هر چیزی فقط یک عملکرد موجی است و همه عملکردهای موجی به همان طریق تحول می‌یابند. البته تعداد مهیبی جهان وجود دارند. بعضی
افراد به دنیاهای متعدد اعتراض می‌کنند، چون که در حقیقت ایده این همه جهان در آن دورها را دوست ندارند. به خصوص دنیاهای غیر قابل دیدن را. این نظریه این دنیاها را پیش بینی می‌کند، اما هیچ راه عملی وجود ندارد که بتوان هرگز آنها را دید. این یک اعتراض خیلی متفکرانه نیست. اگر بهترین تئوری‌های ما پیش بینی کنند که چیزی حقیقت دارد، ما باید ضریب اعتبار بیضینی نسبتاً بالایی را به آن اختصاص دهیم که این امر واقعاً حقیقت دارد تا وقتی که تئوری بهتری از راه برسد. اگر شما احساس اخشایی یا احساس بدی درباره جهانهای متعدد دارید، پس با کمال میل در مورد فرمول بندی بهتری از مکانیک کوانتومی کار کنید. اما این یک احساس بد موضع‌گیری اصولداری نیست. رمز صلح کردن شما با دنیاهای متعدد این است که قبول کنید که این رویکرد با فرمالیته مکانیک کوانتومی شروع نمی کند تا بعداً مالتیورس بزرگ مضحک را به آن اضافه کند. تمامی این جهانها از قبل حداقل بالقوه در فرمول بندی هستند. مکانیک کوانتومی اشیاء منفرد را به صورت وجود داشتن در برهم‌نهی‌های نتایج اندازه‌گیری‌های متفاوت توصیف می‌کند. عملکرد موجی جهان به طور اتوماتیکی شامل این احتمال است که همه جهان در چنین برهم‌نهی است که ما پس از آن انتخاب می‌کنیم تا درباره جهان‌های متعدد صحبت کنیم. این تمامی نسخه‌های مختلف مکانیک کوانتومی هستند که باید سعی کنند تا با تغییر دادن دینامیک‌ها یا اضافه کردن متغیران فیزیکی یا انکار وجود خود واقعیت از دست دنیاهای اضافی خلاص شوند. اما شما در نیروی شرحی یا پیشبینی کننده هیچ چیزی به دست نمی آورید و به صورت نالازمی یک چهارچوب ساده را پیچیده تر می کنید. حداقل آنطور که طرفداران اورت چیزها را می بینند. این امر به این معنی نیست که دلایل خوبی وجود ندارند تا درباره مکانیک کوانتومی اورتی نگرانی نداشته باشیم. طبق نظر اورت، شاخه شاخه شدن عملکرد موجی در دنیاهای موازی متفاوت یک ویژگی عینی نیست، بلکه در حقیقت راه راحتی برای صحبت کردن درباره واقعیت زیربنایی است. اما واقعاً چه چیزی تعیین کننده بهترین راه کشیدن خط بین جهان هاست؟ چرا ما پدیدار شدن یک واقعیت را می‌بینیم که به خوبی با قوانین مکانیک کلاسیک تخمین زده می‌شوند؟ اینها کاملاً سوالات قابل توجهی هستند، اما سوالاتی که به نظر می‌رسد به خوبی برای چریک‌های دنیاهای متعدد قابل جواب دادن هستند. تا آنجا که به تصویر بزرگ مربوط است، دو موضوع مهم وجود دارند که باید از این بحث توشه برداشت. یکی این که ما یک فهم پایان یافته از مکانیک کوانتومی در سطح بنیانی نداریم. هیچ چیزی هم در مورد آن وجود ندارد که الزاماً جبرگرایی، یعنی آینده به طور روشنی زمان حال را دنبال می کند، واقع گرایی یعنی یک دنیای عینی واقعی وجود دارد، یا فیزیکالیسم یعنی جهان به طور خالصی فیزیکیست را بتواند باطل کند. هنوز هم همه این ویژگی‌های منظم و خودکار نیوتنی لاپلاسی جهان به آسانی در مکانیک کوانتومی صدق می‌کنند، اما اطمینان کامل نداریم. توشه مهم دیگر یک ویژگی مشترک در تمامی تعبیرات مکانیک کوانتومی است. هنگامی که ما به دنیا نگاه می‌کنیم، چیزی که می‌بینیم بسیار متفاوت از چگونگی شرح دنیاست، هنگامی که با آن نگاه نمی‌کنیم. با پیشرفت دانش بشری طی قرون، ما گاهی مجبور شده ایم تا سیاره‌های باوریمان را نظم تازه‌ای داده تا یک تصویر تازه از جهان فیزیکی را با آنها همساز کنیم و مکانیک کوانتومی مطمئناً واجد چنین شرایطی است. در مفهومی این وحدانیتی غایی است.
نه تنها لایه‌های عمیق‌تر واقعیت شامل چیزهایی از قبیل اقیانوس‌ها و کوه‌ها نیست، حتی شامل چیزهایی از قبیل الکترون‌ها و پروتون‌ها هم نیست. فقط عملکرد موج کوانتومی است. هر چیز دیگر یک راه سهل و آسانی برای صحبت کردن است. تئوری هسته‌ای. تا آنجا که ما در زمان حال می‌دانیم، مکانیک کوانتومی راهی است که جهان کار می‌کند. اما مکانیک کوانتومی یک تئوری منحصری از جهان نیست، بلکه چهارچوبی است که در آن تئوری‌های خاصی را می‌توان برپا کرد. درست همانطور که مکانیک کلاسیک شامل تئوری حرکت سیاره‌ها به دور خورشید است، یا تئوری الکتریسیته و مغناطیس، یا حتی تئوری نسبیت عام آینشتاین. تعداد بسیار متنوعی الگوهای فیزیکی وجود دارند که به عنوان مکانیک کوانتومی صلاحیت پیدا می‌کنند. اگر ما واقعاً می‌خواهیم بدانیم که جهان چگونه کار می‌کند، باید بپرسیم تئوری کوانتوم مکانیکی در مورد چه چیزی؟ اولین حدس شما ممکن است ذرات و نیروها باشد. برای مثال، وقتی که ما درباره اتم فکر می‌کنیم، هسته مرکزی تجمعی از ذرات است که پروتون‌ها و نوترون‌ها خوانده می‌شوند، در حالی که در حول هسته ذراتی در حال چرخش هستند که الکترون خوانده می‌شوند. پروتون‌ها و نوترون‌ها توسط نیرویی، یعنی نیروی هسته‌ای، به هم وصل شدند و الکترون‌ها توسط نیروی دیگری، یعنی الکترومغناطیس، به هسته متصل هستند و همه چیزها به همه چیزهای دیگر با نیروی دیگری، یعنی جاذبه، به طرف هم کشیده می‌شوند. ذرات و نیروها حدس‌های معقولی برای چیزهایی هستند که جهان از آنها ساخته شده است، یعنی مواد بنیانی که تئوری کوانتومی واقعیت وصف می‌کند. و این امر تقریباً حقیقت دارد، اما نه کاملاً. بهترین نظریه ما از جهان، حداقل در حیطه کاربردی که شامل تجربیات روزمره ماست، یگانه سازی را یک گام جلوتر میبرد تا بگوید که هم ذرات و هم نیروها از میدانها برمیخیزند. یک میدان چیزی متضاد یک ذره است، در حالی که یک ذره دارای یک مکان مشخصی در فضاست. یک میدان چیزی است که در سرتاسر فضا گسترده و در هر نقطه‌ای ارزش خاصی به خود می‌گیرد. فیزیک مدرن می‌گوید که ذرات و نیروهایی که اتم‌ها را می‌سازند همه از میدان‌ها برمی‌خیزند. این دیدگاه تئوری میدان کوانتومی خوانده می‌شود. این تئوری میدان کوانتومی است که به ما اعتماد به نفسی می‌دهد که ما نمی‌توانیم قاشق‌ها را با نیروی اذهانمان خم کنیم و اینکه ما از تمامی قطعاتی اطلاع داریم که من و شما را ساختند. و میدان‌ها از چه چیزی ساخته شدند؟ چون این چیزی وجود ندارد. میدان‌ها موادی هستند که همه چیزهای دیگر از آنها ساخته شدند. همیشه سطح عمیق‌تری می‌تواند وجود داشته باشد، اما ما هنوز آن را نیافته‌ایم. به اندازه کافی آسان است که قبول کنیم که نیروهای طبیعت از میدان‌هایی برمیخیزند که فضا را پر کردند. این دوست قدیمیمان پیر سیمون لاپلاس بود که برای اولین بار نشان داد که میتوان به تئوری جاذبه نیوتنی به صورت شرح دهنده یک میدان بالقوه جاذبه فکر کرد که توسط اجسامی که در جهان در حرکت هستند هل داده شده و در مقابل به عقب کشیده می شوند. الکترومغناطیس، تئوریی که در قرن 19 توسط فیزیکدان اسکاتلندی به نام جیمز کلارک مکسول و هم عصرانش به هم آورده شد، یک توصیف واحدی از میدانهای الکتریکی و مغناطیسی را ارائه می دهد. اما درباره ذرات چه؟ به نظر می رسد که ذرات و میدانها در دو قطب مخالف هم هستند. ذرات در یک نقطه زندگی می کنند، در حالی که میدانها در همه جا زندگی می کنند.
مطمئناً کسی به ما نخواهد گفت که یک ذره مانند یک الکترون از بعضی از میدانهای الکترونی که فضا را پر کرده می آید. این دقیقاً همان چیزی است که به شما گفته خواهد شد و ارتباط توسط مکانیک کوانتومی ارائه می شود. ویژگی بنیانی مکانیک کوانتومی این است که چیزی را که ما می بینیم و بررسی می کنیم با حالت توصیفی آن متفاوت است وقتی که آن را نمی بینیم. وقتی که ما انرژی یک الکترونی را اندازه‌گیری می‌کنیم که حول یک هسته می‌چرخد، جواب معینی پیدا می‌کنیم و آن پاسخ می‌تواند در فرم غیابی آن چیز و توصیفش متعدد باشد. اما وقتی که به آن نگاه نمی‌کنیم، حالت الکترون کلاً برهم‌نهی تمامی نتایج ممکن است. اما وقتی که به آن نگاه نمی‌کنیم، حالت الکترون کلاً برهم‌نهی تمامی نتایج ممکن است. میدان‌ها دقیقاً همینطور هستند. بر اساس تئوری میدان کوانتومی، بعضی میدان‌های پایه‌ای خاصی وجود دارند که جهان را می‌سازند. و عملکرد موجی جهان یک برهم‌نهی تمامی ارزش‌های ممکن این میدان هاست که می‌توانند اخذ کنند. اگر ما میدان کوانتومی را با مراقبت زیاد و به وسیله ابزارهای به اندازه کافی دقیق تحت نظر قرار دهیم، چیزی که می‌بینیم ذرات تک تک هستند. در مورد الکترومغناطیس ما آن ذرات را فوتون‌ها و برای میدان جاذبه گرایویتون‌ها می‌خوانیم. ما هرگز یک گرایویتون منفردی را ندیده‌ایم، چون که نیروی جاذبه با سایر میدانها خیلی ضعیف فعل و انفعال می کند. اما ساختار پایه‌ای میدان کوانتومی به ما اطمینان می دهد که گرایویتون‌ها وجود دارند. اگر میدانی ارزش ثابتی در سراسر فضا و زمان به خود بگیرد، ما هیچ چیزی نخواهیم دید. اما وقتی که میدان شروع به ارتعاش می کند، می توانیم آن ارتعاشات را به شکل ذرات ببینیم. دو نوع میدان بنیادی و ذرات مربوطه وجود دارند: بوزون‌ها و فرمیون‌ها. بوزون‌ها از قبیل فوتون و گرویتون می توانند سر هم جمع شده تا میدان‌های نیرو شبیه الکترومغناطیس و جاذبه را ایجاد کنند. فرمیون‌ها فضاگیر هستند. فقط یکی از انواع فرمیون‌ها می تواند در یک محل در یک زمان باشد. فرمیون‌ها مانند الکترون‌ها، پروتون‌ها و نوترون‌ها سازنده اشیاء مادی مثل من و شما و صندلی‌ها و سیاره‌ها بوده و به آنها ویژگی جمادی می‌دهند. دو الکترون مانند فرمیون‌ها نمی‌توانند همزمان در یک محل باشند. در غیر این صورت اشیایی را که از اتم‌ها ساخته شده‌اند در اندازه‌های میکروسکوپی فرو می‌ریزند. مواد معمولی که من و شما کره زمین و هر آنچه که شما در اطرافتان می‌بینید از آنها ساخته شده‌اند، در واقع فقط شامل این سه ذره مادی و سه نیروست. الکترون‌های هر اتم با نیروی الکترومغناطیسی به اتم وصل شده‌اند و خود هسته از پروتون‌ها و نوترون‌ها ساخته شده که توسط نیروی هسته‌ای به هم نگه داشته شده‌اند و البته همه نیروی جاذبه را احساس می‌کنند. به نوبه خود پروتون‌ها و نوترون‌ها از دو نوع ذرات کوچکتری ساخته شده‌اند به نام‌های کوارک‌های بالا و کوارک‌های پایین. کوارک‌ها توسط نیروی هسته‌ای قوی به هم نگه داشته می‌شوند. نیرویی که توسط ذراتی حمل می‌شود به نام گلوئون. نیروی اتمی بین پروتون‌ها و نوترون‌ها نوعی از لبریزی نیروی قوی است. یک نیروی ضعیف هسته‌ای نیز وجود دارد که توسط بوزون‌های W و Z حمل می‌شود که به سایر ذرات امکان می‌دهند تا با آخرین نوع فرمیون یعنی نوترینو فعل و انفعال کنند. 4 نوع فرمیون یعنی الکترون، نوترینو، کوارک بالا و پایین فقط یک نسل از مجموع 3 نسل هستند. بالاخره میدانهای هیگز در پس زمینه هستند
که مسئول دادن وزن به تمامی ذراتی هستند که دارای این میدانها هستند. فیزیکدانان فهم نظریه‌ای ما را از این سه ذره و نیرو در دو تئوری بزرگ تقسیم کردند. مدل استاندارد فیزیک ذره‌ای که شامل همه چیزهایی است که ما درباره آنها صحبت کرده‌ایم، به جز جاذبه و نسبیت عام، یعنی تئوری آینشتاین درباره جاذبه به عنوان انحناء فضا زمان. ما فاقد یک تئوری کوانتومی جاذبه کاملی هستیم، مدلی که بر پایه اصول مکانیک کوانتومی برپا شده و وقتی که اشیا به نظر کلاسیک میرسند با نسبیت عام جور باشد. تئوری سوپر استرینگ کاندید امیدوار کننده‌ای برای چنین مدلی است. اما در واژه‌های مکانیک کوانتومی همین حالا ما به هیچ وجه نمی‌دانیم چگونه درباره وضعیت‌هایی صحبت کنیم که در آنها جاذبه بسیار قوی است. مانند نزدیک بیگ بنگ یا داخل یک سیاهچاله. یافتن راهی برای این کار یکی از بزرگترین چالش‌هایی است که در زمان حال اذهان فیزیکدانان نظریه‌ای را در همه جا مشغول نگه داشته است. اما ما داخل یک سیاهچاله زندگی نمی‌کنیم و بیگ بنگ هم سالهای پیش بوده است. ما در دنیایی زندگی می‌کنیم که جاذبه نسبتاً ضعیف است و تا مدتی که این نیرو ضعیف است، تئوری میدان کوانتومی هیچ گونه مشکلی ندارد تا شرح دهد که جاذبه چگونه کار می‌کند. به این دلیل است که چرا ما به وجود گرویتان‌ها اعتماد داریم، حتی اگر ما یک نظریه کاملی از جاذبه کوانتومی نداشته باشیم. آنها نتیجه غیر قابل فرار و ویژگی‌های پایه‌ای نسبیت عام و تئوری میدان کوانتومی هستند. حیطه کاربردی فهم کنونی ما از جاذبه کوانتومی شامل همه چیزهایی است که ما در زندگی روزمره آنها را تجربه می‌کنیم. بنابراین هیچ دلیلی وجود ندارد که مدل استاندارد و نسبیت عام را جدا از هم نگه داریم. تا آنجا که منظور فیزیک موادی است که شما همین الان جلوی چشمانتان می‌بینید. همه آن با یک تئوری بزرگ میدان کوانتومی به خوبی شرح داده شده است. برنده جایزه نوبل فرانک ویلچک آن را تئوری هسته‌ای ترجمه کرده است. مترجم میگوید در نبود واژه فارسی بهتری برای کور، من در این کتاب از واژه هسته استفاده میکنم. اما مقصود اصل، چنبره، جوهر و یا اندرون است. اما باید توصیف آن را همیشه در نظر داشت. این یک تئوری درباره میدان کوانتومی کوارک ها، الکترون ها، نوتریون ها، همه خانواده فرمیون ها، الکترومغناطیس، جاذبه، نیروهای هسته‌ای و ذرات هیگز است. در ضمیمه کتاب ما به شرح بیشتر آن خواهیم پرداخت. تئوری هسته‌ای با شکوه‌ترین ترکیبی نیست که فیزیکدانان همیشه در اذهانشان رویای آن را داشتند، اما در شرح هر آزمایشی که تا حال در هر آزمایشگاهی روی کره زمین انجام شده، موفقیت بسیار چشمگیری داشته است. حداقل تا اواسط سال 2015، اما ما باید همیشه آماده غافلگیر شدن باشیم. ما در فصل قبلی نتیجه گرفتیم که دنیا یک عملکرد موج کوانتومی است. هر عملکرد موجی یک روی هم قرارگیری پیکربندی‌های مواد است. سوال بعدی این است که ماده‌ای که عملکرد موجی عملکرد آن است چه هست؟ تا آنجا که سازمان زندگی روزمره ما مورد نظر است، جواب آن میدان‌های فرمیون و بوزان تئوری هسته‌ای است. در واقع برای توصیف همه زندگی روزمره ما محتاج همه تئوری هسته‌ای نیستیم. فرمیون‌های سنگین‌تر به سرعت تباه می‌شوند. میدان هیگز در پس زمینه پرسه می‌زند. اما برای ساختن یک بوزان هیگز، یعنی ذره‌ای که شما وقتی می‌بینید که میدان هیگز شروع به ارتعاش می‌کند،
محتاج سرعت دهنده 2 میلیارد دلاری از قبیل هادرون کوایدل بزرگ در ژنو است. و حتی در آنجا هم این ذره در زمانی حدود 1 زپتوثانیه تباه می شود. نوترینون ها در اطراف ما فراوانند، اما نیروی ضعیف هسته‌ای آنقدر ضعیف است که مشکل می توان پی به وجود آن برد. خورشید دیوانه‌وار نوترینو ساطع می کند، به طوری که در هر ثانیه 100 تریلیون آنها از بدن شما عبور می کند. اما من شک دارم که هرگز متوجه آنها شده باشید. تقریباً همه تجربیات انسانها را می توان با معدودی اجزا شرح داد. این اجزا عبارتند از هسته‌های گوناگون اتمی که ما در عناصر جدول تناوبی می‌یابیم. الکترون هایی که در اطراف آنها میچرخند و دو نیروی دوربرد یعنی جاذبه و الکترومغناطیس که از درون آنها هسته ها و الکترون ها فعل و انفعال می کنند. اگر شما در نظر دارید که آنچه را که در سنگ ها و گودال ها، آناناس ها و آرمادیول ها می گذرد شرح دهید، اینها تنها چیزهایی مورد احتیاج شما هستند و قبول کنید که جاذبه خیلی ساده است. هر چیز دیگری را می کشد. تمامی ساختارهای واقعی و پیچیدگی‌هایی که ما در دنیا می بینیم از الکترون ها و این حقیقت که آنها نمی توانند روی هم انباشته شوند سرچشمه می گیرند که با هسته ها و با الکترون های دیگر فعل و انفعال می کنند. البته اینها استثناءات هستند. نیروی ضعیف هسته‌ای نقش مهمی در سوخت هسته‌ای بازی کرده و به خورشید هم نیرو می‌دهد. لذا ما نمی‌خواهیم بدون آن باشیم. موانها که عموزاده‌های سنگین وزن‌تر الکترون‌ها هستند، می‌توانند وقتی که اشعه‌های کیهانی به اتمسفر زمین برخورد می‌کنند، تولید شوند و ممکن است با درجه موتاسیون‌های DNA و در نتیجه تحول حیات درگیر باشند. این و پدیده‌های مشابه با آن آنقدر مهم هستند که باید پیگیری شوند و تئوری هسته‌ای در شرح آنها کار بسیار خارق‌العاده‌ای انجام می‌دهد. اما اکثریت حیات مرتبط با جاذبه و الکترومغناطیس است که الکترون‌ها و هسته‌ها را به اطراف هل می‌دهند. ما می توانیم مطمئن باشیم که تئوری هسته‌ای که مواد و فرآیندهایی را شرح می‌دهد که ما در زندگی روزمره آنها را تجربه می‌کنیم صحیح است. 1000 سال دیگر ما به مراتب چیزهای بیشتری درباره طبیعت بنیانی فیزیک یاد خواهیم گرفت. اما هنوز هم تئوری هسته‌ای را مورد استفاده قرار خواهیم داد تا درباره این لایه از حقیقت صحبت کنیم. از دیدگاه طبیعت‌گرایی شاعرانه، یک داستان از واقعیت وجود دارد که ما در یک حیطه به خوبی تعریف شده کاربردی با اطمینان می‌توانیم آن را بیان کنیم. ما نمی‌توانیم به طور متافیزیکی از این امر اطمینان داشته باشیم، چون که علم هرگز چیزی را ثابت نمی‌کند. اما در هر شرح خوب بیضینی به نظر بسیار محتمل است که موضوع حقیقت داشته باشد. قوانین فیزیکی زیربنای زندگی روزمره کاملا شناخته شده هستند. موادی که ما از آنها ساخته شده ایم. تئوری میدان کوانتومی یک چهارچوب بسیار قدرتمندی است. اگر گودزیلا و هاک مترجم دو شخصیت ساختگی بسیار قوی فیلم‌های هالیوودی یک بچه داشتند و آن بچه چهارچوبی بود که یک تئوری خاص فیزیکی را شرح می‌داد، آن بچه تئوری میدان کوانتومی میشد. قوی است به این معنی نیست که قادر باشد شهرها را با خاک یکسان کند. گرچه تئوری میدان کوانتومی این چنین است، چون که تنها راه در دسترس ما برای شرح تبدیل یک ذره به ذره دیگر است که بخش عمده فعل و انفعالات هسته‌ای و لذا سلاح‌های اتمی است. وقتی که ما درباره تئوری‌های هسته‌ای صحبت می‌کنیم، قدرتمند در واقع به معنی محدود سازنده است.
یعنی یک تئوری قدرتمند تئوری است که در آن وقایع زیادی هستند که نمیتوانند اتفاق بیفتند. نیرویی که ما در اینجا درباره آن صحبت می‌کنیم، استعداد شروع با تعداد بسیار معدودی فرض و نتیجه‌گیری‌هایی است که قابل اعتماد بوده و طیف وسیعی را در بر می‌گیرد. تئوری میدان کوانتومی ساختمان‌ها را خراب نمی‌کند، بلکه حدس و گمان‌های ما را درباره این به هم می‌ریزد که چه انواعی از چیزها در واقعیت فیزیکی می‌توانند اتفاق بیفتند. این ادعای ما بسیار بی‌پرواست. ادعا: قوانین فیزیک که زیربنای زندگی روزمره هستند کاملاً شناخته شده‌اند. ادعای اینچنینی مدعو شک‌های زیادی است. گزافه‌گویی و خودتحسینی بوده و به نظر نمی‌رسد که مشکل باشد تا به راه‌های محتملی فکر کنیم که فهم ما در آنها شدیداً ناکامل باشد. بسیار شبیه به موارد شایعی طی تاریخ است که بعضی از متفکران بزرگ یا کسانی دیگر لاف می‌زدند که جستجو برای دانش تمام عیار تقریباً کامل است. بعداً معلوم شد که هر کدام از آن ادعاها به صورت خنده‌آوری نارس هستند. اما ما ادعا نمی‌کنیم که تمامی قوانین فیزیک شناخته شدند، ولی میگوییم که فقط یک رده محدودی از قوانین شناخته شده‌اند که برای شرحی کفایت می‌کند که در زیربنای زندگی روزمره چه می‌گذرد. حتی این هم خیلی مغرورانه است. مطمئناً باید انواع راه‌های گوناگون دیگری وجود داشته باشد تا ذرات یا نیروهای تازه‌ای به تئوری هسته‌ای اضافه شوند و یا به همین نحو پدیده‌های تازه‌ای که کاملاً خارج از طیف میدان کوانتومی می‌افتند. درست است؟ اما چنین نیست. اکنون وضع واقعاً با وضعی متفاوت است که در برهه‌های قبلی تاریخ علم موجود بوده است. ما نه تنها یک تئوری موفقیت آمیزی داریم، بلکه می‌دانیم که این تئوری را تا چه حدی می‌توان گسترش داد قبل از اینکه قابلیت اتکاش را از دست بدهد. این دقیقاً وضع قدرت تئوری میدان کوانتومی است. منطق پشت سر ادعای بی‌پروای ما ساده است. 1. هرچه که ما می‌دانیم اظهار می‌دارد که تئوری میدان کوانتومی چهارچوب صحیح شرح فیزیک زیربنایی زندگی روزمره ماست. 2. قوانین تئوری میدان کوانتومی دلالت بر این دارند که هیچ نوع ذرات، نیروها یا فعل و انفعالات تازه‌ای که بتوانند در زندگی روزمره ما اهمیتی داشته باشند نمی‌توانند وجود داشته باشند. ما همه آنها را پیدا کرده ایم. آیا ممکن است که تئوری میدان کوانتومی در سازمان مناسبی کاربرد نداشته باشد؟ البته که می‌تواند. به عنوان بیضین‌های خوب ما بهتر از این می‌دانیم که حتی برای گزینه‌های بسیار افراطی ضرایب اعتباریمان را تا حد صفر پایین نکشیم. به خصوص اینکه تئوری میدان کوانتومی می‌تواند در شرح رفتار انسانی قصور کند، چون که فیزیک می‌تواند در شرح رفتار انسان‌ها شکست بخورد. ممکن است کشف معجزه‌آسایی یا یک پدیده ذاتاً غیر فیزیکی پیش بیاید که بر رفتار ماده فیزیکی تأثیرگذار باشد. هیچ حدی از پیشرفت‌های علمی هرگز چنین چیزی را رد نمی‌کند. کاری که از دست ما برمی‌آید این است که نشان دهیم که خود فیزیک کاملاً قادر به انجام تکلیفی است تا برای آنچه که ما می‌بینیم شرحی ارائه دهد. نسبت خاص آینشتاین برخلاف نسبیت عام، تئوری است که فضا و زمان را در هم آمیخته و سرعت نور را به عنوان یک حد مطلقی در جهان قرار داده است. فرض بگیریم که شما در نظر دارید تا تئوری ابداع کنید که همزمان 3 ایده‌های ذیل را در بر بگیرد. 1. مکانیک کوانتومی، 2. نسبیت خاص و 3. نواحی به اندازه کافی از فضا که مستقل از یکدیگر رفتار می‌کنند. برنده جایزه نوبل استیون واینبرگ بحث کرده است که هر تئوری که با این الزامات جور شود
شبیه به تئوری میدان کوانتومی در فاصله‌های نسبتاً دور و انرژی‌های پایین می‌شود. برای مثال چیزی بزرگتر از یک پروتون. در سازمانی که انسان‌ها می‌توانند کند و کاو کنند، هرچه هم که در بنیانی ترین و جامع ترین سطح طبیعت اتفاق بیفتد اهمیت ندارد. دنیا به خوبی توسط تئوری میدان کوانتومی شرح داده می شود. اگر ما علاقه به شرح دنیای روزمره با انرژی کم در اطرافمان هستیم و در نظر داریم که منحصراً به فیزیک بچسبیم، باید در چارچوب تئوری میدان کوانتومی کار کنیم. اجازه دهید ایده‌ای را قبول کنیم که تئوری میدان کوانتومی در سازمان زندگی روزمره کار می‌کند و بپرسیم که چرا ذرات کشف نشده‌ای وجود ندارند که برای زندگی روزمره اهمیتی داشته باشند. اول ما باید مقرر کنیم که ذرات واقعی و محسوسی نمی‌توانند وجود داشته باشند که در اطراف ما وزوز کرده با ما برخورد می‌کنند و به طریقی بر رفتار ذراتی تأثیر می‌گذارند که ما درباره آنها اطلاع داریم. بعد از آن است که باید به خودمان اطمینان دهیم که هیچ ذره مجازی یا فعل و انفعال تازه‌ای وجود ندارد که به همین طریق بر ذراتی که می‌بینیم تأثیر بگذارد. در تئوری میدان کوانتومی، ذرات مجازی آنهایی هستند که به صورت نوسان‌های کوانتومی به سرعت پا به هستی گذاشته و از هستی خارج می‌شوند. ضمن اینکه بر آنچه ذرات معمولی انجام می‌دهند تأثیر گذاشته بدون اینکه خودشان هرگز دیده شود. ما به این موضوع دوم در فصل بعد خواهیم پرداخت و حالا بر امکان ذرات واقعی تمرکز می‌کنیم. دلیلی که ما می‌دانیم که هیچ میدان یا ذره تازه‌ای وجود ندارد که نقش عمده‌ای در تاثیرگذاری بر فیزیکی داشته باشد که زیربنای زندگی‌های روزمره ماست، یکی از ویژگی‌های مهم تئوری میدان کوانتومی است به نام تقارن متقاطع. این ویژگی شگفت‌انگیز به ما کمک می‌کند تا مطمئن باشیم که بعضی انواع ذرات وجود ندارند. در غیر این صورت ما تا حالا آنها را کشف کرده بودیم. تقارن متقاطع اساساً میگوید که اگر یک میدانی بتواند با میدان دیگر فعل و انفعال کند، برای مثال با ساطع شدن از آن، پس میدان دومی میتواند تحت شرایط مناسبی ذراتی را از میدان اولی خلق کند. این موضوع را میتوان قیاس تئوری میدان کوانتومی با اصلی در نظر گرفت که هر کنشی دلالت ضمنی بر واکنشی دارد. شما ذره جدید X را در نظر بگیرید که ممکن است مشکوک باشد که منجر به اثرات فیزیکی نامحسوس اما مهمی در دنیای روزمره شود. چه توان خم کردن قاشق با نیروی ذهنی یا آگاهی باشد. این امر به این معنی است که ذره X باید با ذرات معمولی از قبیل کوارک‌ها و الکترون‌ها چه مستقیما و چه غیر مستقیم فعل و انفعال کند. اگر چنین کاری نکند، برای آن هیچ راهی وجود ندارد تا اثری بر دنیایی بگذارد که ما می‌بینیم. فعل و انفعال بین ذرات در تئوری میدان کوانتومی را می‌توان با مکانیسم دوست داشتنی دیافراگم فاینمن تصور کرد. به ذره X فکر کنید که با تبادل با ذره جدید دیگری مانند Y یک الکترون بیرون می‌جهد. از چپ به راست در دیاگرام یک X و یک الکترون وارد می شوند. یک ذره Y را مبادله کرده و هر کدام به راه خودشان می روند. این دیاگرام فقط یک شکل از چیزی نیست که می تواند اتفاق بیفتد، بلکه با عددی مرتبط است که به ما می گوید که فعل و انفعال چه قدرتی دارد. در این مورد تا چه حدی احتمال دارد که X از الکترون متصاعد شود. تقارن متقاطع میگوید که برای هر فرایندی از این گونه، فرایند دیگری با همان قدرت وجود دارد که با چرخاندن 90 درجه‌ای دیاگرام و جابجا کردن هر خطی به دست می‌آید که جهتش را از ذره به ضد ذره تغییر می‌دهد. در تئوری میدانی هر ذره یک ضد ذره با بار الکتریکی مخالف دارد.
ضد ذره یک الکترون ذره‌ای است به نام پوزیترون که بار مثبت دارد. تقارن متقاطع میگوید که اولین فرایند یعنی پراکنده شدن یک X از یک الکترون دلالت ضمنی بر وجود یک فرایند مربوطه دارد که طی آن یک الکترون و یک پوزیترون نابود میشوند تا یکی از ذرات X ما و همچنین یک ضد ذره آن را خلق کنند. این یک نتیجه نهایی است، چون که ما الکترون و پوزیترون را به فراوانی و با مراقبت زیاد به هم کوبیدیم. از سال 1989 تا 2000 یک سرعت دهنده ذره‌ای به نام برخورد دهنده الکترون پوزیترون بزرگ، پیشگام کلایدر بزرگ هادران در خارج از شهر ژنو مشغول به کار بود. فیزیکدانان در بین آزمایشات دیگر الکترون‌ها و پوزیترون‌ها را با انرژی بسیار مهیبی به هم برخورد می‌دادند و با دقت هر چیزی را که خارج می‌شد پیگیری می‌کردند. آنها باطناً امیدوار بودند تا ذرات تازه‌ای را پیدا کنند. کشف ذرات تازه، مخصوصاً ذرات غیر منتظره، چیزی است که فیزیک ذرات را هیجان انگیز می‌کند. اما آنها چیزی ندیدند. فقط ذرات شناخته شده تئوری هسته‌ای را دیدند که با تعداد بسیار زیادی تولید می‌شدند. همین کار را برای پروتون‌ها با برخورد دادن آنها با ضد پروتون‌ها انجام دادند. حکم نهایی این است که ما همه ذراتی را که بهترین تکنولوژی زمان حال ما را قادر می‌کنند تا آنها را پیدا کنیم پیدا کردیم. تقارن متقارن ما را مطمئن می‌کند که اگر ذره‌ای در اطراف ما پرسه می‌زند که می‌تواند با ماده معمولی با قدرتی کافی فعل و انفعال کند که تفاوتی در رفتار مواد روزمره ایجاد کند، این مواد به راحتی در آزمایشات تولید می‌شوند. اما چیزی در آنجا وجود ندارد. شاید هنوز هم ذرات دیگری وجود دارند تا یافته شوند. آنها به هیچ وجه به دنیای روزمره ما ارتباطی ندارند. این حقیقت که ما هنوز هم چنین ذراتی را پیدا نکرده ایم به ما چیزهای زیادی در این باره میگویند که این ذرات چه ویژگی‌هایی باید داشته باشند. این قدرت تئوری میدان کوانتومی است. هر ذره‌ای را که ما هنوز هم شناسایی نکرده ایم باید یکی از ویژگی‌های زیر را داشته باشند. 1. ممکن است آنقدر به طور ضعیفی با مواد معمولی فعل و انفعال کند که تقریباً هرگز تولید نشده باشد. یا 2. ممکن است آنقدر عظیم باشد به طوری که برخورد ذرات معمولی برای تولید آنها انرژی هایی را لازم داشته باشند که حتی بیشتر از انرژی بهترین سرعت دهنده ما باشند. و 3. ممکن است که عمر بسیار کوتاهی داشته باشند، طوری که ساخته شود اما تقریباً بلافاصله به ذرات دیگری تباه پیدا کنند. اگر هر ذره‌ای که ما تاکنون پیدا نکرده ایم به اندازه کافی دوام پیدا کرده و با مواد معمولی با قدرتی کافی فعل و انفعال کند که شاید بتواند فیزیک اتفاقات روزمره را متأثر کند، ما تا حال آن را در آزمایشات پیدا کرده بودیم. ما باور داریم که یکی از ذرات تا حال کشف نشده ماده تاریک است. ستاره شناسان که حرکت ستاره ها و کهکشان ها و ساختارهای با مقیاس های بزرگ جهان را مطالعه می کنند، متقاعد شدند که اکثر مواد تاریک هستند. این ماده نوعی ذره تازه‌ای است که بخشی از تئوری هسته‌ای نیست. ذرات ماده تاریک باید عمری طولانی داشته باشند. در غیر این صورت مدت‌ها قبل به تباهی کشیده می شدند. اما نمی توانند با مواد معمولی فعل و انفعال کنند. در غیر این صورت در یکی از آزمایشات متعدد برای ردیابی ماده تاریک که فیزیکدانان در زمان حال مشغول آن هستند یافت می شدند. ماده تاریک هرچه هست مطمئناً هیچ نقشی در آب و هوای کره زمین یا هر آنچه که به زیست شناسی، آگاهی یا زندگی انسانها مربوط است ندارد. یک راه گریز ظاهری در این تجزیه و تحلیل وجود دارد. ذره‌ای وجود دارد که ما فکر می‌کنیم وجود دارد، اما هرگز آن را مستقیما پیدا نکردیم. یعنی گرویتان،
این ذره سبک بوده و به اندازه کافی ثبات دارد تا ساخته شود. اما جاذبه چنان نیروی ضعیفی است که هر گرویتانی که ما در یک سرعت دهنده ذرات بسازیم با تعداد بسیار زیادی ذرات دیگری که ساخته می‌شوند غرق می‌شود و با این وجود جاذبه بر زندگی روزمره ما تاثیرگذار است. دلیل اساسی برای اینکه چرا جاذبه برای ما مهم است این است که یک نیروی دوربردی است که روی هم جمع می‌شود. هرچه مواد بیشتری داشته باشید که جاذبه را تولید کنند، اثرش بیشتر خواهد شد. این امر برای مثال الزاماً برای الکترومغناطیس صحت ندارد، چون که بارهای مثبت و منفی می توانند خنثی شوند. اما جاذبه روی هم جمع می شود. لذا در حالی که ما هیچ امیدی نداریم که یک گرویتان منفرد را بسازیم یا آن را به هم کوبیدن دو ذره به هم پیدا کنیم، اثر تجمعی جاذبه تمامی کره زمین مقدار نیروی قابل ملاحظه ای را خلق می کند. آیا امکان دارد که بعضی نیروهای دیگر هم از این راه گریز استفاده کنند؟ یعنی اگر به تعداد کمی از آنها نگاه کنیم ضعیف به نظر آیند. اما اگر ما مقدار زیادی ماده داشته باشیم که با هم کار کنند، بتوانند روی هم جمع شوند؟ مطلقاً چنین است و فیزیکدانان سالهاست که به دنبال چنین نیروی پنجمی هستند. تاکنون هیچی پیدا نکردند. مشوق جستجو برای نیروهای تازه این حقیقت است که اشیاء معمولی فقط از 3 نوع ذرات ساخته شدند: پروتون‌ها، نوترون‌ها و الکترون‌ها. ویژگی دیگر تئوری میدان کوانتومی این است که شما نمی‌توانید نیروهای یک ذره را خاموش و روشن کنید. میدان مربوطه همیشه در آنجا حضور دارد. شما می‌توانید نیروهای ماکروسکوپی را با ترتیب دادن بارهای منفی و مثبت در یک مغناطیس الکتریکی در راهی صحیح خلق کنید. اما میدان ذره به ذره همیشه حضور دارد. بنابراین ما فقط باید به دنبال نیروهایی بین این 3 نوع ذرات باشیم. فیزیکدانان دقیقاً همین کار را انجام دادند. آزمایشات بی‌عیب و نقص دقیقی را انجام دادند که اشیا با ترکیبات متفاوت را نزدیک به هم آورده و بعد از هم دور می‌کنند و به دنبال هر ایما و اشاره‌ای از هر اثر خارجی از نیروهای شناخته شده طبیعت می‌گردند. یک راهنمای خامی برای محدودیت‌های تجربی درباره نیروهای جدیدی که می‌توانند بر ماده معمولی اثر بگذارند. تا اینجا که یک نیروی تازه برای اینکه از پیدا شدن فرار کند، باید یا به اندازه کافی ضعیف باشد یا در فاصله‌های بسیار کوتاهی عمل کند. نتیجه این است که اگر نیروی جدیدی به اندازه 0.1 سانتیمتر گسترش پیدا کند که باید بکند تا اگر شما بخواهید از آن استفاده کنید تا قاشقی را خم کرده یا از مریخ به زمان و مکان تولد شما برسد، باید به طور قابل ملاحظه‌ای ضعیف‌تر از نیروی جاذبه باشد. این آنقدر هم ضعیف به نظر نمی‌رسد. اما به خاطر داشته باشید که نیروی جاذبه به طور خارق‌العاده‌ای ضعیف است. هر دفعه‌ای که شما به هوا می‌پرید، نیروهای ریز اندام الکترومغناطیسی در بدن شما بر نیروی جاذبه تجمعی همه کره زمین چیره می‌شوند. برای اینکه گفته شود یک نیرویی به اندازه جاذبه ضعیف است، مثل این است که گفته شود که 1,000,000,000,000,000,000,000,000 قدرت الکترومغناطیس است و نیروی حتی ضعیف‌تر کاملا در وضعیت‌های روزمره قابل اغماض است. در اینجا در محیط روزانه ما، دنیای انسان‌ها و اتومبیل‌ها و منازل، ما یک سیاهی کاملی از ذرات و نیروها و فعل انفعال‌هایی داریم که به اندازه کافی قوی هستند تا اثر قابل توجهی بر هر چیزی داشته باشند. این یک دستیابی ذکاوتی بسیار قابل ملاحظه است. یکی از آنهایی که نژاد انسانی می‌تواند به آن افتخار کند. تصویر بزرگ. نویسنده شان کارول.
انتشارات آوای بوف. avayaboof.com. تئوری کارآمد دنیای روزمره. همه این صحبت‌ها در مورد ذرات و میدان‌های کوانتومی می‌توانند تقریباً به طور بی‌نهایتی از جنبه انسانی تصویر بزرگ، یعنی نگرانی‌ها و دلواپسی‌های زندگی‌های فردی و اجتماعی ما بعید به نظر بیایند. اما ما از ذرات و میدان‌هایی ساخته شده ایم که از قوانین سرسخت فیزیک اطاعت می‌کنند. هر چیزی که ما در نظر داریم که درباره انسان‌ها فکر کنیم، باید با طبیعت و رفتار قطعاتی سازگاری داشته باشد که ما از آنها ساخته شده ایم. حتی اگر آن قطعات همه داستان را بیان نکنند. فهم این که این ذرات و میدانها چه هستند و آنها چگونه با یکدیگر فعل و انفعال می‌کنند، بخش مهمی از درک این امر است که انسان بودن چه معنی دارد. قیدوبندهایی که مکانیک کوانتومی و نسبیت ارائه می‌دهند، تئوری میدان کوانتومی را به شدت چارچوبی، محدود کننده و بی‌رحم می‌کند. ما می‌توانیم این سختگیری را برای نقشه‌ریزی به کار گیریم که ما به چه خوبی تئوری هسته‌ای، یعنی رده خاصی از میدانها و فعل و انفعالاتی را که بر محیط محلی ما حکم روایی می‌کنند مورد آزمایش قرار دهیم. جواب سوال این است: واقعاً خیلی خوب. برای اینکه متقاعد شویم کافی است که ما می‌دانیم که در این سازمان ذرات و میدانهای مربوطه چه هستند و هر کشف تازه‌ای شامل پدیده‌هایی است که خودشان را فقط در جای دیگری، یعنی در انرژی‌های بالاتر، فاصله‌های کوتاه‌تر و شرایط بسیار مفردتر نشان می‌دهند. اما علیرغم این امر که ما نمی‌توانیم مستقیما ذرات و میدانهای جدید را ببینیم و یا اینکه آنها نمی‌توانند بعضی اثرات نامحسوس اما مهمی بر ذراتی بگذارند که ما می‌توانیم ببینیم، ما چگونه این موضوع را می‌دانیم؟ جواب را می‌توان در ویژگی دیگری از میدانهای کوانتومی جستجو کرد. ایده‌ای که تئوری کارآمد میدانی خوانده می‌شود. در تئوری میدان کوانتومی، واژه تعدیل کننده کارآمد به معنی چیزی شبیه کاری خوبی می‌کند که با اطلاعات جور می‌آید نیست، بلکه یک تئوری کارآمد یک تخمین نوظهوری از یک تئوری عمیق‌تر است. نوعی تخمین که به خاطر قدرت تئوری میدان کوانتومی همگی خاص، قابل اعتماد و به خوبی کنترل شدن. با در نظر گرفتن بعضی سیستم‌های فیزیکی، چیزهایی وجود دارند که شما به آنها اهمیت می‌دهید و چیزهایی که اهمیت نمی‌دهید. تئوری کارآمد تئوری است که فقط آن ویژگی‌های سیستم را الگو می‌کند که شما به آن اهمیت می‌دهید. ویژگی‌هایی که شما به آنها اهمیتی نمی‌دهید، آنقدر کوچک هستند که قابل ملاحظه نیستند یا به روش‌های جلو عقب می‌روند که همه حذف می‌شوند. تئوری کارآمد ویژگی‌های ماکروسکوپی را شرح می‌دهد که از شرح جامع‌تر میکروسکوپی ظاهر می‌شود. تئوری‌های کارآمد در شرایطی متنوع مورد مصرف بسیاری دارند. وقتی که ما درباره توصیف هوا به عنوان یک گاز صحبت کردیم تا به عنوان تجمعی از مولکول‌ها، ما در واقع یک تئوری کارآمدی را مورد استفاده قرار دادیم، چون که در آنجا حرکت تک تک مولکول‌ها مورد نظر ما نبود. درباره حرکت زمین به دور خورشید نگاه کنید. کره زمین تقریباً حاوی 10⁻50 اتم مختلف است. تقریباً غیر ممکن است که در سطح اتمی شرح دهیم که شیء چنین بزرگی چگونه در داخل فضا حرکت می‌کند. ما چگونه به طور ممکنی می‌توانیم همه این اتم‌ها را پیگیری کنیم؟ جواب این است که ما مجبور نیستیم. ما فقط باید پیگیر یک کمیت منفردی باشیم که مورد علاقه ماست. یعنی محل مرکز توده کره زمین. هر وقتی که ما درباره حرکت اشعاع بزرگ ماکروسکوپی صحبت می‌کنیم،
تقریباً همیشه تلویحاً از یک تئوری کارآمدی درباره حرکت مرکز توده آنها استفاده می‌کنیم. ایده تئوری کارآمد در همه جا حاضر است. اما وقتی که ما با میدانهای کوانتومی سر و کار داریم به اوج خودش میرسد. علت آن بینش برنده جایزه نوبل کنت ویلسون است که عمیقاً درباره طبیعت میدان در تئوری میدان کوانتومی فکر کرد. ویلسون بر حقیقتی تمرکز کرد که برای فیزیکدانان به خوبی شناخته شده بود. اگر شما یک میدان در حال ارتعاشی داشته باشید، همیشه می توانید آن ارتعاشات را به اعانه دهندگان خاصی در هر طول موجی تقسیم کنید. وقتی که ما یک اشعه نور را از یک منشور عبور می دهیم و آن را در رنگ‌های مختلفی می شکافیم، همین کار را انجام می دهیم. نور قرمز یک ارتعاش با طول موج بلند در میدان الکترومغناطیسی است. نور آبی یک ارتعاش با طول موج کوتاه و به همین منوال طول موج بقیه رنگ‌های بینابینی هستند. در مکانیک کوانتومی ارتعاشات با طول موج کوتاه سریعتر نوسان پیدا می‌کنند. لذا انرژی بیشتری از ارتعاشات با طول موج بلند دارند. چیزهایی که ما اهمیت می‌دهیم ارتعاشات با انرژی پایین و طول موج‌های بلند هستند. یعنی آنهایی که در زندگی روزمره ما راحت‌تر ساخته و مشاهده می‌شوند. مگر اینکه زندگی روزمره شما را در معرض سرعت دهنده‌های ذرات یا اشعه‌های کیهانی پر انرژی قرار دهد. لذا ویلسون میگوید که تئوری میدان کوانتومی به طور اتوماتیکی مجهز به روش بسیار طبیعی می‌آید تا تئوری‌های کارآمد را خلق کند. یعنی تو فقط پیگیر ارتعاشات با طول موج بلند و انرژی پایین در میدانها باشد. ارتعاشات با طول موج کوتاه و انرژی بالا هنوز هم وجود دارند. اما تا آنجا که مد نظر تئوری کارآمد است، تنها کاری که آنها می توانند انجام دهند تأثیر بر رفتار ارتعاشات با طول موج بلند است. تئوری های کارآمد میدانی رفتار انرژی پایینی دنیا را به دست می آورند و با استانداردهای فیزیک ذره‌ای هر چیزی هم که ما در زندگی روزمره می بینیم در همین انرژی های پایین رخ می دهند. برای مثال ما می‌دانیم که پروتون ها و نوترون ها از کوارک های بالا و پایین ساخته شدند که با گلوآن به هم متصل شدند. کوارک ها و گلوآن ها که با انرژی های بالا در داخل پروتون ها و نوترون ها با سرعت و انرژی زیاد حرکت می کنند، ارتعاشاتی با طول موج کوتاه هستند. ما لازم نداریم که چیزی درباره آنها بدانیم تا درباره پروتون ها و نوترون ها و نورون های صحبت کنیم که کاملا به خوبی کار می کنند. مگر اینکه آنها را آنقدر بزرگ نمایی کنیم که بتوانیم کوارک ها و گلوآن های تک تک را ببینیم. این مثال ساده جنبه‌های مهم چگونگی کار تئوری های کارآمد را برجسته می کند. اول اینکه دقت کنید که نهادهای واقعی که ما درباره آنها صحبت می‌کنیم، یعنی هستی شناسی تئوری در تئوری کارآمد می‌توانند کاملاً از تئوری میکروسکوپی جامع‌تر و متفاوت باشند. تئوری میکروسکوپی حاوی کوارک هاست. تئوری کارآمد حاوی پروتون ها و نوترون هاست. این یک مثال برای امر ظهور است. واژگانی که ما استفاده می‌کنیم تا درباره مایعات صحبت کنیم کاملاً با واژگان مربوط با مولکول‌ها تفاوت دارند. حتی با وجود اینکه آنها می‌توانند به همان سیستم فیزیکی اشاره داشته باشند. دو ویژگی مشخص کننده‌ای وجود دارند که نشان می‌دهند که تئوری‌های کارآمد میدانی به طور شگفت‌انگیزی تا چه حد ساده و قوی هستند. اول اینکه برای هر تئوری کارآمدی ممکن است چندین تئوری مختلف میکروسکوپی وجود داشته باشند که به آن منجر می‌شوند. این همان تحقق پذیری متعدد در زمینه فیزیک کوانتومی است. در نتیجه ما احتیاج نداریم تا همه جزئیات میکروسکوپی را بدانیم
تا اظهار نظرهای مطمئنی درباره رفتار ماکروسکوپی ارائه دهیم. دوم، با در نظر گرفتن هر تئوری کارآمدی، انواع پویایی‌های دینامیک که تئوری می‌تواند داشته باشد، به طور کلی بسیار محدود هستند. یعنی در حقیقت راه‌های بسیار متفاوتی وجود ندارند که میدان‌های کوانتومی در انرژی‌های پایین بتوانند رفتار کنند. وقتی که شما به من گفته باشید که در تئوری شما ذراتی وجود دارند، تنها چیزی که من لازم دارم انجام دهم این است که معدودی پارامتر از قبیل جرم‌ها و قدرت فعل و انفعال آن ذرات را اندازه‌گیری کنم و در نتیجه این کار تئوری کاملا مشخص می شود. این امور شبیه به سیاره‌های گردش کننده دور خورشید هستند. هیچ تفاوتی نمی کند که سیاره مشتری یک غول گازی است و مریخ یک سیاره سرد صخره‌ای. هر دوی آنها در مدارهایی حرکت می کنند، طوری که مراکز آنها از قوانین نیوتنی اطاعت می کنند. به این دلیل است که ما مطمئن هستیم که تئوری هسته‌ای اساساً در حیطه کاربردیش صحیح است. حتی اگر چیز بسیار متفاوتی در سطح میکروسکوپی وجود داشته باشد که به هیچ وجه تئوری میدانی یا حتی فضا و زمانی نباشد، آنطوری که ما آنها را میشناسیم، تئوری کارآمد ظهوری هنوز هم یک تئوری معمولی میدانی خواهد بود. مواد بنیانی واقعیت ممکن است چیزی کاملا متمایز از هر چیزی باشند که همه فیزیکدانان زنده‌ای هرگز تصورش را کرده باشند. با این وجود در دنیای روزمره ما هنوز هم فیزیک بر اساس قوانین تئوری میدان کوانتومی کار خواهد کرد. اگر شما فیزیکدانی باشید که سعی دارد یک تئوری درباره همه چیزها برپا کند، همه این امور به شدت طاقت فرسا خواهند بود. اما جنبه خوب قضیه در این است که ما قبضه خوبی بر تئوری بعضی چیزهای با انرژی پایین داریم. مخصوصاً نوع چیزهایی که در زندگی روزمره با آنها مواجه می‌شویم. ما می‌دانیم که تئوری هسته‌ای جواب نهایی نیست. این تئوری شرحی برای ماده سیاهی ندارد که بر غلظت ماده جهان غلبه دارد و سیاه‌چاله‌ها و یا اتفاقی را که در بیگ بنگ اتفاق افتاده هم شرح نمی‌دهد. لذا ما می‌توانیم تصور کنیم که این تئوری را با اضافه کردن فیزیک جدیدی که تا امروز شناخته شده نیست بهبود ببخشیم که برای شرح پدیده‌های فیزیک نجومی، استروفیزیک و کیهانشناسی کافی باشد. در آن وقت است که ما خواهیم توانست حیطه‌های کاربردی تئوری‌های مختلف از نوع دیاگرام‌های ون را شرح دهیم که در فصل 12 مشاهده کردیم. فیزیک نجومی محتاج چیزی بیشتر از تئوری هسته است، اما تجربیات روزمره ما به خوبی در حیطه کاربردی N است. راه دیگر انتقال همین ایده فکر کردن در این باره است که کدام پدیده به کدام پدیده دیگری وابسته است. آنطور که فیلسوفان میگویند چه چیزی بر چه چیزی روی میدهد. پدیده‌های فیزیک نجومی بر تئوری هسته‌ای وابسته‌اند، اما به فیزیک جدید هم وابسته هستند. و البته همه چیزها به همان واقعیت زیربنایی وابسته‌اند. اما مهم این است که پدیده‌های ظهوری که ما در زندگی روزمره‌مان می‌بینیم به ماده تاریک یا سایر فیزیک‌های جدید وابسته نیستند. به علاوه آنها فقط به واقعیت زیربنایی از طریق وابستگیشان به ذرات و فعل و انفعالات تئوری هستگی وابستگی دارند. این همان قدرت تئوری میدانی کارآمد است. انواع و اقسام دیوانگی‌های میکروسکوپی، جاذبه کوانتومی ممکن است در عمق واقعیت زیربنایی رخ دهند، اما هیچ کدام از آنها برای رفتار صندلی‌ها، اتومبیل‌ها و دستگاه عصبی مرکزی اهمیتی ندارند. همه آنها در تئوری کارآمد میدانی تئوری هسته‌ای شامل می‌شوند.
قدرت تئوری کارآمد همان امری است که به ما امکان می‌دهد تا پافشاری کنیم که وقتی که ما ادعای بی‌پروایی می‌کنیم که قوانین فیزیکی که زیربنای زندگی روزمره هستند کاملاً شناخته شده‌اند، این بار موضوع فرق دارد. وقتی که نیوتن و لاپلاس به شکوه مکانیک کلاسیک فکر می‌کردند، ممکن است احتمالی را در نظر می‌گرفتند که یک روزی نظریاتشان توسط تئوری‌های جامع‌تری لغو یا جانشین می‌شوند و بالاخره هم توسط نسبیت خاص، نسبیت عام و مکانیک کوانتومی لغو شدند. تئوری نیوتنی در بعضی حیطه‌های کاربردی تخمین خوبی است، اما در نهایت فرو می‌ریزد و ما احتیاج به توصیف بهتری از واقعیت داریم. موضوع تازه این است که نیوتن و لاپلاس حتی اگر به ایده‌هایشان به عنوان تنها ایده صحیح در یک سازمان خاص فکر می‌کردند، هیچ راهی نداشتند که بدانند که آن سازمان تا چه اندازه‌ای گسترش پیدا خواهد کرد. جاذبه نیوتنی برای کره زمین یا سیاره زهره به خوبی کار می‌کند. اما بالاخره وقتی ما مدار عطارد را در نظر می‌گیریم که انحراف کوچک مسیرش که یکی از قوی‌ترین مدارک به نفع نسبیت عام آینشتین است، جاذبه نیوتنی فرو می‌ریزد. اما نیوتن هیچ ایده‌ای نمی‌توانست داشته باشد که تئوریش تا چه حدی ممکن است صحت داشته باشد. اما با تئوری کارآمد میدانی این دقیقاً همان چیزی است که ما داریم. یک تئوری کارآمد میدانی تا وقتی که انرژی‌ها از یک حد مقطعی کمتر بوده و فاصله‌ها از یک حد کم خاصی بزرگتر باشند که با آزمایش برقرار شدند. همه اتفاقاتی را شرح می‌دهد که بر یک رده از میدان‌های خاص وارد می‌آیند. به محض اینکه ما پارامترهای تئوری کارآمد را تعیین کردیم، خواهیم دانست که در هر آزمایشی که در حیطه کاربردیش تصور آن را بکنیم، بر میدان‌های ما چه اتفاقی وارد می‌آید، حتی اگر ما هنوز هم آن آزمایش‌ها را انجام نداده باشیم. 1,000,000 راه وجود دارد که ادعایی که قوانین فیزیک زیربنای زندگی روزمره کاملاً شناخته شده‌اند بد تعبیر شود. این ادعا در حالی که به طور غیر قابل انکاری یک ادعای جسورانه است، به راحتی میتوان آن را با چیزی اشتباه کرد که حتی بلند پروازانه تر از آن چیزی است که واقعاً هست و بعد از آن این ادعای گزاف را رد کرد. مطمئناً این ادعا دلالت ضمنی بر این امر ندارد که ما همه فیزیک را میدانیم. این ادعا حتی با تخیلات بسیار سرکش وسیع هم دلالت بر این ندارد که ما می‌دانیم که همه چیزها در سطح روزمره چگونه کار می‌کنند. هیچ کس با عقل سلیمش فکر نمی‌کند که ما تئوری‌های کاملی از زیستشناسی یا علم اعصاب یا هواشناسی یا از جریان الکتریسیته از درون مواد معمولی داریم. یا نزدیک است که دارا باشیم. این پدیده‌ها باید با تئوری هسته‌ای سازگاری داشته باشند، اما خود پدیده‌ها ظهوری هستند. همانطور که ما در فصل 12 بحث کردیم، فهمیدن پدیده‌های ظهوری یک موضوع کشف دانش جدید است. یافتن آن طرح‌هایی که هر جا که موجود هستند به ما امکان می‌دهند تا رفتارهای ساده را از تعداد زیادی اجزای در حال حرکت بیرون بکشیم. بعضی اوقات درخواست ساده‌ای مبنی بر سازگار بودن با یک تئوری زیربنایی چیزهای زیادی به ما میگوید. مانند مورد سیاره‌هایی که در اطراف خورشید حرکت می‌کنند. حفظ شتاب، مومنتوم بلافاصله به ما میگوید که زمین در یک جهت دل بخواهی کج و ماوج نخواهد رفت. نبودن نیروهای دوربرد غیر از جاذبه و الکترومغناطیس به ما میگویند که شما نمیتوانید قاشق را با نیروی ذهنیتان خم کنید. اما معمولاً یک شکاف پهنی بین دانستن یک تئوری در یک سطح و دانستن تئوری‌های ظهوری وجود دارد که با دانه درشت کردن به آن مربوط میشوند. با عطف به اصول تئوری کارآمد میدانی، موفقیت تئوری هسته‌ای و فهم ما از حیطه کاربردی آن دلالت بر این دارند که یک استنباط بزرگی، یک ضریب اعتباری بیزینی بالا
به نفع فهمیدن پدیده‌های ماکروسکوپی در واژه‌هایی وجود دارد که با قوانین زیربنایی فیزیک سازگار هستند. استثناءات همیشه می‌توانند وجود داشته باشند. اما همانطور که دیوید هیوم می‌توانست بگوید اگر باور کنید که در هر مورد خاصی یک نمونه حقیقی از تخطی از تئوری هسته‌ای است، شواهد و مدارک شما به نفع آن باید به اندازه کافی قوی باشند تا بر مقادیر متنابهی از مدارک و شواهد بر علیه آن غلبه کنند. حتی با قبول اینکه علم هرگز چیزی را ثابت نمی‌کند و اینکه غافلگیر کننده ها همیشه ممکن است وجود داشته باشند، هنوز هم مقداری راه فرار برای این برهان ما وجود دارند که قوانین فیزیکی که زیربنای زندگی روزمره ما هستند کاملا شناخته شدند. اقرار نکردن به اینها از نظر ذکاوتی صادقانه نیست که باز هم خبری بد است. آسان‌ترین راه فرار این خواهد بود که تئوری میدان کوانتومی در حیطه‌ای که شامل زندگی روزمره می شود کاملا غلط باشد. برای مثال، اگر اثرات فیزیکی وجود داشته باشند که از یک ذره به ذره دیگری کشیده می شوند، اما نه از طریق چیزی شبیه به میدان کوانتومی چه؟ در زمینه‌های کلی چون این چیزی بسیار نامحتمل است وقتی که شما اصول اساسی نسبیت و مکانیک کوانتومی را قبول کردید. کم و بیشی مجبور می شوید که تئوری میدان کوانتومی را هم قبول کنید. در نواحی که جاذبه شدید است، مانند بیگ بنگ و سیاه‌چاله‌ها، تئوری میدانی ممکن است به راحتی فرو ریزد. خوشبختانه در اتاق نشیمن شما سیاه‌چاله‌ای وجود ندارد. اما به خاطر کامل بودن بحث، ما باید اقرار کنیم که همیشه وجود چنین چیزی احتمال خواهد داشت. راه فرار ممکن دیگر که مسلماً محتمل‌تر از اولی است، مسئله تهدید کننده است که ما مکانیک کوانتومی را کاملاً نمی‌فهمیم. ممکن است که ما همه قطعات هستی شناسی کوانتومی، عملکردهای موجی، معادله تحولی شرودینگر را در اختیار داشته باشیم و کار زیربنایی که باقی مانده این باشد که تعبیر کنیم که چگونه این رسمی‌گرایی دنیای واقعی را شرح می‌دهد. در این وضع این راه فرار به سرعت بسته می‌شود. واقعاً در تمامی رویکردهای شایع در مکانیک کوانتومی در اینجا هیچ مفری وجود ندارد. در دینامیک کوانتومی برای اصول کلی تئوری میدانی کارآمد هیچ راهی برای تخطی وجود ندارد. اما به این علت که همه ماها درباره تدوین مکانیک کوانتومی موافقت نداریم، ممکن است که تئوری صحیح مکانیک کوانتومی بالاخره به ما بگوید که برای مثال عملکرد موجی به طور الله بختکی فرو نمی‌ریزد. شاید ویژگی‌های نامحسوسی از اندازه‌گیری‌های کوانتومی وجود دارند که تا حال از کشف شدن طفره رفتند. اما نقش مهمی در چگونگی فهم ما از زیست شناسی و آگاهی بازی خواهند کرد. ممکن است چنین باشد. راه فرار احتمالی دیگر این است که فیزیک جدید در قوانین تازه دینامیک پنهانکاری نمی‌کند، بلکه در وضعی کار می‌کند که هنوز هم ما درباره شرایط ابتدایی جهان از آن وضع اطلاعی نداریم. یعنی نوعی از پیش ترتیب دادن و نه تقدیر. به نظر می‌رسد که جهان ابتدایی محلی بسیار ساده با آنتروپی پایین بوده که به این معنی است به دنبال تعریف آنتروپی توسط بولتزمن که حالات زیادی وجود ندارد که می‌توانست در آنها هستی داشته باشد. اما حداقل قابل تصور است که جهان در آن زمان در یک حالت ویژه‌ای بوده که تقارن‌های بسیار نامحسوسی داشته تا بتوانند تأثیری بر زندگی امروزی ما داشته باشند. بالاخره راه فرار آشکاری وجود دارد و آن این است که توصیف جهان منحصراً به وسیله قوانین فیزیک ممکن است به اندازه کافی خوب نباشد. ممکن است واقعیت بیش از دنیای فیزیکی باشد. ما در فصل 41 بحث جدی درباره این احتمال خواهیم داشت.
در حالی که ما برای فهمیدن بهتر جهان در سطوح بالا، پایین و جانب آن به کوششمان ادامه دهیم، شاید محتمل ترین سناریو برای پیشرفت آینده این باشد که تئوری هسته‌ای به صورت یک الگوی خوبی در حیطه کاربردیش ادامه یابد. ما قبلا فکر می‌کردیم که اتم‌ها شامل یک هسته و تعدادی الکترون هستند که در اطراف آن می‌چرخند. حالا می‌دانیم که هسته از پروتون‌ها و نوترون‌ها ساخته شده که به نوبه خودشان از کوارک‌ها و گلوئان‌ها ساخته شدند. اما ما وقتی به وجود پروتون‌ها و نوترون‌ها پی بردیم، باورمان در مورد وجود هسته را از دست ندادیم و وقتی که کوارک‌ها و گلوئان‌ها را فهمیدیم، باورمان به وجود نوترون‌ها و پروتون‌ها را هم از دست ندادیم. به همین منوال حتی بعد از 100 یا 1000 سال پیشرفت علمی، دیگر ما هنوز هم به تئوری هسته‌ای با میدانها و فعل و انفعالاتشان باور خواهیم داشت. امیدواریم تا آن زمان ما در سطح عمیق‌تری از فهم قرار گرفته باشیم. اما تئوری هسته‌ای هرگز از بین نخواهد رفت. این قدرت تئوری‌های کارآمد است. چرا جهان وجود دارد؟ من در سن بسیار جوانی عاشق جهان شدم. وقتی که شبها روی تخت آماده برای خواب دراز می‌کشیدم، اغلب درباره انبساط فضا و این موضوع فکر می‌کردم که نزدیک به بیگ بنگ روزا به چی شباهت داشتند و چه نوع دیگری از جهان‌ها می‌توانستند وجود داشته باشند. تا اینکه به این فکر می‌افتادم: چه می‌شد اگر جهان ما هرگز وجود نمی‌داشت؟ چه می‌شد اگر در حقیقت هیچ چیزی وجود نداشت؟ برای من همین بس بود که تا صبح خوابم نبرد. اینها سوالات کلاسیکی هستند و در پشت سر آنها عقیده پنهان است که وجود جهان طالب نوعی شرح است. در سال 1697 گاتفرید لایبنیز، کسی که او را به عنوان توضیح دهنده اصل دلیل کافی و اصل بهترین و یکی از مخترعین حساب دیفرانسیل و انتگرال به خاطر داریم، در مقاله‌ای تحت عنوان درباره خاستگاه غایی چیزها دلیل آورد که ما باید تا اندازه‌ای در این مورد متعجب باشیم که اصلاً چیزی وجود دارد. به هر حال نیستی از هر چیز خاصی که هرگز میتواند وجود داشته باشد ساده تر است. چون فقط یک نیستی وجود خواهد داشت. اما انواع مختلف هستی ها وجود دارند. جدیدتر فیلسوف انگلیسی درک پارفیت همدلی کرده و گفته است که میتواند تعجب آور باشد که چیزی وجود داشته باشد. فقط به این خاطر که این سوالاتی شایع‌اند، به این معنی نیست که سوالات درستی برای پرسیدن هستند. یک بار از سیدنی مورگن بسر، استاد بسیار دوست داشتنی فلسفه در دانشگاه کلمبیا، سوال شده بود که چرا چیزی وجود دارد به جای اینکه هیچ چیز نباشد. مورگن بسر بلافاصله جواب داده بود که اگر چیزی نبود تو هنوز هم شکایت می‌کردی. علاوه بر نگرانی‌ها و بزلگویی‌ها، ما با دو سوال جالب توجه روبرو هستیم. سوالاتی به نظر مشابه اما به راه‌های مهمی متفاوت. 1. آیا جهان می‌تواند احتمالاً به همین سادگی وجود داشته باشد؟ آیا ما حداقل می‌توانیم سناریوهای معقولی را تصور کنیم که در آنها جهان در حقیقت به خودی خود وجود دارد؟ یا لازم است که چیزی خارج از جهان را تصور کنیم تا شرحی برای وجودش بدهیم؟ 2. بهترین شرح برای وجود جهان چیست؟ اگر ما لازم داشته باشیم تا متوسل به چیزی خارج از جهان شویم تا برای هستی آن شرحی بدهیم، آن چیز چیست؟ آیا بهتر یا ساده تر نیست که به هیچ وجه متصل به چیز اضافی نشویم؟ 2. بهترین شرح برای وجود جهان چیست؟
اگر ما لازم داشته باشیم تا متوسل به چیزی خارج از جهان شویم تا برای هستی آن شرحی بدهیم، آن چیز چیست؟ آیا بهتر یا ساده تر نیست که به هیچ وجه متوسل به چیز اضافی نشویم؟ به پیروی از ارسطو این حقیقت که جهان وجود دارد اغلب به عنوان مدرکی به نفع وجود خدا اتخاذ سند شده است. این برهان چنین ادامه می‌یابد که جهان خاص است و محتمل الوقوع و به راحتی می‌توانست طور دیگری باشد. لذا باید امری وجود داشته باشد که جهان را شرح دهد و سپس چیزی که این امر را شرح دهد و پیش روی در زنجیره استدلالی به همین منوال ادامه می‌یابد. برای اجتناب از افتادن در سوراخی دهلیزی با سیری قهقرایی ما باید متوسل به هستی لازمی شویم. کسی که باید وجود داشته باشد و از آنجا که نمی‌تواند غیر از این باشد، لذا وجودش محتاج هیچ شرحی نیست و آن هستی همان خداست. طبیعت‌گرایان شاعر پیشه وقتی که به جهان می‌پردازند علاقه ندارند تا درباره الزامات صحبت کنند. آنها ترجیح می‌دهند تا همه گزینه‌ها را روی میز گذاشته و بعد از آن سعی کنند تا تعیین کنند که ضرایب اعتباری ما در هر یک از اینها چه باید باشند. ممکن است یک شرح نهایی وجود داشته باشد. ممکن است یک زنجیره بی‌نهایتی از شرح‌ها وجود داشته باشد. ممکن هم هست که اصلاً هیچ شرح نهایی وجود نداشته باشد. پیشرفت‌های فیزیک مدرن و کیهانشناسی یک پیغام نسبتاً بی‌ابهامی فرستادند. هیچ اشکالی در هستی گرفتن جهان بدون هیچ کمک خارجی وجود ندارد. اما این سوال که چرا اینطوری هست که هست، به جای اینکه طور دیگری باشد، ارزش تجسس دارد. اجازه دهید با سوال نسبتاً آسان و متمایل به علمی شروع کنیم. آیا جهان می توانسته فقط توسط خودش هستی پیدا کند یا محتاج چیزی است تا آن را به هستی بکشاند؟ همانطور که گالیله به ما یاد داده، یکی از ویژگی‌های بنیانی فیزیک مدرن این است که اشیا می توانند بدون احتیاج به یک مسبب خارجی یا به حرکت درآورنده حرکت کنند و متمایل به این کار هم هستند. کلاً همین امر برای جهان هم صدق می کند. سؤال علمی که باید پرسیده شود این نیست که چه چیزی مسبب جهان بوده یا چه چیزی باعث ادامه جهان می شود. تنها چیزی که ما می خواهیم بدانیم این است که آیا وجود جهان با قوانین شکست ناپذیر طبیعت سازگار است یا ما باید به ورای این قوانین نگاه کنیم تا برای آن شرحی ارائه دهیم. این سوال را این حقیقت پیچیده می کند که ما نمی دانیم که قوانین نهایی طبیعت واقعاً چه هستند. مثلا این موضوع را در نظر بگیرید که به طور حل ناشدنی به این امر گره خورده که چرا جهان وجود دارد. آیا جهان برای همیشه وجود داشته یا در یک لحظه خاصی فرضاً در بیگ بنگ پا به هستی گذاشته است؟ هیچ کس نمی داند. اگر ما پیر سیمون لاپلاس بودیم که باور به فیزیک کلاسیک نیوتنی داشت و ایده‌ای را مسخره می کرد که خدا هرگز در کار طبیعت دخالتی داشته، جواب ساده می بود. در این حال باور می داشتیم که جهان برای همیشه وجود داشته است. در این تفکر فضا و زمان ثابت و مطلق هستند و واقعاً هیچ اهمیتی ندارد که بر سر موادی که در داخل فضا حرکت می کنند چه اتفاقی بیفتد. زمان از بی‌نهایت گذشته تا بی‌نهایت آینده گسترش دارد. البته شما آزادید که سایر تئوری‌ها را در نظر بگیرید، اما در فیزیک تعدیل نشده نیوتنی هم جهان آغازی نداشته است. بعد از آن در سال 1915 آینشتاین و تئوری نسبیت عام او پیش آمدند. فضا و زمان در فضا زمانی 4 بعدی مشمول شدند و بر اساس این تئوری
فضا زمان مطلق نیست، بلکه پویا یا دینامیک بوده و در فعل و انفعال با ماده و انرژی کش آمده یا تاب می‌خورد. کمی بعد از آن ما یاد گرفتیم که جهان در حال انبساط است که منجر به پیشبینی وجود یکتایی بیگ بنگ در گذشته شد. در نسبیت عام کلاسیک، بیگ بنگ دقیقاً اولین لحظه در تاریخ جهان و شروع زمان هم هست. بعد از آن در دهه 1920 ما به مکانیک کوانتومی برخورد کردیم. در مکانیک کوانتومی حالت جهان در حقیقت یک پیکربندی خاص فضا زمان و ماده نیست. حالت کوانتومی یک برهم‌نهی احتمالات بسیار مختلف کلاسیک است. این گفته کاملا قوانین بازی را عوض کرد. در نسبیت عام کلاسیک بیگ بنگ شروع فضا زمان است. در نسبیت عام کوانتومی با این وجود که این تئوری هر چیزی که باشد تا این زمان هیچ کس فرمول بندی کاملی از آن ندارد، ما نمی‌دانیم که جهان یک شروعی داشته یا نداشته است. دو احتمال وجود دارد. یکی که جهان ازلی است، یکی که شروعی داشته است. به این جهت است که معلوم شده که معادله شرودینگر درباره مکانیک کوانتومی دو نوع راه حل متفاوت دارد که با این دو نوع متفاوت جهان مطابقت می‌کنند. یک احتمال این است که زمان بنیانی است و جهان با گذشت زمان تغییر پیدا می‌کند. در این مورد معادله شرودینگر بدون ابهام خواهد بود، یعنی زمان بی‌نهایت است. اگر جهان به واقع متحول شود، پس همیشه در حال تحول بوده و همیشه هم تحول پیدا خواهد کرد. هیچ شروع و ختمی در بین نیست. شاید یک لحظه شبیه به بیگ بنگ ما بوده، اما فقط یک مرحله موقتی بوده و حتی قبل از این اتفاق جهانهای بیشتری در جاهایی وجود داشتند. احتمال دیگر این که زمان واقعاً بنیانی نیست، بلکه ظهوری است. پس جهان می‌تواند شروعی داشته باشد. معادله شرودینگر راه حل‌هایی دارد که جهانهایی را شرح می‌دهد که به هیچ وجه تحول پیدا نکرده. صرفاً بدون تغییر در جایشان می‌نشینند. شما ممکن است فکر کنید که این فقط یک کنجکاوی ریاضیاتی است که ربطی به دنیای واقعی ما ندارد. بالاخره واضح به نظر می‌رسد که زمان وجود دارد و در همه اطراف ما در حال گذار است. در این حال در یک دنیای کلاسیک شما درست می‌گویید. زمان یا می‌گذرد یا نمی‌گذرد. از آنجا که به نظر می‌آید که در دنیای ما زمان می‌گذرد، احتمال یک جهان بی زمان خیلی مناسب به نظر نمی‌رسد. مکانیک کوانتومی فرق می‌کند. این مکانیک جهان را به مثابه یک برهم‌نهی احتمالات کلاسیک مختلف شرح می‌دهد. شبیه به این است که ما راه‌های مختلفی را در دست می‌گیریم که یک دنیای کلاسیک می‌تواند داشته باشد و آنها را روی هم تلمبار کرده تا یک دنیای کوانتومی را اما در لحظه‌های متفاوتی از زمان خلق کنیم. تمامی جهان در ساعت 12، تمامی جهان در ساعت 12.01 ثانیه، تمامی جهان در ساعت 12.02 ثانیه و به همین منوال. اما در لحظاتی که بسیار کوتاه‌تر از 1 دقیقه از هم جدا هستند. شما همه این پیکربندی‌ها را به دست گرفته و آنها را روی هم قرار می‌دهید تا یک جهان کوانتومی را برپا کنید. این جهانی است که طی زمان تحول پیدا نمی‌کند. خود حالت کوانتومی در حقیقت وجود دارد. تغییر ناپذیر و ابدی. اما هر بخشی از وضع آن یک لحظه از زمان در جهانی به نظر می‌رسد که در حال تحول است. در برهم‌نهی کوانتومی هر عنصری شبیه به یک جهان کلاسیک است که از جایی آمده و به جای دیگر می‌رود. اگر در آن جهان انسان‌هایی می‌بودند، همه آنها در هر بخشی از برهم‌نهی
فکر می‌کردند که زمان دقیقاً به همان صورتی که ما فکر می‌کنیم در حال گذار است. این مفهومی است که بر اساس آن در مکانیک کوانتومی زمان ظهوری است. مکانیک کوانتومی به ما امکان می‌دهد تا جهان‌هایی را در نظر بگیریم که بنیاناً بی‌زمان هستند، اما در آنها زمان در یک سطح دانه درشتی از شهرها ظهور می‌کند. پاورقی مترجم باید به تفاوت بین گذر زمان در تئوری‌های فیزیک و ادراک زمان در سطح زیست‌شناسی انسان‌ها دقت کرد. همان موضوع کاربرد اطلاقی که نویسنده در این کتاب به آن اصرار دارد. ادراک آگاهانه در پی زمینه آگاهی انسان‌ها که زمان لاینقطع می‌گذرد ارتباطی با گذر زمان فیزیکی ندارد. گذر زمان در موجودات آگاه یک ادراک جانبی است که مغز در لوب گیجگاهی طرف چپ همراه با عوض شدن‌های مستمر صحنه ذهنی خلق می‌کند. هنگامی که به هر علت از قبیل هوش‌بری، اغما، سنگکوب و مرحله خواب با امواج آهسته که محتوای آگاهی وجود نداشته و صحنه آگاهی شکل نمی‌گیرد، ادراک گذشت زمان هم خلق نمی‌شود. برعکس، هنگام رؤیاهای خواب با حرکات سریع چشم ممکن است گذشت زمان به طور کاذبی به مراتب بیش از سرعت تعویض صحنه‌های ذهنی ادراک شود یا صحنه‌های آگاهی در رؤیاهای خواب به مراتب سریعتر از هنگام بیداری عوض شوند. در نتیجه یک داستانی که به مدتی طولانی ممکن است ادراک شود، در حقیقت در زمانی بسیار کوتاه‌تر از ذهن گذشته است. این امر است که موجب برخی از اشتباهات عمده در تعبیر خواب‌ها می شود. لذا نباید موضوع ادراک آگاهی از گذشت زمان را با زمان فیزیکی که در واقع تغییر آنتروپی در هر سیستمی است اشتباه کرد. اگر این امر حقیقت داشته باشد، پس هیچ مشکلی در این باره نخواهیم داشت که یک لحظه نخستینی وجود داشته است. ایده زمان به هر حال تماماً یک تخمین است. من داستانسازی نمی کنم. این نوع سناریوها دقیقاً همون چیزهایی هستند که استیفن هاکینز و جیمز هارتل در اوایل دهه 1980 وقتی که با هم همکاری می کردند تا سوژه کیهانشناسی کوانتومی را پیشگامی کنند به آن فکر می کردند. آنها نشان دادند که چگونه یک حالت کوانتومی از جهان ساخته می شود که در آن زمان واقعاً بنیانی نیست و در آن بیگ بنگ بازنمود شروع زمان آنطوری است که ما می دانیم. هاکینز کتاب تاریخ مختصری از زمان را نوشت و به معروفترین دانشمند عصر مدرن تبدیل شد. ایده‌ای که جهان شروعی دارد، چه زمان بنیانی باشد یا ظهوری. این تصور را در بعضی افراد ایجاد می کند که باید چیزی وجود داشته باشد که به آن هستی داده باشد و معمولاً آن چیز خدا شناخته می شود. این بینش در برهان کائناتی برای وجود خدا تدوین شده است. ایده‌ای که اصل و نسبش حداقل تا افلاطون و ارسطو ردیابی می شود. در سالهای اخیر این ایده توسط فقیهی به نام ویلیام لین کریگ حمایت شده، کسی که آن را در شکل یک قیاس منطقی قرار داده است. در سالهای اخیر این ایده توسط فقیهی به نام ویلیام لین کریگ حمایت شده، کسی که آن را در شکل یک قیاس منطقی قرار داده است. 1. هر چه که شروع به هستی کند مسببی دارد. 2. جهان شروع به هستی کرده است. 3. پس جهان مسببی دارد. همونطور که مشاهده کردیم دومین فرض این برهان میتواند صحیح باشد یا نباشد. ما حقیقتا نمیدانیم، چون که فهم زمان حال ما قادر به حل و فصل چنین تکلیفی نیست. اولین فرض غلط است
وقتی که ما درباره چگونگی کار جهان در سطح عمیقی فکر می‌کنیم، صحبت درباره علل واژه صحیحی نیست. ما نباید از خودمان این سوال را بپرسیم که آیا زمان مسببی دارد؟ بلکه باید بپرسیم که آیا داشتن اولین لحظه در زمان با قوانین طبیعت سازگاری دارد یا نه؟ ما طی عمرمان نمی‌بینیم که اشیا به طور اتفاقی به هستی بجهند. ممکن است معذور باشیم که فکر کنیم که حداقل با ضریب اعتبار بالا خود جهان هم نباید به هستی جهیده باشد. اما دو اشتباه قابل توجه در زیر این ایده ظاهراً معصوم پرسه می‌زنند. اولین اشتباه این است که گفتن اینکه جهان شروعی داشته همان نیست که گفته شود که به هستی جهیده است. اولین اشتباه این است که گفتن اینکه جهان شروعی داشته همان نیست که گفته شود که به هستی جهیده است. تدوین دومی که از دیدگاه روزمره طبیعی به نظر می آید به روش خاصی به شدت متمایل به فکر کردن درباره زمان است. برای اینکه چیزی به هستی بجهد دلالت بر این دارد که در لحظه قبلی در هیچ جایی نبوده ولی در یک لحظه بعدی در جایش بوده است. اما وقتی که ما درباره جهان فکر می‌کنیم آن لحظه قبلی حقیقتاً وجود ندارد. هیچ لحظه‌ای از زمان نیست که در آن هیچ جهانی وجود نداشته و لحظه دیگری از زمان که وجود داشته همه لحظات زمان الزاماً با جهان موجود وابسته هستند. سوال این است که آیا می‌تواند یک لحظه اینچنینی وجود داشته باشد؟ لحظه‌ای از زمان که قبل از آن هیچ لحظه دیگری وجود نداشته است. این سوالی است که بینش ما از عهده حل کردنش بر نمی آید. به عبارت دیگر حتی اگر جهان اولین لحظه زمان را داشته اشتباه است که گفته شود که از عدم سر برآورده است. این فرمول بندی این ایده را در ذهن ما تزریق می کند که یک حالت از هستی وجود داشته که عدم خوانده می شده که بعداً به جهان دگرگونی پیدا کرده است. چون این چیزی صحت ندارد. هیچ حالت از هستی وجود ندارد که عدم خوانده شود و قبل از اینکه زمان شروع شود چیزی به صورت دگرگون شدن هم نمیتوانسته وجود داشته باشد. موضوع این است که حقیقتاً یک لحظه ای از زمان هست که قبل از آن هیچ لحظه یا لحظاتی وجود نداشتند. دومین اشتباه این است که اصرار کنیم که چیزها در حقیقت به هستی نمی جهند، بلکه بپرسیم که چرا چنین چیزی در دنیایی که ما تجربه می کنیم اتفاق نمی افتد. چی باعث می شود که من فکر کنم که علیرغم بهترین آرزوهایم یک کاسه بستنی درست جلوی چشمانم به هستی نمی جهد؟ جواب این است که چون این امر از قوانین فیزیک تخطی می کند. اینها شامل قوانین حفاظت می شوند که می گوید طی زمان بعضی چیزهای خاص از قبیل مومنتوم و انرژی و بار الکتریکی ثابت باقی می مانند. من می توانم بسیار مطمئن باشم که یک کاسه بستنی جلوی چشمانم ظاهر نمی شود چون که این امر قانون حفظ انرژی را زیر پا می گذارد. در همین راستا منطقی به نظر می رسد که باور کنیم که جهان نمی تواند به سادگی شروع به هستی پیدا کند چون که مملو از مواد است و این مواد باید از جایی آمده باشند. ترجمه این به فیزیک این می شود که جهان دارای انرژی است و انرژی حفظ می شود. یعنی نه خلق شده و نه تباه می شود. این امر ما را به فهم مهمی می کشاند که بر اساس آن کاملا پذیرفتنی می شود که جهان می توانسته یک شروعی داشته باشد. تا آنجا که می توانیم بگوییم هر کمیت حفظ شده‌ای که مشخص کننده جهان است، انرژی مومنتوم و بار الکتریکی دقیقاً صفر است.
جای تعجب نیست که بار الکتریکی جهان صفر است. پروتون‌ها یک بار مثبت دارند. الکترون‌ها بار مساوی اما متضاد منفی دارند و به نظر می‌رسد که تعداد مساوی از هر دو وجود داشته باشد که به مجموع کلی بار صفر می‌رسند. اما این ادعا که انرژی جهان صفر است کاملاً چیز دیگری است. آشکارا چیزهای زیادی وجود دارند که انرژی مثبت دارند. پس داشتن انرژی روی هم رفته صفر باید چیزی به همان مقدار و با انرژی منفی وجود داشته باشد. این چیز چیست؟ جواب جاذبه است. در نسبیت عام فرمولی برای انرژی روی هم رفته همه جهان وجود دارد و معلوم شده که جهان یک دست یونیفرم یعنی جهانی که در آن ماده در مقیاس‌های بسیار بزرگ به طور یک نواختی پراکنده شده دقیقاً انرژی صفری دارد. انرژی مواد مانند ماده و پروتون‌ها مثبت هستند، اما انرژی مرتبط با میدان جاذبه منحنی فضا زمان منفی است و دقیقاً به اندازه کافی از آن وجود دارد تا انرژی مثبت موجود در مواد جهان را خنثی کند. اگر جهان دارای مقدار غیر صفری از بعضی کمیت‌های حفظ شده مانند انرژی یا بار الکتریکی می بود، نمی توانست بدون تخطی از قوانین فیزیک لحظه قبلی در زمان داشته باشد. اولین لحظه چنین جهانی لحظه‌ای میشد که در آن انرژی یا بار الکتریکی بدون هستی قبلی وجود می داشت. امری که برخلاف قوانین است. اما تا آنجا که ما می‌دانیم جهان ما شبیه به این نیست. به نظر نمی رسد که در اصل هیچ مانعی برای جهانی مانند جهان ما وجود داشته باشد تا اینکه به سادگی شروع به هستی پیدا کند. علم برای این سوال که آیا جهان ممکن است به خودی خود بدون کمک خارجی وجود داشته باشد جواب بدون ابهامی ارائه می دهد. مطمئناً می تواند. ما هنوز هم قوانین نهایی فیزیک را نمی دانیم. اما هیچ چیزی وجود ندارد که ما درباره چگونگی کار این قوانین می دانیم که این تصور را ایجاد کند که جهان محتاج کمکی برای هستی یافتن بوده باشد. اما برای سؤالی مانند این جواب علمی همیشه همه افراد را قانع نمی کند. ممکن است گفته شود بسیار خوب، ما قبول داریم که ممکن است یک تئوری فیزیکی وجود داشته باشد که یک جهان خودمشمول را بدون هیچ عامل خارجی شرح دهد که آن را خلق کرده یا آن را حفظ می کند. اما این امر شرح نمی دهد که چرا این جهان واقعاً وجود دارد. برای جواب این سوال ما باید به خارج از علم نگاه کنیم. بعضی مواقع این زاویه حمله متوسل به اصول متافیزیکی بنیانی می شود که مدعیان حتی بنیانی تر از اصول قوانین فیزیک هستند و نمی توان آنها را مستدلانه رد کرد. مخصوصاً فیلسوف یونانی قبل از سقراط به نام پارمندیس اصل مشهور یعنی از عدم برمیخیزد را پیش کشید. حتی لوکرتیوس شاعر رومی که تقریباً در دنیای باستانی بیش از هر کس دیگری به طبیعت‌گرایی مدرن نزدیکتر بود، بر چنین باوری صحه می‌گذاشت. بر اساس چنین خط تفکری هیچ اهمیتی ندارد اگر فیزیکدانان بتوانند تئوری‌های خودمشمولی را سرهم کنند که در آنها کائنات یک لحظه نخستین زمانی داشته. آن تئوری‌ها الزاماً باید ناکامل باشند، چون که آنها این اصل محبوب را زیر پا می‌گذارند. این شاید فاحش‌ترین مثال برای پرسیدن این سوال در تاریخ جهان باشد. سوال این است که آیا جهان می‌تواند بدون هیچ مسببی پا به هستی بگذارد؟ جواب این است که نه. هیچ چیزی نمی‌تواند پا به هستی بگذارد بدون اینکه سبب شود. ما چگونه این امر را می‌دانیم؟
چون که ما هرگز ندیده ایم که چنین چیزی اتفاق بیفتد. پس چنین چیزی ممکن نیست. کل جهان از چیزهای مختلفی که در داخل جهانی وجود دارند که ما در واقع آن را درک می‌کنیم متفاوت است. و چون که ما نمی‌توانیم تصور کنیم که چنین چیزی اتفاق می‌افتد یا به این علت که غیر ممکن است تا الگوهای معقولی بسازیم که در آنها چنین چیزی اتفاق بیفتد، پس این امر نمی‌تواند رخ دهد. علاوه بر اینکه تصور کردن و ساختن الگوها آشکارا اتفاق افتادند. در دایره المعارف فلسفی استنفورد، منبع آنلاینی که توسط فیلسوفان حرفه‌ای نوشته و ویرایش شده، ورودی عدم با این سوال شروع می شود: چرا چیزی هست به جای اینکه هیچ چیز نباشد؟ و بلافاصله جواب می دهد: خب چرا که نه؟ جواب خوبی است. هیچ دلیلی وجود ندارد که چرا جهان یک لحظه نخستینی در زمان نداشته باشد و هیچ دلیلی هم در بین نیست که چرا برای همیشه، حتی بدون نفی بردن از هر اثر علی یا برپا نگه دارنده، نمیتوانسته دوام داشته باشد. کار ما مثل همیشه این است که سوال کنیم که تئوری‌های رقابتی به چه خوبی میتوانند شرحی برای اطلاعاتی بدهند که ما با مشاهده جهان واقعی جمع‌آوری می‌کنیم. به عبارت دیگر، کار ما این است که از سوال اول، یعنی آیا جهان به سادگی می‌تواند هستی داشته باشد؟ بله، می‌تواند. به سوال مشکل دوم، یعنی بهترین شرح برای وجود جهان چیست، بپردازیم. جواب مطمئناً این است: ما نمی‌دانیم. قبول اینکه زمان ظهوری است و اینکه قوانین فیزیک کاملاً با جهانی سازگار دارند که اولین لحظه زمان را دارا باشد، ممکن است کمک کند تا شرح داده شود که چگونه جهان پا به عرصه هستی نهاده است، اما اساساً چیزی درباره چرایی آن نمیگوید. چیزی در این باره نمیگوید که چرا ما اصلاً چنین قوانین فیزیکی داریم. چرا مکانیک کوانتومی به جای مکانیک کلاسیک؟ چرا به نظر می رسد که ما 3 بعد فضایی و 1 بعد زمانی و 1 باغ بخش خاصی از ذرات و نیروهایی را داریم که کشف کرده ایم؟ ممکن است بعضی از اینها درون یک زمینه فیزیکی جوابهای ناکامل داشته باشند. برای مثال، تئوری‌های مدرن جاذبه سناریوهایی را تصور می کند که در آنها تعداد ابعاد فضا زمان در بخش‌های گوناگون جهان می توانند تفاوت داشته باشند. شاید مکانیسم پویایی وجود دارد که 4 را به عنوان یک عدد خاصی برداشت می کند. اما این گفته نمی تواند همه جواب باشد. در نخستین گام چرا باید چنین مکانیسم دینامیکی وجود داشته باشد؟ فیزیکدانان گاهگاهی درباره کشف خیال بافی می کنند که قوانین فیزیک به گونه‌ای منحصر به فرد هستند. یعنی اینها تنها قوانینی هستند که امکان داشته وجود داشته باشند. این امر شاید یک رویای واهی باشد. مشکل نیست که راه‌های ممکن متفاوتی از انواع گوناگون را تصور کنیم که این قوانین می توانستند به این وضع نباشند. شاید جهان می توانسته به جای اینکه کلاسیک باشد، کوانتومی باشد. شاید جهان می توانسته شبکه‌ای باشد، مثل صفحه شطرنج که با گذشت زمان قطعات به صورت واحدهای مجزا از روشن به خاموش از خود بی خود می شوند. شاید مجموع کل واقعیت می توانسته یک نقطه واحدی بوده باشد که نه فضا داشته نه زمان. شاید جهانی می توانسته وجود داشته باشد که به هیچ وجه هیچ نظم و قاعده‌ای نداشته باشد. جهانی که در آن هیچ چیز قابل تشخیصی به عنوان قانون فیزیک وجود نداشته باشد. ممکن است هیچ جواب نهایی برای سؤال چرا وجود نداشته باشد. جهان به همین سادگی در این وضع خاص وجود دارد و این یک حقیقت بی‌رحمی است.
وقتی که ما بفهمیم که جهان در جامع‌ترین سطح چگونه کار می‌کند، دیگر هیچ لایه عمیق‌تری برای کشف باقی نخواهد ماند. تئیست‌ها فکر می‌کنند که جواب بهتری دارند. خدا وجود دارد و دلایلی که چرا جهان در این راه خاص وجود دارد به این علت است که این همان وضعی است که خدا می‌خواسته باشد. طبیعت‌گراها این دلیل را متقاعد کننده نمی‌بینند. چرا خدا وجود دارد؟ اما یک جوابی برای آن وجود دارد، یا اقلاً یک کوشش برای جواب دادن که ما در اول این فصل به آن اشاره کردیم. جهان بر اساس این خط استدلالی محتمل الوقوع است. مجبور نبود اتفاق بیفتد و می توانست طوری دیگر هم بوده باشد. لذا هستیش طالب شرح است. اما خدا یک هستی لازمی است. هیچ گزینشی درباره هستیش نداریم. پس هیچ شرح دیگری لازم نمی آید. ولیکن خدا هستی لازمی نیست، چون که در جهان هیچ چیزی به عنوان هستی لازم وجود ندارد. همه نسخه های واقعیت ممکن هستند و بعضی هم ممکن نیستند. ما نمی توانیم با تکیه بر اصولی پیشین از تکلیف مشکلی برای فهمیدن این امر شانه خالی کنیم که در چه نوع جهانی زندگی می کنیم. مهم است که به هر دو طرف قضیه انصاف داشته باشیم. با در نظر گرفتن فهم عرفی که منظور از خدا چیست، به نظر می رسد که این حقیقت که جهان کلاً نظم و ترتیبی نشان می دهد و به خصوص نظم و ترتیب هایی که هستی انسان ها را میسر کرده بر اساس تئیسم محتمل تر باشد تا بر اساس آتئیسم. احتمال زیادی دارد که یک خدای مهربان شرایط مهمان نوازانه تری از یک کائنات بی‌رحم ایجاد کند. اگر هستی جهانی که توسط قوانین فیزیکی حکمرانی می شود تنها قطعه اطلاعاتی بود که ما در دسترس داشتیم، آن قطعه مدرکی برای ما را به سمت تئیسم می کشند. اما این تنها قطعه اطلاعاتی نیست که ما داریم. همانطور که در فصل 18 مشاهده کردیم، طبیعت‌گراها جنبه‌های زیادی از جهان را پیدا کردند که به هیچ وجه با تئیسم به خوبی جور نیست و به سنگینی بر علیه آن به حساب می آید. اگر برهان تئیست ها از این فراتر می رفت که خدا می خواسته که یک جهان مهمان نوازانه تری وجود داشته باشد و در نتیجه ما اینجا هستیم را به جنبه های خاص دیگری از دنیای فیزیکی گسترش دهند، به خصوص جنبه هایی را که ما هنوز کشف نکرده ایم، برهان طرف تئیستی قوی تر می شد. اگر شما در نظر دارید که ادعا کنید که نوع ویژگی های جهان ما شواهدی بر له وجود خدا دارند، باید باور داشته باشید که شما انگیزه های خدا را به خوبی و به اندازه کافی می دانید تا بگویید که احتمال بیشتری دارد که خدا این نوع جهان را می آفریده تا جهان نوع دیگری را. و اگر این حقیقت داشته باشد و شما از خواستهای خدا آگاه باشید، طبیعی است که درخواستهای بیشتری از شما خواهد شد. مثلا خدا چند عدد کهکشان می‌خواسته خلق کند؟ خدا ماده تاریک را از چه چیزی ساخته است؟ ممکن است جوابهایی برای این سوالات یا در طبیعت گرایی یا در تئیسم وجود داشته باشند. یا ما باید با قبول سهل و ساده جهان به همین طریقی که هست زندگی کنیم. کاری که نباید انجام دهیم درخواست توضیحاتی است که ممکن است جهان قادر به جوابشان نباشد. تصویر بزرگ. نویسنده شان کارول. انتشارات آوای بوف. avayaboof.com. جسم و روح.
در دنیای دیگری که کمی متفاوت تر از دنیای ما بود، خانومی که ما او را شاهزاده الیزابت بوهمیایی میشناسیم، ممکن است فیلسوف یا دانشمند مشهوری بوده باشد. در عوض ایده های او در درجه اول از مکاتباتش با متفکران بزرگ زمان خودش به خصوص رنه دکارت به دست ما رسیدند. او که به فضیلت و تقوا شهرت داشت، در اواخر عمرش به عنوان رهبر فعال یک صومعه بزرگ در ساکسونی خدمت می‌کرد. اما او به علت روشنفکری و ذکاوت زیر سوال برنده‌اش تشخص زیادی داشت که منجر به این شد تا معروفترین مواضع دکارت، یعنی دوگانگی ذهن جسم، یعنی ایده‌ای را به چالش بکشد که ذهن یا روح یک عنصر غیر مادی است که از جسم متمایز است. الیزابت اصرار داشت که اگر این حقیقت دارد، چگونه این دو عنصر با یکدیگر ارتباط برقرار می‌کنند؟ ما این روزها این امر را این گونه بیان می‌کنیم: بدنهایمان از اتم‌ها برپا شدند که به نوبه خودشان از ذرات دیگری ساخته شدند و آن ذرات از معادلات تئوری هسته‌ای اطاعت می‌کنند. اگر شما در نظر دارید که بگویید روح یک عنصر جداگانه است، اما مقصودتان صحبت کردن درباره اثر تجمعی تمامی این ذرات نباشد، باید جواب دهید که چگونه این عنصر با این ذرات فعل و انفعال می‌کند. در این مورد معادلات تئوری هسته‌ای به چه طریقی غلط هستند و ما چگونه باید آنها را بهبود بخشیم؟ در اوایل قرن 17 امپراتوری مقدس روم یک کنفدراسیون نامستنجمی از دولت، شهرهایی بود که مرکزش در آلمان مدرن امروزی بود. یکی از بانفوذترین آنها کانتنشین پالاتینیت انتخابی بود که از یک گروه از شهرداری‌ها متشکل بود که در مسیر رود راین پراکنده بودند. در سال 1618 الیزابت زیمرز فان پالانت که دختر فردریک پنجم، پالاتینیت انتخابی و الیزابت اوستوارت بود، در آنجا متولد شد. الیزابت اوستوارت مادر الیزابت خودش دختر جیمز اول پادشاه انگلیس بود. به نظر ما روش آموزش و پرورش الیزابت بی‌نظم و ترتیب بود، گرچه احتمالاً چنین آموزش و پرورشی برای کودکان سلطنتی آن زمان در اروپای مرکزی معمولی بود. الیزابت در بوهمیا بزرگ نشد. والدین او بعد از یک دوران ناموفق به عنوان یک زوج حاکم به هلند پناهنده شدند. الیزابت تا مدت کوتاهی توسط مادر بزرگش در هایدلبرگ تحت سرپرستی بود. قبل از اینکه به همراه بقیه خانواده تبعیدیش در سن 9 سالگی به لاهه برود. علیرغم این آشوب، او توانست طیف وسیعی از آموزش‌ها من جمله فلسفه، نجوم، ریاضیات، حقوق، تاریخ و زبان‌های کلاسیک را دریافت کند که در مورد اخیر فصاحت زبان لاتینش باعث شد که برادر و خواهرانش به او لقب یونان بدهند. وقتی او 12 ساله بود، پدرش فوت کرد که باعث شد سرپرستیش به دست مادر بی‌علاقه‌اش بیفتد که الیزابت را برای رفتار جدی و سخت‌کوشش مسخره می‌کرد. زندگی او در منزل به خاطر میل وافرش برای با ارزش‌تر دانستن صداقت بر رفتار درباری خوشایند نبود. علیرغم زندگی که با استانداردهای یک شاهزاده نه راحت بود و نه مجلل، الیزابت موفق شد تا از نظر ذکاوتی و سیاسی هم فعال بماند و هم متعهد. او به عدالت اجتماعی باور داشت و علیرغم اعتقاد خودش به فرقه کلوینست‌ها و تفاوت باورها به امور دینی که با ویلیام پن و سایر اعضای با نفوذ فرقه کویکورها داشت، با آنها دوستی کرده و پشتیبانیشان کرد. او یک درخواست ازدواج ثبت شده از شاه لهستان به نام ولادیسلاو چهارم دریافت کرد. کسی که با او هرگز شخصاً ملاقاتی نداشت.
مجلس مشورتی سلطنتی لهستان اجازه پیشروی ازدواج را نمیداد مگر اینکه الیزابت کاتولیک میشد. او هم از این امر سر باز زد. لذا ازدواج به هم خورد. الیزابت در سال 1667 وارد صومعه هارتفورد شد، جایی که بالاخره به ریاست صومعه رسید. الیزابت از راهبه‌هایی نبود که منزوی شود، بلکه فعالیت‌های بشردوستانه و خیری داشت و علاوه بر این که صومعه را در اختیار هر کسی می‌گذاشت که به دلایل وجدانی تحت تعقیب بود، شهر اطراف صومعه را هم حکمرانی می‌کرد. او در سال 1680 بعد از یک بیماری وخیم فوت کرد، اما قبل از آن توانست ترتیب همه امور را داده و نامه خداحافظی هم به خواهرش لوئیز بنویسد. در دنیای واقعی ما رنه دکارت مطمئناً موفق شد تا به یک فیلسوف و دانشمند با نفوذ و مشهوری تبدیل شود. همانطور که قبلاً مشاهده کردیم، او عمیقاً بر شک‌گرایی دنیای فیزیکی تعمق کرد و در نهایت به باور به هستی خودش و هستی خدا تکیه کرد تا با کوشش‌های خودش موفق شود. اما در اینجا و در این لحظه علاقه ما به موضوع دوگانگی روح و جسم دکارتی است. دکارت در کتاب تأملی درباره فلسفه اول، همان کتابی که در آن او هستی خودش را مقرر داشت، درباره ایده ذهن مستقل از بدن برهان‌هایی آورد. این برهان‌ها یک فکر کاملاً مهملی نیستند. بر اساس آنها هم موجودات زنده و هم موجودات غیر زنده آشکارا ماده در وجودشان هست، اما مخلوقات آگاه آشکارا و به روش‌های مهمی از مجموع ناآگاه مواد متفاوت هستند. به نظر می رسد که در اولین نگاه ذهن یا روح چیزی کاملا متفاوت از خود بدن باشد. برهان دکارت خیلی ساده بود. او قبلا مقرر کرده بود که ما می توانیم به هستی بسیاری از چیزها شک کنیم، حتی به صندلی که روی آن نشسته‌ایم. لذا مشکلی واقعی برای شک درباره هستی جسم خودتان در میان نیست. اما شما نمی توانید به وجود روح، ذهن خودتان شک کنید. شما فکر می کنید بنابراین روح یا ذهن شما باید واقعاً وجود داشته باشد و اگر شما می توانید به هستی بدنتان شک کنید ولی نمی توانید به وجود روح یا ذهن خودتان شک کنید، پس باید این دو چیزهای مختلفی باشند. دکارت ادامه داده و شرح می دهد که بدن مثل یک ماشین کار کرده، دارای صفات مادی بوده و از قوانین حرکت اطاعت می کند. روح یا ذهن کاملا نهاد نوع جداگانه است. نه تنها از مواد مادی ساخته نشده، بلکه حتی مکان خاصی هم در سطح مادی ندارد. روح یا ذهن هر چه که هست چیزی بسیار متفاوت از میزها و صندلی هاست. چیزی که حیطه بسیار متمایزی از هستی را اشغال می کند. ما این دیدگاه را دوگانگی عنصری برچسب می زنیم، چون که ادعا می کند که روح یا ذهن و جسم دو نوع عنصر متمایزی هستند، نه منحصراً دو جنبه متفاوت یک نوع ماده زیربنایی. البته روح یا ذهن و جسم با یکدیگر فعل و انفعال می کنند. مطمئناً روح یا ذهن ما با جسممان مراوده برقرار می کند. مطمئناً روح یا ذهن ما با جسممان مراوده برقرار می کند. بدنمان را سیخونک می زند تا این یا آن فعل را انجام دهد. دکارت درک می کرد که فعل و انفعال به مسیر معکوس هم می رود. جسمهایمان روحهایمان را متأثر می کند. در آن زمان این ایده یک موضع‌گیری اقلیتی بود، با وجود اینکه در نگاه اول نسبتاً قابل اعتراض به نظر نمی آید. وقتی که ما انگشت پا را لگد می کنیم، این اول جسم است که متأثر می شود، اما مطمئناً روح ماست که درد را تجربه می کند. برای دوگانه‌گرای دکارتی
روح‌ها و جسم‌ها در رقصی دائمی تأثیری دو جانبه و فعل و انفعالی همزیستانه با هم دارند. الیزابت کتاب تأمل را مدت کوتاهی بعد از انتشار آن در سال 1642 مطالعه کرد. او شیفته آن شده بود، اما دچار شک شد. خوشبختانه برای او یک، خود دکارت در آن زمان در هلند زندگی می‌کرد و دو، او یک شاهزاده بود. کمی نگذشت که او توانست نگرانی‌های خودش را با فیلسوف در میان بگذارد. پدر الیزابت در سال 1631 فوت کرده بود و مادرش الیزابت استوارت را به عنوان سرپرست یک خانواده مقروض و سرکش به جا گذاشته بود. خانم استوارت اغلب میزبانی تالارهایی را به عهده می‌گرفت که از سیاستمداران، دانشمندان، هنرمندان و ماجراجویان پذیرایی می‌کرد. دکارت در یکی از این مهمانی‌ها شرکت داشت که در آن الیزابت هم حاضر بود. اما خانم جوان کتابخوان نتوانست جرأت کرده و با متفکر بزرگ مستقیما درگیر شود. او بعد از آن در مورد علاقه‌اش به نوشته‌های اخیر دکارت با یکی از دوستان مشترکشان صحبت کرد و او این موضوع را به اطلاع دکارت رساند. داشتن همدستان سلطنتی همیشه چیز خوبی است، حتی اگر خانواده از قدرت افتاده باشند. بر این اساس آنطور که سرنوشت پیش می‌آورد، دکارت در مسافرت بعدیش به لاهه بار دیگر به منزل ملکه تبعیدی بوهمیا یعنی الیزابت رفت که در آن موقع در منزل نبود. اما چند روز بعد دکارت نامه‌ای از او دریافت کرد که شروع مکاتباتی بود که تا سال 1650 که دکارت فوت کرد ادامه یافت. نامه‌های الیزابت یک انضباط رسمی را با بی‌صبری هوشمندانه‌ای درباره اجتناب از توجه به نکته اصلی موضوع ترکیب می‌کنند. او بعد از معدودی مقدمه چینی مؤدبانه وارد مسئله‌ای شد که با دوگانگی روح و بدن دکارت ارتباط داشت. نوشته‌های او مصرانه و کنایه آمیز بودند. چگونه روح یک انسان می‌تواند فروهرهای بدنش را بگمارد تا اعمال ارادی را تولید کند؟ فروهر داخل پرانتز اسپریتس با در نظر گرفتن اینکه روح فقط یک عنصر تفکر کننده است، چون که به نظر می رسد که تمامی گمارنده های حرکت با هل دادن چیز به حرکت در آمده شکل می گیرند، یا اینکه با چیزی که آن را هل داده به حرکت در می آید، یا اینکه با کیفیت یا شکل سطح آن چیز تحت تأثیر قرار گرفته است. برای اولین دو حالت لمس کردن لازم است و برای سومی گسترش. برای لمس کردن شما کاملا ایده‌ای را که از روح داری کنار گذاشته اید. به نظر من می آید که گسترش با یک چیز غیر مادی تناقض دارد. به این دلیل است که از شما سوال می کنم تا تعریفی از روح ارائه دهید که مشخص‌تر از آن چیزی است که در کتاب تعمق داده اید. پاورقی مترجم. در مسیحیت و گویا در فلسفه دکارت، اسپریت نهادی است که روح با واسطه گری آن با جسم رابطه برقرار می کند. لغت فارسی مناسبی برای آن در دست نیست. شاید فروهر که به نظر کلمه مبهمی می آید مناسب باشد. این سوالی است که تا عمق شکاف روح بدن فرو می رود. تو می گویی که روح و جسم بر یکدیگر اعمال اثر می کنند. بسیار خوب. اما دقیقاً چگونه؟ دقیقاً چه اتفاقی می افتد؟ در حقیقت موضوع فقط این نیست که ما این قسمت از داستان را نمی دانیم. اما بالاخره از آن سر در خواهیم آورد. الیزابت احتمالاً یک فیزیکالیسم نبود. یعنی کسی که باور دارد که جهان منحصراً از مواد فیزیکی ساخته شده است. در سال 1643 بسیاری از مردم هم اینطور نبودند.
الیزابت یک مسیحی با تقوایی بود و به احتمال زیادی اشکالی نمیدید که باور داشته باشد که زندگی چیز بیشتری از دنیای مشهود مجاور است. اما او وجداناً انسان صادقی بود و نمیتوانست بفهمد که چگونه میتوان از یک روح غیرمادی انتظار داشت تا بدن مادی را به اطراف هل بدهد. وقتی که چیزی چیز دیگری را هل میدهد، هر دوی آنها باید در همان مکان باشند. اما روح در هیچ جایی مکان ندارد. یعنی بخشی از سطح فیزیکی نیست. روح شما فکری دارد، مانند من فهمیدم، فکر می کنم، پس هستم. چگونه انتظار می رود که فکر منجر به ایده برداشتن یک قلم توسط بدن شده تا این کلمات را در کاغذ پیاده کند؟ چگونه حتی قابل تصور است که چیزی بدون گسترش یا محل قرار بتواند یک شیء معمولی فیزیکی را متأثر کند؟ پاسخ اول دکارت همزمان به طور اغراق‌آمیزی چاپلوسانه و مقداری هم مغرورانه و سرورانه بود. او می‌خواست مورد علاقه شاهزاده باقی بماند، ولی در ابتدا سؤال الیزابت را خیلی جدی نگرفت و پیشنهاد سرسری داد که روح به طریقی شبیه سنگینی است، گرچه واقعاً نیست. برهان او داخل پرانتز تقریباً نقل قول شده به این صورت بود: ما می‌خواهیم بدانیم که چگونه یک عنصر غیرمادی از قبیل روح می‌تواند حرکت یک شیء مادی از قبیل بدن را متأثر کند. خیلی خوب. سنگینی یک کیفیت غیرمادی است، نه به خودی خود یک شیء فیزیکی. اما با این وجود ما اغلب طوری صحبت می‌کنیم که گویا اثری بر آنچه دارد که بر اشیاء فیزیکی واقع می شود. من نتوانستم آن بسته را بلند کنم چون که خیلی سنگین بود. یعنی که ما به آن نیروی مسببی نسبت می دهیم. او به سرعت تذکر می دهد که البته روح یا ذهن دقیقاً مانند آن نیست، چون که روح واقعاً یک نوع عنصر جدایی است. به هر حال احتمالاً طریقی که روح بدن را متأثر می کند کمی قابل قیاس با طریقی است که ما می توانیم بگوییم سنگینی بر اشیا تأثیر می گذارند، حتی با وجود اینکه یکی عنصر واقعی است و دیگری نیست. اگر شما سردرگم شده اید باید بشوید، چون افسانه سازی دکارت هیچ مفهومی ندارد. اما کنایه آمیزانه نزدیک به صحیح است. برای یک طبیعتگرای شاعرانه، ذهن در حقیقت یک راهی برای صحبت کردن درباره رفتار بعضی از مجموعه‌های ماده فیزیکی است. درست همانطور که سنگینی هست. مسئله این است که دکارت برای هیچ کس طبیعتگرا نیست. مسئولیت او این شرح بود که چگونه چیزی غیر فیزیکی می‌تواند چیزی فیزیکی را متأثر کند و او توضیحی را ارائه داد که به شدت در این کار شکست خورد. الیزابت تحت تاثیر قرار نگرفت. او در نامه‌های بعدی با این توضیح که او به خوبی می‌داند سنگینی چیست اما نمی‌تواند بفهمد که چگونه سنگینی می‌تواند به او کمک کند تا فعل و انفعال اجسام فیزیکی و روح‌های غیر فیزیکی را بفهمد، سعی کرد تا در مورد این موضوع دکارت را تحت فشار بیشتری قرار دهد. او سوال می‌کند که چرا یک روحی که کاملاً از بدن مستقل است می‌تواند توسط آن متأثر شود؟ چرا برای مثال بخورات قادرند استعداد ما را برای استدلال عقلانیت متأثر کنند؟ دکارت هرگز جواب قانع کننده ای ارائه نداد. او باور داشت که رابطه روح با بدن شبیه به کاپیتان کشتی به کشتیش نیست که بر اساس آن روح شیء مادی را به اطراف هل دهد، بلکه هر دو به طور تنگاتنگی به هم وصل شده و با هم ممزوج شدند. و او فرض می‌کرد که این امتزاج در یک محل بسیار مخصوص تشریحی اتفاق می‌افتد.
غده صنوبری بخش بسیار کوچکی از مغز مهره‌داران که حالا ما می‌دانیم که هورمون ملاتونین را تولید می‌کند که مسئول نظم خواب ماست. او به این علت به این عضو خاص تمرکز کرد چون به نظر می رسید که تنها بخشی از مغز انسان است که منفرد است به جای اینکه دو بخشی باشد و او باور داشت که روح فقط در هر زمانی فقط یک فکر را می تواند تجربه کند. دکارت پیشنهاد کرد که غده صنوبری یک شیء فیزیکی است که می تواند هم با فروهر داخل پرانتز اسپریت حیوانی بدن و هم خود روح غیر مادی به حرکت در آمده واسطه ی تأثیرات بین این دو باشد. پیشنهادی که غده صنوبری به عنوان جایگاه اصلی روح انجام وظیفه می کند هیچ وقت حتی در بین متفکرانی که خارج از این موضوع با دوگانگی دکارتی همدلی داشتند مورد قبول واقع نشد. مردم سعی بیشتری کردند تا بفهمند چگونه روح و بدن می توانند با هم فعل و انفعال کنند. نیکولاس مالبرانچ فیلسوف فرانسوی که فقط چند سالی قبل از دکارت و الیزابت متولد شده بود با آنها شروع به مکاتبه کرده و پیشنهاد کرد که خدا تنها عامل مسببی در جهان است و اینکه هر فعل و انفعال بین روح و بدن توسط دخالت‌های خدا میانجیگری می شود. همانطور که آیزک نیوتن بعداً در بحث بینایی ذکر کرده، تعیین اینکه با چه روشی یا عملی نور در ذهن‌های ما شبه رنگ‌ها را ایجاد می‌کند، آنقدر آسان نیست. حتی امروز این سوال که چگونه یک روح جاویدان ممکن است با جسم فیزیکی فعل و انفعال کند، به صورت یکی از سوالات چالش برانگیز برای دوگانه گرایان باقی مانده است. و واقعا هم سوال آنقدر رشد کرده است که مشکل میتوان دید که چگونه ممکن است به آن پرداخت. در حالی که الیزابت به بعضی از مشکلات این ایده اشاره میکرد، اما برهان مسلمی ارائه نداد که ارواح و جسمها نمیتوانند به هیچ راه ممکنی با هم فعل و انفعال کنند. او در حقیقت متوجه یک مشکل مهمی با دیدگاه جهانی دوگانگی شد. مشکل میتوان دید که چگونه یک چیزی غیر مادی میتواند بر حرکت چیزی مادی اثر گذارد. باورهای دینی گاهی به یک جنبه از طبیعت گرایی اشاره میکنند که اساس آن هنوز کاملا روشن نشدند. از قبیل خاستگاه جهان یا طبیعت آگاهی. و لذا اصرار دارند که طبیعت گرایی شکست داده شده است. این برهان‌ها به درستی به عنوان استدلال خدای شکاف‌ها با یافتن شواهد و مدارک برای خدا در شکاف‌هایی در فهم فیزیکی ما به باد تمسخر گرفته می‌شوند. به همین گونه ناتوانی دکارت و دنباله روانش در شرح چگونگی فعل و انفعال بین روح‌ها و جسم‌ها برای همیشه دوگانگی را تضعیف نمی‌کند. تظاهر به غیر این افراط در طبیعت گرایی شکاف‌ها خواهد بود. این امر مشکلاتی را برجسته می‌کند که دوگانه گرایی باید با آن روبرو شود. امروزه این مشکلات بزرگتر از هر چیزی هستند که دکارت می‌توانست تصورش را بکند. علم مدرن درباره رفتار ماده به مراتب بیشتر از علم قرن 17 می‌داند. تئوری هسته‌ای فیزیک معاصر اتم‌ها و نیروهای تشکیل دهنده مغزها و بدنهای ما را با جزئیاتی بدیع در واژه‌های رده‌ای از معادلات رسمی سفت و سخت و بی‌رحمی شرح می‌دهد که هیچ جای جنبیدنی برای دخالت اثرات غیرمادی نمی‌گذارد. ضمناً راهی که ما درباره روح‌های نامیرا صحبت می‌کنیم به این سطح پختگی نرسیدند. این تصور که روح الکترون‌ها و پروتون‌ها و نوترون‌های داخل بدن را یه طریقی به اطراف هل می‌دهد که ما هنوز در نیافته‌ایم مطمئناً ممکن است. اما این تصور دلالت بر این دارد که فیزیک مدرن عمیقاً به گونه‌ای غلط است که این موضوع تا حال از تمامی آزمایشات کنترل شده‌ای که در این مورد انجام شده طفره رفته است. ما چگونه باید معادله تئوری هسته‌ای که در زمینه کتاب نشان داده شده را تعدیل کنیم تا به روح اجازه دهد تا ذرات داخل بدن ما را متأثر کند.
این یک مانع بزرگی است که نمیتوان از آن عبور کرد. تا این لحظه سوالات الیزابت بی جواب ماندند. فیلسوف قرن 20 بریتانیایی به نام گیلبرت رایل موضوعی را مورد انتقاد قرار داده که آن را باور تعصب‌آمیز شبح در ماشین خوانده است. طوری که رایل مسئله را در نظر می‌گیرد قبول ذهن به عنوان چیز جدا از بدن اشتباه بزرگی بوده. نه تنها در چگونگی کار ذهن، بلکه درباره اینکه ذهن به طور بنیانی چیست. ما مطمئناً یک فهم جامعی از این امر نداریم که چگونه ماده در حال حرکت منجر به فکر و ادراک می شود. اما از آنچه که ما می فهمیم این تکلیف بسیار ساده تری از منطقی کردن این امر به نظر می رسد که ذهن چگونه می تواند یک فقره کاملا متمایزی از هستی باشد. استراتژی دیگر برای دوگانه‌گرا بودن این است که دست از دوگانگی عنصری آسان دکارتی که در آن ذهن و ماده دو عنصر متمایز هستند برداشته و به دنبال چیزی ظریف‌تر رفت. دوگانگی خاصیت ایده است که بر اساس آن فقط یک نوع چیز یعنی ماده وجود دارد که هم صفات فیزیکی دارد و هم صفات ذهنی. ما می توانیم تصور کنیم که شاهزاده الیزابت ممکن بود به چنین ایده‌ای چگونه واکنش نشان دهد. پس چگونه خاصیت‌های ذهنی خاصیت‌های فیزیکی را متأثر می‌کنند؟ ما بعداً عمیق‌تر با این سوال سر و کله خواهیم زد. اما مشکل نیست که متوجه شویم که نقل مکان به دوگانگی خاصیتی به جای اینکه موضوع را واقعاً حل کند، صرفاً آن را یک گام هم به عقب می‌برد. الیزابت غیر از اصرار بر زیر سوال بردن فعل و انفعال روح بدن اثرات عمیقی بر کارهای متأخر دکارت گذاشت. همانطور که این پاراگراف نشان می‌دهد، آنها درباره موضوعات تکنیکی علمی با هم مکاتبه داشتند. من باور دارم که شما عقیده‌ای را که در مورد فهم من داری به طور عادلانه‌ای پس خواهی گرفت. به محض اینکه در میابی که من نمیفهمم چگونه جیوه شکل گرفته است که هم مملو از اغتشاش است و هم آنقدر سنگین، برخلاف تعریفی که شما از سنگینی داده اید. و همچنین وقتی که جسم ای در شکل صفحه 253 وقتی که بالاست آن را تحت فشار قرار می دهد. چرا وقتی پایین است در مقابل این نیروی مخالف مقاومت می کند. بیشتر از آنچه که هوا در هنگام ترک یک کشتی انجام می دهد وقتی که آن را ترک می کند. از این مهمتر الیزابت شدیداً با دکارت بحث می کرد که او در مورد فلسفه اخلاقیات و علم اخلاق بی‌اعتناست و لازم دارد تا شرح بزرگتری از واقعیت روزمره انسانی و اشتیاقات که امروزه ممکن است ما به عنوان هیجانات یا احساسات با آنها فکر کنیم را به حساب آورد. آخرین کار منتشر شده دکارت که به الیزابت تقدیم شد با عنوان اشتیاقات روح بود و میتوان به آن به مثابه پاسخی به تشویقات و تحریکات او فکر کرد. الیزابت یک مسیحی پاکباز اواخر اصلاح طلبی بود، نه یک طبیعت گرای مدرن. گرایش و روش تحلیلی او بود، نه باورهایش که او را به یک قهرمان برای این کتاب تبدیل کرده است. او مایل نبود تا تصویر گیرایی از جهان مانند دوگانگی روح و بدن را ادعا کرده و بدون سؤال بیشتری جلو برود. چگونه کار می‌کند؟ چگونه یکی دیگری را به حرکت در می‌آورد؟ ما چگونه می‌دانیم؟ اینها سوالات خوبی برای پرسیدن هستند. مهم هم نیست که شما در نهایت طبیعت نهایی واقعیت را چگونه منظور می‌دارید. مرگ پایان است. یکی از چشمگیرترین ویژگی‌های تئوری هسته‌ای فیزیک که زیربنای زندگی روزمره است، انعطاف ناپذیری یا سفت و سختی آن است. ما یک وضعیت خاص فیزیکی مانند پیکربندی اتم‌ها و یون‌ها را در نورون‌های مغز شما مشخص می‌کنیم. و این تئوری با دقت و صحت باشکوهی پیش بینی می‌کند که وضع چگونه تحول پیدا خواهد کرد. مکانیک کوانتومی در مقیاس میکروسکوپی این مفهوم را می‌رساند
که نتایج اندازه‌گیری‌های فردی در احتمالات بیان می‌شوند و نه در مطمئنی‌ها. اما این احتمالات به طور روشنی توسط تئوری مقرر شدند و وقتی که ما ذرات زیادی را با هم جمع می‌کنیم، رفتار روی هم رفته آنها به طور فوق‌العاده‌ای قابل پیش‌بینی می‌شود. حداقل در اصول، در سطح ذکاوت شیطان لاپلاس. هیچ قطعه مبهم یا غیر مشخص شده‌ای وجود ندارد تا جای خالی را پر کند. معادلات پیش بینی می کنند که چگونه ماده و انرژی در هر وضع منظور شده‌ای رفتار می کنند. چه کره زمینی باشد که دور خورشید میچرخد یا جریان‌های الکتریکی که در دستگاه عصبی مرکزی شما آبشارگونه در رفت و آمدند. این سفت و سختی نسخه مدرن سؤال شاهزاده الیزابت را به طور فربهی عاجل‌تر از آن چیزی می‌کند که در قرن 17 بوده است. چه شما یک فیزیکالیست باشید که باور دارید که هیچ چیزی غیر از ذرات تئوری هسته‌ای درباره ما وجود ندارد، یا کسی باشید که فکر می‌کند که یک جزء غیر فیزیکی مهمی در وجود انسان هست، همه اقرار می‌کنند که ذرات بخشی از چیزی هستند که ماییم. اگر شما بخواهید که بگویید چیز دیگری وجود دارد، باید شرح دهید که چگونه آن چیز با این ذرات فعل و انفعال می‌کند. به عبارت دیگر، چگونه تئوری هسته‌ای ناکامل است و باید که تغییر کند. برای بررسی جدی این موضوع ما الزاماً لازم نداریم تا یک تئوری روح داشته باشیم که به اندازه تئوری هسته‌ای خیلی دقیق و به خوبی توسعه یافته باشد. اما لازم داریم که درباره اینکه چگونه تئوری هسته‌ای احتمالاً می‌تواند تغییر کند مشخص و کمی باشیم. باید راهی وجود داشته باشد که مواد روحی با میدانهایی فعل و انفعال کنند که ما از آنها ساخته شده ایم. یعنی با الکترون‌ها یا پروتون‌ها یا هر چیز دیگری. آیا این فعل و انفعال‌ها قوانین حفظ انرژی، مومنتوم و بار الکتریکی را اقناع می‌کنند؟ آیا ماده فعل و انفعال معکوسی با روح دارد یا از اصل کنش و واکنش تخطی می‌کند؟ آیا مواد مجازی روحی و همچنین مواد واقعی روحی وجود دارند و آیا نوسانات کوانتومی مواد روحی بر خصوصیات قابل اندازه‌گیری ذرات معمولی اثر دارند؟ یا اینکه مواد روحی مستقیما با ذرات فعل و انفعال نمی‌کنند و صرفاً بر احتمالات کوانتومی مربوط به نتایج اندازه‌گیری‌ها تأثیر دارند؟ آیا روح یک متغیر پنهان شده است که نقش مهمی در هستی شناسی کوانتومی بازی می کند؟ اگر شما در نظر داشته باشید که یک دوگانه گرا بوده و به روحی غیر مادی باور داشته باشید که هر گونه نقشی در ما به عنوان موجودات انسانی دارد، این سوالات انتخابی نیستند. ما قوانین بازی را با تقاضا برای یک تئوری کاملا شکوفای ریاضی درباره خود روح سرهم نمی‌کنیم. ما در حقیقت می‌پرسیم که چگونه روح قرار است که تئوری ریاضی میدانهای کوانتومی را متأثر کند که ما در زمان حال در دست داریم. برای یک لحظه امکان وجود روح غیرمادی یا سایر اثرات غیر فیزیکی را کنار بگذارید که می توانند بر زندگی ما در اینجا در کره زمین اثری بگذارند. اجازه دهید سرراست‌ترین تفسیر وضع دانش امروزمان را در نظر بگیریم. تئوری هسته‌ای زیربنای خود ما و هر چیزی است که در زندگی روزمره شاهد آن هستیم. این تصویر برای استعدادهای انسانی ما و همچنین برای چگونگی تفکر ما درباره مقام ما در جهان عواقب چیست؟ ما قبلا به واضح‌ترین پیامدهای تئوری هسته‌ای اشاره کردیم. شما نمی‌توانید قاشق را با ذهنتان خم کنید. در واقع شما می‌توانید قاشق را خم کنید، اما با روش‌های رسمی. یعنی با فرستادن پیام‌ها از مغزتان به دستتان تا قاشق را برداشته و آن را خم کند. برهان ساده است. جسم شما من جمله مغزتان فقط از معدودی ذرات شامل الکترون‌ها،
کوارک‌های پایین و کوارک‌های بالا ساخته شده که از طریق معدود نیروها، جاذبه، الکترومغناطیس و نیروهای قوی و ضعیف هسته‌ای با هم فعل و انفعال می‌کنند. اگر شما در نظر ندارید که دستتان را دراز کرده و قاشق را با دستتان خم کنید، هر تأثیری که شما بر آن دارید مجبور است از طریق یکی از این 4 نیرو وارد آید. این امر نمیتواند از طریق یکی از نیروهای هسته‌ای باشد، چون آنها فقط به فاصله‌های کوچک میکروسکوپی میرسند. از طریق نیروی جاذبه هم نخواهد بود، چون این نیرو بسیار ضعیف است. اگر شما درباره تئوری هسته‌ای چیزی نمی‌دانستید، ممکن بود که فکر کنید که می‌توانید تصور کنید که به سهولت نیروی جاذبه را افزایش دهید. یا در غیر این صورت آن را دستکاری کنید. در دنیای واقعی این کار انجام نخواهد شد. مجموعه‌هایی از ذرات از قبیل مغزتان یک میدان جاذبه بسیار قابل پیش‌بینی ایجاد می‌کنند که با انرژی کلی آن تعیین می‌شود. ما در یک فیلم سینمایی افسانه‌ای علمی زندگی نمی‌کنیم. ما میمانیم و الکترومغناطیس برخلاف جاذبه نیروی بالقوه الکترومغناطیس بدن شما واقعاً به اندازه کافی قدرت دارد تا قاشق را خم کند. در واقع این همان اتفاقی است که رخ می‌دهد وقتی شما از دست‌هایتان استفاده می‌کنید. همه شیمی اساساً ناشی از نیروهای الکترومغناطیسی است که بر الکترون‌ها و یون‌ها، اتم‌هایی که الکترون‌های کمتر یا بیشتری از پروتون‌ها دارند، اعمال اثر می‌کنند. به منظور ساده سازی زیاد یک فرآیند زیست‌شناسی پیچیده را در نظر بگیرید. اینکه انقباض عضلانی وقتی اتفاق می‌افتد که یون‌های کلسیم نوعی پروتئین را تحریک کرده تا پروتئین دیگری را با استفاده از انرژی ذخیره شده در آدنوزین ترایفاسفیت منقبض کند. این یک بازی دو طرفه بین تجمعات متوسطی از الکترون‌ها، یون‌ها و میدان‌های الکترومغناطیسی است. اما کافی است تا دلربایی لازمی برای خم کردن قاشق هر طوری که دلتان می‌خواهد را تهیه کند. شما ممکن است تصور کنید که مغز می‌تواند به طریق انرژی الکترومغناطیسی را طوری متمرکز کند تا نیروی تاثیرگذار بر اشعاع دوردست خلق کند، بدون اینکه آنها را واقعاً لمس کند. در حالی که مغز مملو از ذرات باردار است، اما تا حد زیادی میدانهای الکتریکی مربوط به آنها خنثی می‌شوند، چون که تعداد مساوی از پروتون‌های با بار مثبت و الکترون‌های با بار منفی در مغز وجود دارند. فرضاً این ذرات می‌توانند به اطراف حرکت کرده و به راه صحیحی طوری به خودشان ترتیبی بدهند که میدان الکتریکی یا مغناطیسی را خلق کنند که بتوانند یک قاشق را از راه دور خم کنند. ذرات باردار در حالت سکون با میدانهای الکتریکی احاطه شده‌اند، در حالی که ذرات باردار در حال حرکت علاوه بر این میدانهای مغناطیسی هم ایجاد می‌کنند. بالاخره چیزی شبیه به این توسط فرستنده‌ها و گیرنده‌های رادیویی اتفاق می‌افتد. پیام‌ها وقتی فرستاده می‌شوند که ذرات باردار در حال حرکت امواج الکترومغناطیسی ایجاد می‌کنند که شروع به حرکت درآوردن بارها در داخل گیرنده می‌کنند. در نظر گرفتن مغز به مثابه نوعی نقاله اشعه‌ای الکترومغناطیسی قوانین فیزیک را زیر پا نمی‌گذارد، اما برای کارهای دنیوی ما به کار نمی‌آید. خود مغز ظریف و پیچیده است، لذا ما می‌توانیم تصور تولید یک میدان بزرگ الکترومغناطیسی را در آن بکنیم، اما این میدان به محض تولید یک ابزار کند است. قاشق‌ها ظریف و پیچیده نیستند. آنها فقط قطعاتی از فلز خنثی هستند. نه تنها یک میدان الکترومغناطیسی تولید شده توسط مغز دلیل خاصی ندارد تا به طریق دلخواه بر یک قاشق متمرکز شود، اما به طور باور نکردنی ساده خواهد بود تا به دلایل دیگری به این امر توجه کنیم.
هر شی فلزی در حوالی قاشق و شما در فعل و انفعال به این میدان نیرو به اطراف پرواز خواهد کرد و آسان هم خواهد بود تا این میدان را با استفاده از متدهای مرسوم اندازه‌گیری کنیم. احتیاجی به گفتن نیست که چنین میدانی هرگز پیدا نشده است، در حالی که کسب معدودی توهم، ایلوژن یا چشم بندی که گمان خم کردن جادویی قاشق را تولید کرده اند برملا شدند. همین امر برای پدیده‌های دیگر از قبیل طالع‌بینی یا ستاره بینی هم صدق می کند. تنها میدانهایی که شاید از سیارات دیگر به زمین می رسند جاذبه و الکترومغناطیس هستند. نیروی جاذبه حقیقتاً خیلی ضعیف است تا اثری داشته باشد. نیروی جاذبه‌ای که توسط مریخ بر اشیاء روی کره زمین وارد می شود قابل مقایسه با نیروی جاذبه یک نفر است که در نزدیکی شما ایستاده است. در مورد الکترومغناطیس وضعیت حتی از این هم روشن‌تر است. هر پیام الکترومغناطیسی از سایر سیارات توسط نیروهای کره خاکی غرق می شود. هیچ اشکالی ندارد که مطالعات چشم بسته مضاعفی را برای جستجوی اثرات فراروانشناسی یا طالع‌بینی انجام داد. اما این حقیقت که چنین اثراتی با قوانین شناخته شده فیزیک سازگاری ندارند، به این معنی است که شما پیش‌فرض‌هایی را مورد آزمایش قرار می‌دهید که آنقدر به شدت نامحتمل هستند که به زحمتشان نمی‌ارزند. قبول تئوری هسته‌ای به عنوان زیربنای جهان التزامات بسیار عمیق‌تری برای تجربیات دنیای روزمره ما ایجاد می‌کند. مثلا هیچ حیاتی بعد از مرگ وجود نخواهد داشت. هر کدام از ماها به عنوان مخلوقات زنده یک زمان محدودی در اختیار داریم و وقتی آن زمان به سر می‌رسد زندگی ما به سر آمده است. دلیل موجود در پشت سر چنین ادعای فراگیری حتی آسان‌تر از برهان بر علیه حرکت دادن از راه دور یا طالع‌بینی است. اگر ذرات و نیروهای تئوری هسته‌ای بدون هیچ روح غیر مادی همان چیزهایی اند که شکل دهنده هر موجود زنده‌ای هستند، پس اطلاعی که شما را می‌سازد در ترتیبات اتم‌هایی محتوا شده که جسم شما من جمله مغزتان را می‌سازند. برای این اطلاع در خارج از بدن شما هیچ محلی وجود ندارد تا به آنجا برود. یا راهی هم برای آن موجود نیست تا ذخیره و حفظ شود. هیچ ذره یا میدانی وجود ندارد که بتواند آن را انبار کرده و به جایی ببرد. چون این دیدگاهی ممکن است عجیب و غریب به نظر آید، چون که ظاهراً به نظر می رسد که با زنده بودن نوعی انرژی یا نیرو مرتبط است. مطمئناً طوری به نظر می رسد که مثل این است که وقتی کسی می میرد چیزی وجود دارد که دیگر حضور ندارد. در نتیجه طبیعی است که پرسیده شود که وقتی که ما می میریم انرژی مرتبط با زندگی کجا می رود؟ فتوفن قضیه این است که به زندگی به مثابه یک فرایند فکر کنیم، نه یک عنصر. وقتی که یک شمع می‌سوزد، شعله‌ای وجود دارد که آشکارا انرژی حمل می‌کند. وقتی شمع را خاموش کنیم، انرژی جایی نمی‌رود. شمع هنوز هم حاوی انرژی در اتم‌ها و مولکول‌هایش هست. در عوض اتفاقی که می‌افتد این است که فرایند سوختن متوقف شده است. زندگی هم مثل این است و مواد نیست، بلکه یک رده از اتفاقاتی است که می‌افتد. وقتی این فرایند متوقف می‌شود، زندگی پایان می‌پذیرد. زندگی راهی برای صحبت کردن درباره توالی خاصی از اتفاقاتی است که در بین اتم‌ها و مولکول‌هایی رخ می‌دهند که در راه خاصی ترتیب گرفتند. این امر همیشه اینقدر آشکار نبوده است. قرن 19 ها شاهد شکفتن دکترینی بودند به نام حیاتگرایی که بر اساس آن زندگی مرتبط با نوعی جرقه یا انرژی است. که فیلسوف فرانسوی هنری
برگسون آن را به عنوان نیروی حیات برچسب زد. از آن زمان تا حال این ایده به همان راهی رفته که دکترین‌های دیگر قرن 19 رفتند. دکترین‌هایی که عناصر تازه‌ای را مقرر کردند که حالا ما آنها را حقیقتاً به عنوان راه‌های صحبت کردن درباره حرکات مواد معمولی می‌شناسیم. برای مثال فرض بر این بود که فلوژستان نوعی عنصر است که در داخل اجسام قابل شعله‌ور شدن وجود داشته و در حین فرآیند سوختن آزاد می شود. امروزه ما می دانیم که سوختن در حقیقت یک فعل و انفعال شیمیایی سریعی است که در آن مولکول‌ها با اکسیژن ترکیب می شود. به همین منوال کالریک یک مایع پیشفرضی بود که بازنمود گرمایی موجود در یک بدن است که از اشیاء گرمتر به اشیاء سردتر منتقل می شود. حالا ما گرما را به عنوان اندازه‌گیری انرژی قبول داریم که در حرکات بی‌نظم اتم‌ها و مولکول‌ها محتوا شده است. بارها و بارها چیزی که ما یک زمانی به آن به عنوان یک نوع عنصر متمایز فکر می‌کردیم، آشکار شد که یک ویژگی خاص مواد معمولی در حال حرکت هستند. زندگی هم متفاوت نیست. مردم شواهد و مدارکی برای زندگی بعد از مرگ به شکل ادراکات نزدیک به مردن یا حتی مواردی از تناسخ در جسم زنده را پیش کشیدند. اغلب ادعا شده است که بیماران نزدیک به مرگ چیزهایی دیدند که امکان نداشته قبلا دیده باشند و یا کودکان جوان اتفاقاتی از زندگی قبلیشان را به خاطر می‌آورند که نمی‌توانستند از آنها اطلاعی داشته باشند. با بازرسی دقیق ثابت شده است که اکثریت قریب به اتفاق این شهادت دادنها از آنچه که در ابتدا ادعا شده شور و هیجان کمتری داشته است. یکی از مشهورترین آنها الکس مالارکی است که کتابی با عنوان پسری که از بهشت برگشت همراه پدرش کوین نوشته شده است. بعد از اینکه به مقام بهترین کتاب فروش رفته و فیلم تلویزیونی هم از آن ساختند، الکس اقرار کرد که افسانه حضور او در بهشت و ملاقات با عیسی وقتی نزدیک به مرگ بوده کاملا ساختگی است. هیچ مورد از تجربیات ادعا شده بعد از ختم زندگی موضوع پروتکل‌های علمی دقیق قرار نگرفتند. بعضی افراد سعی کردند. مطالعات چندی هم انجام شده که سعی کرده‌اند مدارک و شواهدی برای تجربیات خارج از بدن در بیمارانی پیدا کنند که در مقابله با مرگ قریب الوقوع بودند. محققان به اتاقهای بیمارستان رفته و بدون اطلاع بیماران یا تیم پزشکی نوعی محرک بینایی را در جایی پنهان کرده‌اند که بیماران باید آزاد از جسمشان در هوا معلق شوند تا آن را ببینند. تا امروز هیچ موردی نبوده که این بیماران چنین محرکی را پیدا کرده باشند. وقتی که صحت چنین ادعاهایی را قضاوت می‌کنیم، باید آنها را بر علیه دانش علمی بسنجیم که ما در شرایط بسیار کنترل شده تری جمع‌آوری کرده‌ایم. ممکن است که قوانین شناخته شده فیزیک به طور دراماتیکی اشتباه باشند، به طوری که امکان دهند که آگاهی انسان‌ها بعد از مرگ جسم فیزیکیشان ادامه یابد. اما ممکن هم هست که افرادی حین شرایط افراطی نزدیک به مرگ شاید دچار توهمات می‌شوند و یا اینکه گزارش‌های زندگی‌های قبلی یا اغراق‌آمیز بوده یا ساختگی باشند. هر کدام از ماها باید ضرایب اعتباری پیشینمان را نسبت به این ادعاها انتخاب کرده و به بهترین وجهی که قادریم آنها را بروز کنیم. شاید لجبازی در عقیده و عمل به نظر بیاید که چنین استنتاجات فراگیری درباره استعدادهای انسانی و محدودیت‌ها را از چیزی به محدودی و اسرارآمیزی از قبیل تئوری میدان کوانتومی بیرون بکشیم. اما میدانهای کوانتومی بدون هیچ چون و چرایی بخشی از همان چیزی هستند که ما هستیم. اگر
آنها همه چیزی باشند که ما هستیم، هیچ مشکلی نخواهیم داشت تا الزامات آن حقیقت را برای زندگی‌هایمان بیرون بکشیم. اگر علاوه بر میدانهای کوانتومی چیزی وجود دارد، منطقی است که به دنبال فهمیدن و پیدا کردن شواهد و مدارک آن چیز باشیم که دقیقاً به همان دقیقه و شدت و قابلیت تولید دوباره شده باشد که ما در مورد تئوری میدانی داریم. اگر ما مجموعه هایی از میدانهای کوانتومی فعل و انفعال کننده هستیم، التزامات آن فوق‌العاده بزرگ است. موضوعات تنها اینها نیستند که ما نمیتوانیم قاشق را خم کنیم و یا اینکه وقتی میبینیم زندگی‌هایمان حقیقتاً تمام میشوند. قوانین فیزیکی که بر این میدانها حکم روایی میکنند به طور پابرجایی بیفاعل و غیر غایت‌گرایانه هستند. مقام ما به عنوان بخشایی از جهان فیزیکی دلالت بر این دارد که هیچ هدف فراگیری، حداقل نه در نهاد جهانی برای خودمان، برای زندگی انسانها وجود ندارد. در نهایت ایده عمیق از شخص راهی برای صحبت کردن درباره جنبه‌های خاصی از واقعیت زیربنایی است. یعنی راه خوبی برای صحبت کردن است و ما دلایل خوبی داریم تا همه عواقب این توصیف را جدی بگیریم. من جمله این حقیقت را که انسان‌ها اهداف شخصی داشته و می‌توانند برای خودشان تصمیم بگیرند. وقتی که ما شروع به تصور نیروها یا رفتارهایی می‌کنیم که در تضاد با قوانین فیزیکی هستند، همان وقتی است که خودمان را سرگردان می‌کنیم. اگر دنیایی که ما در آزمایشاتمان می‌بینیم فقط جزء ناچیزی از یک واقعیت به مراتب بزرگتری است، بقیه واقعیت باید به طریقی بر دنیای اعمال نفوذ کند که ما می‌بینیم. در غیر این صورت اهمیت زیادی نخواهد داشت. و اگر بر ما اعمال اثر می‌کند، این دلالت ضمنی بر تغییر دادن قوانین فیزیکی است، آنطور که آنها را می‌فهمیم. نه تنها ما هیچ مدرکی به نفع چنین تغییر دادنی نداریم، ما حتی هیچ پیشنهاد خوبی هم برای فرمی نداریم که احتمالاً باید بگیریم. در این ضمن مسئولیت طبیعت‌گرایان این است که نشان دهند که یک جهان منحصراً فیزیکی که از میدانهای کوانتومی فعل و انفعال کننده‌ای ساخته شده، واقعاً قادر است تا شرحی برای دنیای ماکروسکوپی تجربیات ما ارائه دهد. آیا ما می توانیم بفهمیم که چگونه نظم و پیچیدگی بدون هیچ هدفی متعالی در دنیا برمیخیزند، حتی در مقابله با بی‌نظمی افزایش یابنده‌ای که قانون دوم ترمودینامیک بر آن دلالت دارد؟ آیا می توانیم مفهومی از آگاهی و تجربیات درونیمان بسازیم بدون اینکه متوسل به عناصر یا خاصیت‌هایی شویم که ورای فیزیک خالص هستند؟ آیا ما می توانیم معنی و اخلاقیات را به زندگی‌هایمان بیاوریم و معقولانه در این باره صحبت کنیم که چه چیزی درست است و چه چیزی غلط؟ اجازه دهید ببینیم می توانیم چنین کنیم. تصویر بزرگ. نویسنده شان کارول. انتشارات آوای بوف. avayaboof.com. بخش 4، پیچیدگی. جهان یک فنجان قهوه است. ویلیام پیلی که یک کشیش انگلیسی بود، در آخر قرن 18 از شما خواسته بود تا در یکی از بیشه‌زارهای بریتانیا راهپیمایی را تصور کنید. ناگهان وقتی که انگشتان پایتان به سنگی برخورد می کند، خیال پردازی شما فرو می ریزد. پیلی فکر کرد که شما عصبانی می شوید، اما کاری که نخواهید کرد این است که تعجب کنید که چنین سنگی ممکن است از کجا آمده باشد. سنگ‌ها از انواع چیزهایی هستند که به طور طبیعی انتظار می رود که وقت راهپیمایی در مزارع به آنها برخورد کنید.
حالا به جای آن تصور کنید که شما 1 ساعت جیبی را موقع راه رفتن روی زمین ببینید. در اینجا شما 1 معما دارید. این ساعت چگونه به اینجا رسیده است؟ مسلماً معمای مشکلی نیست. فرضاً 1 نفری وقتی که مثل شما راهپیمایی می‌کرده آن را آنجا انداخته است. نکته پیلی این بود که شما هرگز تصور نمی کنید که آن ساعت از زمانهای بسیار قدیمی آنجا نشسته باشد. سنگ 1 توده ساده ای از ماده است. اما 1 ساعت 1 مکانیزم ظریف و هدفمند است. آشکار است که کسی باید آن را ساخته باشد. 1 ساعت دلالت ضمنی بر 1 ساعت ساز دارد. پیلی ادامه می دهد که این امر برای بسیاری از چیزها در طبیعت صدق می کند. او برهان می کند که هر چیزی را که ما به صورت مخلوقات زنده در دنیای طبیعی می بینیم همگی تظاهری از 1 طرح هستند. نه تنها پیچیدگی بلکه ساختاری که به طور واضحی برای هدف خاصی وقف داده شدند. او نتیجه گیری می کند که طبیعت محتاج 1 ساعت ساز است. 1 طراحی که پیلی او را خدا معرفی می کند. این برهانی است که ارزش در نظر گرفتن دارد. اگر شما 1 ساعتی را پیدا کنید که روی زمین افتاده، واقعا نتیجه می گیرید که کسی واقعا آن را طراحی کرده است و مکانیزم‌های خاصی درون بدن ما وجود دارند که برای مثال به ما کمک می کنند تا وقت را بگوییم. در بین آنها پروتئینی است که هوشمندانه کلاک نامگذاری شده است که محصولش نقش مهمی در تنظیم ریتم شبانه روزی ما بازی می کند. بدن انسان به مراتب پیچیده تر از 1 ماشین مکانیکی است. این نتیجه گیری که موجودات زیست شناسی طرح‌ریزی شده اند به نظر نمی رسد که جهش بزرگی باشد. پاورقی برای مطالعه این مکانیزم پیچیده به فصل خواب کتاب خلقت و تکامل مغز و روان مراجعه کنید. مترجم. ما ممکن است که درباره جای دقیقی که به آن پرش می‌کنیم احتیاط به خرج دهیم. دیوید هیوم در کتاب گفتمان‌ها در باب دین طبیعی حتی قبل از اینکه پیلی نسخه قیاس ساعت ساز را طرحی عامه پسند کند به طور نسبتاً متقاعد کننده‌ای برهان کرد که تفاوت قابل توجهی بین 1 طراح و ایده عرفی ما از خدا وجود دارد. به هر حال برهان پیلی نیروی متقاعد کننده زیادی دارد و تا امروز هم به عامه پسند بودنش ادامه داده است. ایمانوئل کانت در نوشته‌هایش در سال 1784 به این فکر کرد که هرگز نیوتنی برای 1 پره علف وجود نخواهد داشت. مطمئناً شما می توانید قوانین مکانیکی غیر قابل انعطافی را که بر حرکات سیاره‌ها و پاندول‌ها حکم روایی می کنند ابداع کنید. اما برای شرح دنیای حیاتی شما باید فراتر از طرح‌های فاقد تفکر بروید. باید چیزی وجود داشته باشد که شرح دهنده طبیعت هدفمند مخلوقات زنده باشد. امروزه ما اطلاعات بهتری داریم. ما حتی می‌دانیم که نیوتن در مورد پره علف به چه کسی تبدیل شد. اسم او چارلز داروین بود. داروین در سال 1859 کتاب درباره خاستگاه انواع به وسیله انتخاب طبیعی منتشر کرد که در آن پایه‌هایی برای تئوری مدرن تحول و تکامل بنیان نهاد. پیروزی عظیم داروین نه تنها شرح تاریخ حیات بود که در فسیل‌های ثبت شده آشکار است، بلکه انجام این کار بدون توسل به هر نوع هدف یا هدایت خارجی بود. طراحی بدون طراح، همانطور که زیست شناس فرانسیسکو آیالا به آن برچسب زد. اساساً هر زیست شناس حرفه‌ای شاغلی شرحی اساسی را قبول دارد
که داروین برای وجود ساختارهای پیچیده در ارگانیسم‌های زیست شناسی ارائه داده است. در گفته معروف تئودوسیوس دوبژانسکی، هیچ چیز در زیست شناسی مفهومی ندارد مگر بر اساس پرتو تحول و تکامل باشد. اما تحول و تکامل در یک زمینه بزرگ. داروین برای شروع نکته‌اش مخلوقاتی را در نظر می‌گیرد که می‌توانند بقا پیدا کرده و تولید مثل کنند و به طور غیر مترقبه‌ای تحول پیدا کنند و بعد از آن نشان می‌دهد که انتخاب طبیعی چگونه می‌تواند بر این تغییرات غیر مترقبه اعمال نفوذ کرده تا وهم طراحی را تولید کند. پس این مخلوقات در گام اول از کجا آمدند؟ هدف ما طی چند فصل آینده این است که به خاستگاه ساختارهای پیچیده من جمله مخلوقات زنده در زمینه تصویر بزرگ بپردازیم. اما بحث به هیچ وجه محدود به آنها نخواهد بود. جهان یک رده از میدانهای کوانتومی است که از معادلاتی اطاعت می‌کند که حتی بین گذشته و آینده تمایزی برقرار نمی‌کند، تا چه برسد به اینکه متضمن اهداف دراز مدت باشند. چگونه ممکن است که میسر شود که چیزی به سازمانمندی یک انسان به وجود آید؟ جواب کوتاه در 2 قسمت می آید. آنتروپی و ظهور. آنتروپی ارائه دهنده پیکان زمان است و ظهور راهی در دسترس ما می‌گذارد تا درباره ساختارهای تجمعی صحبت کنیم که می‌توانند زنده باشند و تحول و تکامل پیدا کرده و هدف و آرزو داشته باشند. اول ما به موضوع انتروپی می‌پردازیم. در ابتدا به نظر می‌رسد که انتروپی در توسعه پیچیدگی نقشی متضاد داشته باشد. دومین قانون ترمودینامیک میگوید که طی زمان انتروپی سیستم‌های منزوی افزایش پیدا می‌کند. لودویگ بولتزمن انتروپی را اینگونه برای ما شرح می‌دهند. انتروپی راهی برای شمردن تعداد ترتیب‌گیری‌های ممکن میکروسکوپی مواد در یک سیستم است که از منظر ماکروسکوپی متمایز به نظر نمی‌رسند. اگر راه‌های فراوانی وجود دارد تا ذرات موجود در یک سیستم ترتیب مجددی بگیرند بدون اینکه ظاهر اساسی آن سیستم عوض شود، این انتروپی بالاست. اگر تعداد نسبتاً کمی راه موجود باشد، انتروپی پایین است. فرضیه گذشته میگوید که جهان مشهود ما از یک حالت انتروپی پایین شروع کرده است. لذا مشاهده قانون دوم آسان است. با گذشت زمان، جهان از وضع انتروپی پایین به انتروپی بالا عبور می کند. در واقع به این علت که راه‌های بیشتری وجود دارند که انتروپی می تواند بالا باشد. افزایش انتروپی با افزایش پیچیدگی مغایرت ندارد. اما به علت چگونگی ترجمه گاهگاهی واژه‌های تکنیکی به صحبت‌های غیر رسمی می‌تواند مغایر به نظر آید. ما می‌گوییم که انتروپی بی‌نظمی یا غیر مترقبه بودن است و اینکه همیشه در سیستم‌های منزوی مثل جهان افزایش پیدا می‌کند. اگر تمایل کلی مواد این است که بیشتر غیر مترقبه و بی‌سامان شوند، ممکن است به نظر عجیب آید که زیرسامانه‌های به شدت سازمان یافته هستی پیدا کنند بدون اینکه هیچ نیروی هدایت کننده‌ای در پشت صحنه کار کند. پاورقی. موضوع انتروپی و کاهش آن در سیستم‌های حیاتی باز که زنده هستند و دائما از انرژی آزاد محیط برای جلوگیری از افزایش انتروپی سیستم‌هایشان کوشش می‌کنند را من در کتابچه دوم کتاب سیر تفکری در آفریدگارها، آفرینش و آفریده‌ها آوردم. در همین بخش از کتاب است که شرح بیشتری درباره سیستم‌های طالع یا ظهوری در حیات نیز آورده شده است که به نظر من موجب افزایش پیچیدگی یا تکامل در سامانه حیات شده است. تقلای اصلی سیستم‌های حیاتی در تأخیر انداختن مرگ و
ادامه دریافت انرژی از محیط است تا برخلاف تمایل طبیعت و پیکان زمان آنتروپی وجودشان را ثابت نگه داشته و از افزایش آن جلوگیری کنند. البته با کهولت تدریجاً در این امر با مبارزه‌ای پیروز نشدنی مواجه هستند. مرگ وضعی است که با تباهی و فروریزی ساختارهای متشکل بدن ارگانیسم آنتروپی سامانه‌اش را به حد اکثر می‌رساند. مترجم. یک پاسخ شایعی برای این دلواپسی وجود دارد که کاملا صحیح است، اما به خوبی به دلواپسی زیربنایی نمی‌پردازد. پاسخ این گونه است: قانون دوم بیانی درباره رشد انتروپی در سیستم‌های بسته یا منزوی است، یعنی سیستم‌هایی که با محیط خارج فعل و انفعال نمی‌کنند. البته که در سیستم‌های باز که انرژی و اطلاعات را با دنیای خارج مبادله می‌کنند، انتروپی می‌تواند پایین برود. انتروپی یک بطری شرابی که شما در یخچال گذاشته اید پایین می‌رود، چون که درجه حرارتش پایین می‌رود و انتروپی اتاق شما وقتی که تمیزش می‌کنید پایین می‌رود. هیچ کدام از اینها قوانین فیزیک را زیر پا نمی‌گذارند، چون که انتروپی کلی جهان هنوز هم بالا می‌رود. یخچال از عقبش گرما خارج می‌کند و انسان‌ها وقتی اتاقشان را تمیز می‌کنند، عرق کرده، قرولون کرده و حرارت از دست می‌دهند. در حالی که این پاسخ به ظاهر دلواپسی جواب می‌دهد، اما از روحیه آن کناره می‌گیرد. ظهور ساختارهای پیچیده در مکانی مانند سطح کره زمین کاملا با قانون دوم ترمودینامیک سازگاری دارد و احمقانه است که غیر این فکر کنیم. کره زمین یک سیستم به شدت بازی است که به جهان پرتو افکنی کرده و در تمام اوقات انتروپی کلیش را افزایش می‌دهد. مسئله این است که در حالی که این امر شرح می‌دهد که سیستم‌های سازماندار می‌توانند در کره زمین پا به هستی بگذارند، اما شرح نمی‌دهد که چرا این سیستم‌ها واقعاً این کار را انجام می‌دهند. یک یخچال انتروپی محتویاتش را پایین می‌آورد، اما فقط با سرد کردن آنها، نه با ظریف‌تر یا پیچیده‌تر کردن آنها. و اتاق را می‌توان تمیز کرد، اما در تجربه ما به نظر می‌رسد که دقیقاً محتاج همان چیزی است که پیلی درباره آن صحبت می‌کرد. یک ذکاوت خارجی تا کار را انجام دهد. اتاق‌ها خود به خود را تمیز نمی‌کنند، حتی اگر ما به آنها اجازه دهیم با محیط فعل و انفعال کنند. ما هنوز هم محتاج این هستیم که بفهمیم که چگونه و چرا قوانین فیزیک مخلوقات پیچیده، توافق کننده، هوشمند، مسئول، تحول پذیر و دلسوزی مانند من و شما را برپا کردند. منظور ما از ساده و پیچیده چیست و اینها چگونه به انتروپی مربوط می شوند؟ به طور بینشی ما پیچیدگی را با انتروپی پایین و سادگی را با انتروپی بالا مرتبط می کنیم. بالاخره اگر انتروپی غیر مترقبه بودن یا بیسامانی است، با چگونگی تفکر ما درباره مکانیزم‌های ظریفی به نظر متضاد می‌آید که ما در ساعت موچی یا آرمادیلو می‌یابیم. بصیرت ما در اینجا کمی بیراهه می‌رود. به مخلوط کردن خامه با قهوه در داخل یک لیوان شیشه‌ای فکر کنید. چون که ما در اینجا یک آزمایش فیزیک انجام می دهیم، نه یک آداب صبحگاهی. اجازه دهید که اول به آرامی خامه را بالای قهوه بریزیم و بعداً آنها را با قاشق با هم مخلوط کنیم. قاشق یک تأثیر خارجی است، نه یک تأثیر هدایت کننده یا ذکاوتمند. این سیستم در ابتدا انتروپی پایینی دارد. نسبتاً راه‌های اندکی وجود دارند تا اتم‌ها را در خامه و قهوه ترتیب تازه‌ای بدهیم بدون اینکه ظاهر ماکروسکوپی آن را عوض کنیم. ما می‌توانیم تک تک مولکول‌های خامه یا تک تک مولکول‌های قهوه را بین خودشان جابجا کنیم،
اما وقتی که شروع به مبادله قهوه و خامه کردیم، لیوان شیشه‌ای ما متفاوت به نظر می رسد. در آخر همه چیزها با هم مخلوط شده و انتروپی نسبتاً بالا خواهد رفت. در نهایت همه چیزها با هم مخلوط شده و انتروپی نسبتاً بالا خواهد رفت. ما می توانیم هر ذره مخلوط را با هر ذره دیگری در سیستم عوض کنیم و سیستم اساساً به همان شکل باقی خواهد ماند. انتروپی طی این فرآیند بالا می رود. درست به همان صورتی که قانون دوم ما را راهنمایی می کند تا انتظار آن را داشته باشیم. اما این امر حقیقت ندارد که با افزایش انتروپی پیچیدگی کاهش پیدا می کند. اولین ترکیب بندی را در نظر بگیرید که خامه و قهوه کاملا از هم جدا هستند. این انتروپی پایین است، اما سادگی را هم نشان می دهد. خامه در بالا، قهوه در پایین است و هیچ چیزی دیگر اتفاق نمی افتد. ترکیب بندی نهایی که همه چیزها با هم مخلوط شده‌اند نیز به شدت ساده است. این گفته که همه چیزها با هم مخلوط شده‌اند کاملا مشخص کننده وضع آن است. این مرحله بینابینی یعنی بین انتروپی پایین و انتروپی بالاست که موضوعات پیچیده به نظر می آیند. رشته‌هایی از خامه به طرز ظریف و زیبایی در قهوه فرو می روند. سیستم‌های قهوه و خامه رفتارهایی را در معرض دید قرار می‌دهند که از مشخص کردن ساده لوحانه افزایش انتروپی با پیچیدگی کمتر بسیار متفاوت است. همانطور که قانون دوم می‌گوید انتروپی بالا می‌رود، اما پیچیدگی اول بالا می‌رود و سپس پایین می‌آید. حداقل این همان چیزی است که به نظر ما می‌رسد. ما هنوز هم تعریف دقیقی از مقصودمان از پیچیدگی ارائه نداده‌ایم، آنطوری که برای انتروپی انجام دادیم. تا حدی علت این است که هیچ تعریفی برای پیچیدگی وجود ندارد که در همه وضعیت‌ها کار کند. سیستم‌های متفاوت پیچیدگی را به راه‌های متفاوتی نشان می‌دهند. این یک ویژگی است، نه یک اشکال. پیچیدگی به فرم‌های مختلفی می‌آید. ما می‌توانیم درباره پیچیدگی یک الگوریتم خاصی که برای حل یک مسئله طرح‌ریزی شده سوال کنیم، یا درباره پیچیدگی یک ماشینی که به بازخورد واکنش می‌کند، یا درباره پیچیدگی یک تصویر ساکن یا یک طرحی سوال کنیم. اکنون اجازه دهید که گرایش وقتی که آن را ببینیم آن را خواهیم شناخت را نسبت به پیچیدگی اتخاذ کنیم تا آماده باشیم که وقتی شرایط لازم دارند تعریف رسمی تری از آن بسازیم. این فقط یک فنجان قهوه نیست که در آن پیچیدگی افزایش یافته و بعد با افزایش انتروپی محو می شود. همه جهان به طور تام و تمامی دقیقاً همین کار را انجام می دهد. یعنی در اعصار اولیه نزدیک به بیگ بنگ انتروپی بسیار پایین بوده است. حالت جهان هم به شدت ساده بوده است. یعنی داغ، متراکم، یک نواخت و به سرعت در حال انبساط بوده است. این یک توصیف کاملی از وضع در جریان آن زمان هاست. یعنی هیچ تفاوت واقعی در وضع جهان از یک محل به محل دیگر وجود نداشته است. در آینده دوردست انتروپی بسیار بالا خواهد رفت، اما شرایط بار دیگر ساده خواهند بود. اگر به اندازه کافی صبر کنیم، جهان سرد و خالی به نظر خواهد رسید و یک نواختی‌اش را دوباره به دست خواهد آورد. تمامی ماده و تشعشعاتی که ما در زمان حال می‌بینیم، افق قابل دید ما را ترک کرده و با انبساط فضا رقیق خواهند شد. ما بین گذشته دور و آینده دوردست، این امروز است که جهان دارای انتروپی متوسط و پیچیدگی بالایی است. طی چندین میلیارد سال گذشته که آشفتگی‌های کوچک در غلظت ماده به صورت سیارات، ستاره‌ها و کهکشان‌ها رشد کرده اند، ترکیب بندی صاف و یک نواخت اولیه
به طور روزافزونی ناصاف شده است. این امور تا ابد ادامه پیدا نمی کنند. همانطور که در فصل 6 دیدیم، بالاخره همه ستاره ها خواهند سوخت. سیاهچاله ها آنها را بلعیده و بعد از آن حتی سیاهچاله ها هم تبخیر می شوند. افسوس که عصر کردار پیچیده‌ای که جهان ما در این زمان از آن برخوردار است، عصری موقتی است. تشابه بین توسعه پیچیدگی در فنجان‌های قهوه و جهان، حتی با وجود اینکه انتروپی دائما در حال افزایش است، هیجان آور است. آیا ممکن است که یک قانون جدیدی از طبیعت در قیاس با قانون دوم ترمودینامیک وجود داشته باشد که باید پیدا شود تا تحول پیچیدگی را طی زمان خلاصه کند؟ جواب خلاصه این است: نمیدانیم. جواب کمی طولانی تر این است که نمیدانیم، اما ممکن است و اگر چنین باشد دلیل خوبی وجود دارد که باور داشته باشیم که متناسب با آن فرمول پیچیده‌ای خواهد بود. من دقیقاً درباره همین موضوع در تحقیقات خودم همراه با همکارانم اسکات آرنسون، وارن موهن، لورن آلتلتی و برنت وارنس مشغول به کار بودیم. همه چیز در کشتی شروع شد که در دریای شمال سفر می‌کرد. مسافرت بخشی از یک کنفرانس بین رشته‌ای بود که وقف طبیعت زمان شده بود که به طور تحت لفظی کنفرانسی بین‌المللی بود. کنفرانس در کشتی از شهر برگن در نروژ شروع و با رسیدن به کوپنهاگ در دانمارک پایان یافت. من سخنرانی افتتاحیه را دادم و اسکات در حضار بود. من کمی با استفاده از قهوه و جهان برای مثال درباره این امر صحبت کردم که چگونه به نظر می آید که پیچیدگی با تحول سیستم‌های بسته می آید و می رود. اسکات یکی از کارشناسان پیچیدگی محاسبه‌ای است که سوالات متفاوت را بر اساس مشکل بودن آنها برای حل در فقره‌های سازمان می‌دهد. او به اندازه کافی شیفته شد تا درباره ساده کردن مسئله فکر کند. او لورن را که در آن زمان هنوز دانشجوی MIT بود را به استخدام درآورد تا یک رمز کامپیوتری ساده را بنویسد که بازنمود یک ماشین خودکاری باشد که مخلوط شدن قهوه و خامه با هم را شبیه سازی کند. وقتی که ما اولین پیشنویس یک مقاله را نوشتیم و آن را در اینترنت قرار دادیم، برنت به ما نوشت تا عیب و ایراد موجود در نتایج ما را گوشزد کند. نه چنان ایرادی که ایده‌ای اساسی را بی‌پایه کند، اما ایرادی که نشان می‌داد که مثال خاصی که ما به آن نگاه می‌کنیم مورد مناسبی نیست. در روحیه پیشبرد علم به جای اینکه برنت را تحریم کنیم و سعی کنیم که حرفه علمیش را به عنوان مجازات برای گستاخیش خراب کنیم، تشخیص دادیم که حق با اوست و او را به همکاری دعوت کردیم. اسکات وارن را که یکی از دانشجویان MIT بود بسیج کرد تا رمز را به روز کرده و شبیه سازی های بیشتری انجام دهد تا اینکه ما بالاخره مشکلات را حل کردیم. پیشرفت با شکوه علم این گونه است. ما برای تحقیقمان مخصوصاً علاقه به چیزی داشتیم که آن را پیچیدگی ظاهری فنجان قهوه خواندیم. این موضوع مربوط به چیزی است که دانشمندان کامپیوتر آن را پیچیدگی الگوریتمی یا کولمو-گرو، یک رشته از بیت ها می‌خوانند. هر تصویری را می‌توان به صورت یک رشته از بیت ها برای مثال در یک فایل اطلاعاتی بازنمود کرد. ایده این است که یک زبان کامپیوتری را در دست بگیریم که قادر است این گونه رشته ها را بازدهی کند. مانند 1 0 0 0 1 0 1 1 0 1 1 1 0 1. پیچیدگی الگوریتمی یک رشته حقیقتاً طول کوتاه‌ترین برنامه‌ای است
که وقتی اجرا می شود آن رشته را بازدهی کند. طرح‌های ساده پیچیدگی کمی دارند، در حالی که رشته‌های کاملا غیر مترقبه پیچیدگی بالایی دارند. حقیقتاً تنها راه برنداد یا بازدهی کردن آنها این است که یک بیانیه‌ای پرینت کرد که شامل یک نسخه صریح و روشنی از رشته باشد. به هدف مشخص کردن تصاویر خامه که با قهوه مخلوط می‌شوند، اختلالات اتفاقی به عنوان ساده به حساب می‌آیند، نه پیچیده. لذا متعاقب تلقی بولتزمن از انتروپی، ما پیچیدگی ظاهری را با دانه درشت کردن تعریف کردیم. ما به جای اینکه موقعیت تک تک ذرات را مشاهده کنیم، به تعداد میانگین آنها در یک ناحیه کوچکی از فضا نگاه کردیم. پس پیچیدگی ظاهری پیچیدگی الگوریتمی توزیع دانه درشتی خامه و قهوه است. این راه خوبی است برای رسمی کردن ایده بینشی ما از این است که یک تصویر به چه پیچیدگی میتواند به نظر آید. پیچیدگی‌های ظاهراً بغرنج با تصویر دانه درشت شده مطابقت می‌کنند که حاوی تعداد زیادی از ساختارهای جالب توجه‌اند. متاسفانه راهی وجود ندارد تا مستقیما پیچیدگی ظاهری اندازه‌گیری شود، اما تخمین بسیار خوبی در دست است. فقط تصویر را در یک الگوریتم فایل فشرده ساز نصب کن. همه کامپیوترها برنامه‌هایی دارند تا این کار را انجام دهند. لذا ما آماده برای رفتن بودیم. در شروع شبیه سازی پیچیدگی ظاهری پایین است. یک توصیف کامل فقط خامه در بالا، قهوه در زیر است. در پایان پیچیدگی ظاهری دوباره پایین می رود. تنها چیزی که ما لازم داریم بگوییم این است که مقدار مساوی از خامه و قهوه در هر نقطه‌ای وجود دارد. در مرحله بینابینی، یعنی وقتی که مخلوط کردن اتفاق می‌افتد، موضوعات جالب توجه می‌شوند. چیزی که ما پیدا کردیم این بود که پیچیدگی الزاماً ایجاد نمی‌شود. اینکه ایجاد شود یا نشود به فعل و انفعال بین خامه و قهوه با یکدیگر بستگی دارد. به طور کلی اگر مولکول‌های قهوه و خامه فقط با مولکول‌های همجوارشان فعل و انفعال کنند، شما آنقدر ایجاد پیچیدگی نخواهید دید. همه چیزها به آرامی با یکدیگر مخلوط می‌شوند، به جای اینکه یک طرح کج و معوجی از رشته‌های پیچکی را شکل دهند. اگر ما اثر دوربردی را معرفی کنیم، در قیاس با قاشقی که قهوه را به هم می‌زند، وقتی خواهد بود که موضوعات جالب توجه می‌شوند. مرز بین خامه و قهوه به جای اینکه فقط با هم تیره شوند، یک جنبه فرکتال به خودش می‌گیرد. تصاویر به دست آمده درجات بالایی از پیچیدگی ظاهری دارند. برای اینکه آنها را دقیقاً وصف کنیم، باید شکل ظریف مرز خامه و قهوه را مشخص کنیم که محتاج مقدار اطلاعات نسبتاً زیادی است. رابطه بین فرکتال و پیچیده بیش از یک رابطه تزئینی است. فرکتال یک شکل هندسی است که در هر بزرگنمایی اساساً به همان شکل به نظر می‌رسد. در خامه و قهوه ما تقریباً طرح‌های فرکتالی را می‌بینیم که قبل از اینکه بالاخره در موازنه محو شوند، در پیکربندی مولکول‌ها ظاهر می‌شوند. این یکی از نشانه‌های پیچیدگی است. وقتی که خیلی دقیق و یا وقتی که ما سرسری به آن نگاه می‌کنیم، فقط با معدودی از قسمت‌های حرکت کننده چیزهای جالبی در جریان هستند. هم در فیزیک و هم در زیست شناسی پیچیدگی غالباً به سبک سلسله مراتبی ظهور می‌کند. قطعات کوچک گرد هم آمده واحدهای بزرگتری را می‌سازند که بعداً این واحدها گرد هم آمده و واحدهای بزرگتری را برپا می‌کنند و به همین منوال. واحدهای کوچک وقتی که با یکدیگر در تمامیت سیستم فعل و انفعال می‌کنند، یک پارچگی خودشان را حفظ می‌کنند. در این طریق شبکه‌هایی برقرار می‌شوند که رفتار روی هم رفته پیچیده‌ای نشان می‌دهند که از قوانین ساده زیربنایی ظهور می‌کنند.
ماشین خودکار فنجان قهوه آنقدر سیستم ساده‌ای است که نمی‌تواند به طور پایداری الگوی این فرآیند شود. ماشین خودکار فنجان قهوه آنقدر سیستم ساده‌ای است که نمی‌تواند به طور پایداری الگوی این فرآیند شود. اما ظاهر شدن یک شکل فرکتال یادآوری بر این امر است که پیچیدگی تا چه اندازه می‌تواند تنومند و طبیعی باشد. اگر ادامه دهید، پیچیدگی ظاهری ناپدید می‌شود. همه خامه و قهوه در حقیقت با هم مخلوط می‌شوند. اگر به اندازه کافی صبر کنیم، هر سیستم منزوی به تعادل خواهد رسید که در آن هیچ اتفاق جالب توجهی رخ نمی‌دهد. بنابراین هیچ قانون طبیعی وجود ندارد که بگوید که پیچیدگی الزاماً از انتروپی پایین به انتروپی بالا تحول می‌یابد، اما می‌تواند تولید شود. اینکه تولید شود یا نشود به جزئیات سیستمی بستگی دارد که شما به آن فکر می‌کنید. به نظر می‌آید که در قدرت یک شبیه‌سازی ساده کامپیوتری موضوع کلیدی وجود اثراتی است که به فاصله‌های درازی گسترش پیدا می‌کنند، یا اینکه فقط ذراتی را درگیر می‌کنند که درست کنار هم هستند. در دنیای واقعی وقتی که ذرات با یکدیگر برخورد می‌کنند، هم فعل و انفعالاتی در فاصله‌های کوتاه نشان می‌دهند و هم با آنهایی که در فاصله‌های دوردستری هستند، مانند اثر جاذبه یا الکترومغناطیس. وقتی که جهان انبساط پیدا کرده و سرد می‌شود و ما ساختارهای پیچیده را می‌بینیم، چیزی که می‌بینیم فعل و انفعال بین اثرات رقابت کننده هستند. انبساط جهان چیزها را از هم جدا می‌کند. نیروهای دو جانبه جاذبه آنها را به هم نزدیکتر می‌کشاند. میدانهای مغناطیسی آنها را به جوانب هل می‌دهند. تصادف بین اتم‌ها ماده را به اطراف هل داده و به آنها امکان می‌دهد تا سردتر شوند. اگر ساختارهای جالب توجه می‌توانند در یک شبیه‌سازی کامپیوتری با چیزی که بیشتر از نقطه‌های سیاه و سفید نیستند ظاهر شوند، جای تعجب نیست که این ساختارها در چیزی چند وجهی مانند جهان در حال انبساط هم ظاهر شوند. تظاهر پیچیدگی فقط با انتروپی افزایش یابنده سازگاری ندارد، بلکه بر آن اتکا دارد. سیستمی را تصور کنید که هیچ پیش‌فرض قبلی نداشته و واقعاً از ابتدای امر در یک حالت متعادل انتروپی بالایی قرار گرفته است. در آن هرگز پیچیدگی پیدا نمی شود. همه سیستم بدون هیچ سیمای خاص و غیر جالبی باقی خواهند ماند. تنها دلیلی که ساختارهای پیچیده اصلاً شکل می گیرند به این علت است که جهان مفعول یک تحول تدریجی از یک انتروپی بسیار پایین به انتروپی بسیار بالایی است. بی‌نظمی در حال رشد است و همین امر دقیقاً همان چیزی است که امکان می‌دهد پیچیدگی ظاهر شده و برای مدت‌های طولانی دوام بیاورد. قوانین میکروسکوپی فیزیک گذشته و آینده را از هم تشخیص نمی‌دهند. لذا هر تمایلی که چیزها به رفتاری متفاوت در یک جهت زمان برخلاف جهت دیگر دارند، چه تولد و مرگ باشد و چه تحول زیستشناسی یا ظاهر شدن ساختارهای پیچیده، باید بالاخره در یک پیکان زمان و لذا در قانون دوم ترمودینامیک ردیابی شود. افزایش انتروپی طی زمان به سهولت به جهان سرزندگی می‌بخشد. پیچیدگی ظاهری همه آن چیزهایی را که در ذهن مردم هست، وقتی که کار کردن یک ساعت یا چشم انسان را تحسین می‌کنند به دست نمی‌آورد. چیزی که اینها را خارق‌العاده می‌کند، چگونگی کار هماهنگ قطعات متفاوت با هم است تا کمک کنند به چیزی دستیابی پیدا شود که به نظر می‌رسد که نوعی هدف باشد. ما باید کمی سخت‌تر کوشش کنیم تا ببینیم چگونه این رفتارها می‌توانند از طریق کار ماده بدون ذهنی سر برآورند که قوانین فیزیکی را اطاعت می‌کنند. جای تعجب نیست که بار دیگر جواب را می‌توان در رشد انتروپی و پیکان زمان ردیابی کرد. وقتی که ما راهمان را از میدانهای کوانتومی و ذرات به انسان پشت سر می‌گذاریم، سوژه‌هایی که با آنها سر و کار داریم مشکل‌تر و مشکل‌تر شده و اظهار نظرهای ما کمتر و کمتر
قطعی و مسلم می شوند. فیزیک ساده ترین همه علوم است و فیزیک بنیانی یعنی مطالعه قطعات اساسی واقعیت در عمیق‌ترین سطح آن از همه ساده تر است. ساده نه از مفهومی که مسائل تکلیف شب دانش‌پژوهان ساده هستند، اما ساده در این مفهوم که حقه گالیله در چشم پوشی از استحکاک و مقاومت هوا زندگی ما را راحت تر کرده است. ما می توانیم رفتار یک الکترون را بدون نگرانی درباره نوترونی ها یا بوزان های هیگ یا حتی اطلاع زیادی درباره آنها حداقل با تخمین و تقریب خوبی مطالعه کنیم. جنبه‌های غنی و چند وجهی لایه‌های ظهوری جهان وقتی که ما شروع به بررسی شیمی، زیستشناسی یا تفکر و رفتار انسانی می‌کنیم، خیلی با دانشمندان کنجکاو همسانی ندارد. تمامی قطعات اهمیت دارند و همه آنها به طور یکپارچه‌ای هم اهمیت دارند. ما هم به همان نسبت برای مثال در مقایسه با آنچه که از تئوری هسته‌ای داریم پیشرفت‌های کمتری در به دست آوری فهم کاملی از آنها داریم. دلیلی که کلاس‌های فیزیک آنقدر مشکل به نظر می‌آیند به این علت نیست که فیزیک آنقدر مشکل است. علتش این است که ما آنقدر درباره آن می‌دانیم که مقدار زیادی موضوع برای یادگیری وجود دارند و علت ادعای اخیر این است که فیزیک به طور بنیادی نسبتاً ساده است. هدف ما ارائه طرحی معقول است که بتوان در نهایت جهان را بر اساس طبیعت گرایی فهمید. ما نمی‌دانیم حیات چگونه شروع شده است یا آگاهی چگونه کار می‌کند. اما می‌توانیم برهان کنیم که دلیل کمی وجود دارد یا دلیلی وجود ندارد که برای شرح صحیح به ورای دنیای طبیعی نگاه کنیم. ما می‌توانیم همیشه در این باور اشتباه کنیم، اما می‌توانیم در مورد هر باور دیگری هم اشتباه کنیم. سوالی که فهم ما از زندگی انسان‌ها با آن چیزی مطابقت می‌کند که ما درباره فیزیک زیربنایی می‌دانیم، محدودیت‌های جالب توجهی بر موضوعی می‌گذارد که حیات چیست و چگونه کار می‌کند. اطلاع از ذرات و نیروهایی که ما از آنها ساخته شده ایم به ما اجازه می‌دهد تا با اطمینان زیادی نتیجه گیری کنیم که زندگی‌های فردی طیف محدودی دارند. بهترین تئوری‌های کائناتی ما در حالی که به مراتب کمتر از تئوری هسته‌ای مسلم هستند، این تصور را ایجاد می‌کنند که حیات به عنوان یک مفهوم وسیع‌تری نیز یتناهی است. به نظر می‌رسد که جهان شاید به یک تعادل حرارتی خواهد رسید. در آن نقطه برای هیچ چیز زنده‌ای ممکن نخواهد بود که بقا پیدا کند. حیات بر افزایش انتروپی و بر موازنه اتکا دارد که امکان تولید انتروپی بیشتری وجود ندارد. آن پیچ و تاب‌ها در خامه‌ای که با قهوه مخلوط می‌شوند چه هستند؟ آنها ما هستیم. طرح‌های بی‌دوامی از پیچیدگی، سوار بر موجی از انتروپی افزایش یابنده، از شروعی ساده به پایانی ساده. ما باید از این موج سواری لذت ببریم. نور و زندگی. نام منجم ایتالیایی به نام جیوانی شیاپارلی به عنوان کاشف کانال‌های مریخ در تاریخ باقی خواهد ماند. در سال 1887 شیاپارلی بعد از نظاره بر سیاره‌های همسایه زمین از درون تلسکوپش گزارش داد که خطوطی طولانی و مستقیم سطح مریخ را قطع می‌کنند و آنها را کانال‌ها نامید. این ایده موجب تحریک تخیلات مردم در اطراف زمین شد. من جمله منجم آمریکایی به نام پرسیوال لاول که ساخت رصدخانه جدید آریزونا زیر نظر او بود. مشاهدات بیشماری از مریخ را انجام داد. بر اساس آنچه که لاول فکر می‌کرد، دیده یعنی اینکه یک سیستم به هم پیوسته از واحدهایی که توسط کانال‌هایی به هم پیوسته که به نظر می‌رسید با گذشت زمان تغییر می‌کنند، او ایده‌های پرشاخ و برگی را درباره زندگی در سیاره سرخ توسعه داد که تمدن پیشرفته‌ای را نشان می‌دهد که برای بقا در محیطی تقلا می‌کند
که مقدار بسیار کمی آب ذی‌قیمت وجود دارد. او این ایده را در یک سری از کتاب‌هایی منتشر کرد که بسیار پرنفوذ شده و الهام بخش H.J. ویلز در نوشتن کتاب جنگ جهان‌ها شدند. دو مسئله در اینجا وجود دارند. اول اینکه شیاپارلی گرچه او هم علاقه به زندگی در کره مریخ داشت، هرگز ادعا نکرد که کانال‌هایی در آنجا وجود دارد. واژه ایتالیایی کانالی به انگلیسی به صورت چنلز ترجمه شده، نه کانالز. چنلز به طور طبیعی رخ می‌دهند، در حالی که کانالز به طور مصنوعی ساخته می‌شوند. مسئله دوم این بود که شیاپارلی هیچ چنلزی ندیده بود. ویژگی‌هایی که او شرح داد ناشی از خطاهایی بودند که از مشکل مشاهده یک سیاره دوردست به وسیله ابزارهای بدوی ایجاد می‌شوند. امروزه ما مریخ را از نزدیک مورد آزمایش قرار داده‌ایم. من جمله چندین مدار گرد و سفینه‌های فرود آمده که توسط ایالات متحده، شوروی، اروپا و هندوستان فرستاده شدند. تا تاریخ این نوشته، مریخ تنها سیاره شناخته شده است که فقط ربات‌ها در آن ساکن هستند. ما هیچ شهر تخریب شده‌ای یا علامت مشخصه‌ای از معماری‌های باستانی پیدا نکردیم. اما جستجو برای حیات ادامه دارد. شاید نه در فرم تمدن در حال مرگ لاول یا سپاه‌های بدسیرت ویلز، بلکه مطمئناً شانسی است که بالاخره فرم‌های میکروسکوپی حیاتی در جایی در منظومه شمسی پیدا شوند. اگر نه در مریخ، بلکه در اقیانوس‌های ماه مشتری. مترجم: ماهی به نام یوروپا که در بیشتر از تمامی اقیانوس‌های کره زمین آب مایع دارد. یا در ماه‌های انسلادوس و تایتان. زحل. سوال این است که آیا وقتی آن نوع حیات را دیدیم آن را خواهیم شناخت؟ به هر حال زندگی چیست؟ هیچ کس نمی‌داند. هیچ تعریف موافقت شده منفردی وجود ندارد که آشکارا چیزهایی را که زنده هستند از آنهایی جدا کند که زنده نیستند. اشخاص زیادی سعی کردند. ناسا که به شدت در یافتن حیات خارج از کره زمین سرمایه گذاری کرده، تعریف کاری از موجودات زنده را به این صورت اتخاذ کرده است. یک سیستم خود نگهدارنده که قادر به تحول داروینی باشد. ما می توانیم با قطعه مربوط به تحول داروینی زبان بازی کنیم. این ویژگی است که چگونه موجودات زنده در اینجا در کره زمین واقعاً پا به هستی گذاشتند. اما مشخص کننده آن چیزی نیست که هر موجود زنده‌ای هست. وقتی که شما به یک سنجاب زخمی برخورد می کنید و می پرسید زنده است، هیچ کس جواب نمی دهد که نمی دانم. اجازه بدهید ببینیم که قادر به تحول داروینی است یا نه. فایده یک تعریف این است که باید بتواند به ما کمک کند تا در موارد مشکل تصمیم گیری کنیم. مانند روزی که دانشمندان ممکن است بتوانند فرم حیات مصنوعی را بسازند. با این معیار چنین جانوری به طور اتوماتیکی و بدون فکر بیشتری به عنوان غیر زنده قضاوت می شود که به خصوص به ما کمکی نخواهد کرد. برای هدف ما در حال حاضر این واقعاً کنایه آمیز است. وقتی که ما درباره حیات واقعی صحبت می کنیم، می دانیم و دوست داریم که تحول یک نقش اساسی در آن داشته باشد. تعریف صحیحی از حیات یعنی تعریفی که ما در نظر داریم از طریق تحقیقات دقیق کشف کنیم وجود ندارد. فرم‌های حیاتی که ما با آنها آشنایی داریم ویژگی‌های مشترکی با هم دارند. هر کدام از آنها جالب توجه و تعداد زیادی از آنها خارق‌العاده هستند. حیات آنطور که آن را می‌شناسیم حرکت می‌کند. اگر نه حرکت خارجی،
حرکت داخلی متابولیزه می کند. فعل و انفعال می کند، تولید مثل می کند و تحول پیدا می کند. همه اینها در راه‌های سلسله مراتبی مرتبط با هم به انجام می رسند. حیات آشکارا یکی از بخش‌های مهم تصویر بزرگ است. ما می توانیم از اصول کلی شروع کنیم و کارمان را به طرف خاستگاه خاص حیات در اینجا در کره زمین پیش ببریم. ما می توانیم یک بار دیگر از آنجا دیدگاهمان را وسعت بخشیم تا ببینیم که موجودات زنده چگونه تحول یافته و با یکدیگر فعل و انفعال می کنند. یکی از تعاریف پیشنهاد شده از حیات توسط آروین شرودینگر ارائه شد. کسی که در فرموله کردن اصول بنیانی مکانیک کوانتومی کمک کرد. شرودینگر در کتابش تحت عنوان زندگی چیست، مسئله را از نقطه نظر یک فیزیکدان تحت آزمایش قرار داده است. آنطور که او موضوع را می‌دید، مسئله اساسی مسئله تعادل است. موجودات زنده از یک طرف دائما حرکت کرده و تغییر می‌یابند. چه یوز پلنگی باشد که غزالی را تعقیب می‌کند یا شیره درختی که به آهستگی از شاخه‌های درخت ماموت می‌چکد. همیشه اتفاقی درون موجودات زنده در حال رخ دادن است. از طرف دیگر موجودات زنده ساختمان خودشان را حفظ می‌کنند. آنها طی تغییراتشان مقداری یکپارچگی اساسی را حفظ می‌کنند. شرودینگر در شگفت بود که چه فرآیند فیزیکی می‌تواند به طور باثباتی در مرز بین سکون و تغییر گام بردارد. این سوال شرودینگر را برانگیخت تا تعریفی از حیات را ارائه دهد که به نظر از تعریف سازمان ناسا بسیار متفاوت است. چه وقت میتوان گفت که یک قطعه مادی زنده است؟ وقتی که به انجام کاری، تبادل مواد با محیط اطراف و امثال اینها ادامه داده و اینکه این کارها را برای مدت طولانی تر از زمانی ادامه می‌دهد که ما از یک قطعه ماده بیجان بر اساس همان شرایط انتظار داریم که ادامه دهد. شرودینگر بر بخش خودتأمینی تعریف ناسا تمرکز می‌کند که اکثر ماها از آن به سرعت می‌گذریم. بالاخره خیلی چیزها به نظر می‌رسد خودتأمینی باشند. آبشارها، اقیانوس‌ها و همان سنگی که پای ویلیام پیلی به آن برخورد کرد. ایده مهم در اینجا این است که موجودات زنده برای مدتی طولانی تر از آنچه که ما انتظار داریم ادامه می‌یابند. این هم تا اندازه‌ای مبهم است. شرودینگر فرض نمی‌گیرد که تعریفی همیشگی از مفهوم دقیق ارائه دهد. او سعی دارد که چیزی از بینش ما درباره اینکه حیات چیست را به دست آورد. یک سنگ ممکن است شکلش را برای مدت‌های طولانی حفظ کند، اما هرگز خودش را ترمیم نمی کند. یک سنگ می تواند در حرکت باشد. برای مثال، اگر بهمنی باعث شود سنگی از تپه‌ای سرازیر شود، اما به محضی که به پایین تپه رسید از حرکت افتاده و در همانجا می نشیند. گرد و غبار را از خودش نمی تکاند و از تپه بالا نمی رود، آنطور که یک حیوان ممکن است انجام دهد. این هم راه دیگری است که به نظر می‌رسد موجودات زنده طی آن قانون دوم ترمودینامیک را زیر پا می‌گذارند، اما در واقع نمی‌گذارند. آنها نه تنها به صورت ساختارهای سازمان یافته پا به هستی می‌گذارند، بلکه بعد از تولد قادرند تا این نظم را طی زمانهای طولانی حفظ کنند. مانند تشکیل پیچیدگی در گام اول، حقیقت گفتگوی بی تکلف‌ترین چشم‌داشت‌های ما است. ساختارهای پیچیده می توانند شکل بگیرند، نه به علت رشد انتروپی، بلکه به این علت که انتروپی در حال رشد است. موجودات زنده می توانند یک پارچگی ساختاری خود را حفظ کنند، اما نه علی‌رغم قانون دوم، بلکه به علت آن.
همه می‌دانند که خورشید در شکل فوتون‌های نور مرئی به زندگی در اینجا روی کره زمین خدمت مفیدی می‌کند. اما چیز واقعا مهمی که ما از خورشید دریافت می‌کنیم انرژی با انتروپی بسیار پایینی است که معروف به انرژی آزاد است. موجودات زنده بعداً این انرژی را مورد استفاده قرار داده و آن را به شکل بسیار خوار و خفیف شده‌ای به جهان برمیگرداند. انرژی آزاد واژه ابهام آوری است که در واقع به معنای انرژی مفید است. لغت فری یا آزاد در اینجا به معنی همان آزاد در انجام چیزی است. هیچ ارتباطی با انرژی مفت و مجانی ندارد. مقدار کلی انرژی هنوز هم ثابت است. قانون دوم میگوید که انتروپی یک سیستم منزوی آنقدر افزایش پیدا می‌کند تا به حد اکثر برسد و بعد از آن در تعادلی در حال سکون می‌نشیند. در یک سیستم منزوی مقدار کلی انرژی ثابت باقی می‌ماند، اما فرمی که انرژی به خود می‌گیرد از انتروپی پایین به انتروپی بالاتر می‌رود. به سوزاندن یک شمع فکر کنید. اگر ما پیگیر تمامی نور و حرارتی شویم که شمع ایجاد می‌کند، طی زمان مقدار کلی انرژی به همان مقدار باقی می‌ماند. اما شمع نمی‌تواند برای همیشه بسوزد. مدتی به سوختن ادامه داده و بعد متوقف می‌شود. انرژی قفل شده در درونش از یک فرم انتروپی پایین به فرم انتروپی بالا دگرگونی پیدا کرده و راه برگشتی هم ندارد. انرژی آزاد را می توان مورد استفاده قرار داد و عملی را انجام داد که فیزیکدانان به آن کار می گویند. اگر ما یک شیء ماکروسکوپی را در دست گرفته و آن را به اطراف حرکت دهیم، بر آن کاری انجام داده ایم. در حقیقت تعریف کار نیرویی است که ما وارد می کنیم تا کاری را به انجام برسانیم. ضربه در فاصله‌ای که طی آن شیء مورد نظر حرکت داده شده است. بالا بردن یک سنگ از پایین یک تپه به بالای آن محتاج کار است. اساساً هر چیز مفیدی که شما می توانید با انرژی انجام دهید نوعی کار است. چه فرستادن یک راکت به مقدار زمین باشد، چه بالا بردن ابروهایتان تا شک خودتان را نشان دهید. انرژی آزاد انرژی در شکل بالقوه مفید است. پس مانده با انتروپی بالا انرژی بی‌نظمی است که مساوی با درجه حرارت سیستم ضرب در انتروپی آن است. جریان حرارت از یک سیستم به سیستم دیگر مقدار انرژی بیفایده بی‌نظم را افزایش می‌دهد. در واقع یک راهی برای فرموله کردن قانون دوم است که گفته می‌شود در یک سیستم منزوی انرژی آزاد طی گذشت زمان به انرژی بی‌نظم تبدیل می‌شود. راه دیگری برای تفکر درباره قانون دوم ترمودینامیک. طی زمان انرژی از آزاد در دسترس برای انجام کار تا بی‌نظم، پراکنده، بیفایده تبدیل می‌شود. ایده شرودینگر این بود که سیستم‌های زیستشناسی قادر می‌شوند تا به حرکت کردن ادامه داده و یک پارچگی اساسی خودشان را با استفاده از انرژی آزاد در محیطشان حفظ کنند. آنها انرژی آزاد را گرفته و از آن برای هر کاری استفاده می‌کنند که محتاج انجامش هستند. سپس آن انرژی را به صورت بی‌نظم‌تری به دنیا برمی‌گردانند. در چاپ اول کتابش او سعی فراوانی کرد تا از استفاده از عبارت انرژی آزاد امتناع کند، چون که فکر می‌کرد مفهومی ابهام آور خواهد بود. من از شما کمی بیش از آن چیزی درخواست می‌کنم که شرودینگر از خوانندگانش درخواست می‌کرد. اینکه چه مقدار خاصی از انرژی آزاد است یا بی‌نظم به محیط بستگی دارد. اگر ما پیسونی پر از گاز داغ داریم می توانیم از آن استفاده کرده تا با امکان دادن به آن برای انبساط پیسون را هل داده کار انجام دهد. اما
این بر فرضی استوار است که پیستون با گازی با حرارت و غلظت مساوی احاطه نشده باشد. اگر این چنین باشد، هیچ نیروی خرج در رفته‌ای بر پیستون وارد نمی شود و ما نمی توانیم هیچ کاری با آن انجام دهیم. نوری که ما از خورشید می گیریم نسبت به محیط آن آنتروپی پایین است و لذا حاوی انرژی آزاد برای انجام کار در دسترس ماست. محیط صرفاً بقیه آسمان است که با نور ستارگان نقطه‌دار شده و از تشعشع پس زمینه‌ای مایکروویوی با چند درجه حرارت بالای صفر مطلق اشباع شده است. یک فوتون معمولی که از خورشید ساطع می شود 10,000 برابر انرژی یک فوتون معمولی در مایکروویو پس زمینه‌ای انرژی دارد. تصور کنید که خورشید وجود نداشته باشد. همه آسمان شبیه به آسمان شب می شود. ما در اینجا روی زمین به سرعت به تعادل رسیده و به درجه حرارت آسمان شب می رسیم. انرژی آزادی نخواهد بود و حیات متوقف می شود. به هر حال اکثر حیات. گروهی از باکتری ها به نام چمولیتو آوتوتروپس از انرژی آزاد قفل شده در ترکیبات معدنی استفاده می کنند. حتی بدون خورشید زمین هنوز هم در تعادل کامل حرارتی نخواهد بود. اما تصور کنید که ما با خورشید احاطه شده ایم. یعنی از همه آسمان با همان روشنایی خورشید کنونی بر سر و روی ما فوتون می‌بارد. زمین به سرعت متعادل شده و ما به درجه حرارت زیاد سطح خورشید می‌رسیم. مقدار بسیار بیشتری انرژی از آن مقداری که حالا می‌رسد به زمین خواهد رسید. اما همه تشعشع با درجه حرارت خورشیدی انرژی بی‌نظم، بی‌فایده‌ای خواهد بود. تحت این شرایط زندگی به همان اندازه غیر ممکن می شود که بدون خورشید می شود. چیزی که برای حیات اهمیت دارد این است که محیط زندگی ما در اینجا روی کره زمین بسیار دور از تعادل بماند و برای میلیاردها سال هم همینطور خواهد بود. خورشید لکه‌ای داغ در آسمانی سرد است. به این علت انرژی که ما به شکل فوتون‌های خورشیدی دریافت می‌کنیم تقریباً تماماً انرژی آزاد است که برای انجام کار مفید آماده است. و این دقیقاً همان کاری است که ما انجام می‌دهیم. ما از خورشید در درجه اول در بخش نور مرئی طیف الکترومغناطیسی فوتون دریافت می‌کنیم. ما انرژی را پردازش کرده و سپس آن انرژی را به شکل فوتون‌های مادون قرمز با انرژی پایین به جهان پس می‌دهیم. انتروپی مجموعی از فوتون‌ها تقریباً مساوی با تعداد کل فوتون‌هایی است که شما دارید. کره زمین برای هر فوتون قابل رؤیتی که از خورشید می‌گیرد تقریباً 20 فوتون مادون قرمز به فضا ساطع می‌کند که هر کدام تقریباً 1/20 انرژی را دارا هستند. زمین همان اندازه انرژی که دریافت می‌کند پس می‌دهد. اما ما آنتروپی تشعشعات خورشیدی را قبل از اینکه آن را به جهان برگردانیم 20 برابر افزایش می‌دهیم. انرژی کره زمین دقیقاً ثابت نیست. از زمان انقلاب صنعتی ما اتمسفر را با گازهایی آلوده کرده ایم که برای نور مادون قرمز کدر هستند. لذا فرار انرژی را مشکل‌تر کرده و در نتیجه سیاره‌مان را داغ‌تر می‌کنیم. ولی این داستان دیگری است. تصویر بزرگ. نویسنده شان کارول. انتشارات آوای بوف. avayaboof.com جمع‌آوری انرژی. طرز نقش داشتن همه این تئوری سازی‌های بزرگ فیزیکی در حرفه زیست شناسی ارزش دیدن دارد. باتری بنیادی نیرو برای حیات در کره زمین مولکولی است به نام آدنوزین ترایفسفات یا ATP. ما از واژه باتری در مفهوم وسیع استفاده می‌کنیم، به مثابه چیزی که انرژی آزاد را برای استفاده بعدی ذخیره می‌کند.
به ATP به صورت یک فنر فشرده شده فکر کنید که آماده است که وقتی آزاد می شود به اطراف جهیده و امیدوارانه انرژی ذخیره شده را برای انجام کار مفیدی مصرف کند. و چقدر هم مفید واقع می شود. انرژی آزادی که در ATP ذخیره شده برای انقباض عضلانی، حمل و نقل مولکول‌ها و سلول‌ها در سراسر بدن، سنتز DNA و RNA و پروتئین‌ها، فرستادن پیام‌ها از طریق سلول‌های عصبی و سایر عملکردهای حیاتی مورد استفاده قرار می‌گیرد. ATP نقش مهمی در مهیا کردن حیوانات برای حرکت کردن به اطراف و حفظ و ترمیم خودشان دارد. همانطور که شرودینگر این را به عنوان ویژگی تعریف کننده حیات برجسته کرد. همه فعالیت‌های پرتکاپویی که در بدن شما در جریان هستند، مقدار متنابهی ATP استفاده می‌کنند. یک فرد معمولی طی یک روز تقریباً به اندازه وزن بدنش ATP زیر و رو می‌کند. وقتی که عضله دو سر بازویی را خم می‌کنید تا یک هالتر یا یک گیلاس شراب را بلند کنید، انرژی لازم برای انقباض عضله شما از ATP هایی می‌آید که از هم شکسته شده و باعث می‌شوند پروتئین‌ها در عضلات شما بر علیه یکدیگر روی هم بلغزند. تک تک اتم هایی که ATP را می‌سازند مصرف نمی‌شوند. هر مولکولی در حقیقت شکسته شده و صدها بار در روز دوباره مونتاژ می‌شود. انرژی آزاد برای ساختن این همه ATP از ADP کم انرژی از کجا می‌آید؟ در نهایت از خورشید می‌آید. فرآیند فتوسنتز وقتی اتفاق می‌افتد که یک مولکول کلروفیل در یک گیاه یا در ارگانیسم‌های تک‌سلولی یک فوتون نور مرئی را جذب می‌کند. فوتونی که انرژی آن یک الکترون را آزاد می‌کند. الکترون انرژی دار شده توسط یک ردیف از مولکول‌ها به نام زنجیره انتقال الکترون در سرتاسر غشای خاصی منتقل می‌شود. در نتیجه در یک سطح غشای الکترون‌های بیشتری از پروتون‌ها وجود دارند که موجب برقراری یک گرادیان الکتریکی می‌شود که میانگین بار الکتریکی منفی در خارج و میانگین بار الکتریکی مثبت در طرف دیگر دارد. این راهی اساسی است که حیات انرژی جمع‌آوری می‌کند. پروتون‌های موجود در یک طرف غشا یکدیگر را از هم دور می‌کنند که بعضی از آنها از طریق آنزیمی به نام ATP سینتز سعی به فرار می‌کنند. پروتونی که سعی در فرار دارد، سینتز را کوک کرده برای آن انرژی لازم را مهیا می‌کند تا بتواند طی فرایندی از ADP مولکول ATP را سنتز کند که کمیوسیموسیس نامیده می‌شود. ناگزیر مقداری از انرژی بی‌نظم شده و به صورت فوتون‌های با انرژی پایین و تکان‌های آهسته حرارتی یا گرما اتم‌های محاط کننده آزاد می‌شود. چگونگی ذخیره انرژی آزاد خورشید در ATP طی فتوسنتز. یک فوتون به سیستم نوری برخورد می‌کند که در غشای زیستشناسی تعبیه شده و موجب بیرون جهیدن یک الکترون می‌شود. این فرآیند موجب افزایش پروتون‌ها در طرف دیگر غشا می‌شود. دفع الکتروستاتیکی پروتون‌ها را از هم دور می‌کند تا وقتی که یکی از آنها از راه آنزیم ATP سنتز فرار می‌کند. ATP سینتز انرژی این پروتون را مورد استفاده قرار داده تا ADP را به ATP تبدیل کند که بعد از آن می‌تواند انرژی را به محله‌های دیگر منتقل کند. من و شما شخصاً فتوسنتز نمی‌کنیم. انرژی آزاد ما مستقیماً از خورشید نمی‌آید، بلکه از گلوکوز و سایر قندها و اسیدهای چرب می‌آید. عضوچه‌های ریزی به نام مایتوکندریا که نیروگاه سلول هستند، انرژی آزاد قفل شده در این مولکول‌ها را مصرف کرده تا ADP را به ATP تبدیل کند. اما انرژی آزاد در این قندها و اسیدهای چربی که ما می‌خوریم در نهایت از خورشید
و از طریق فتوسنتز به ما میرسند. به نظر میرسد که این مقدمه چینی اساسی در حیات روی کره زمین جهان شمول باشد. عبارت نیروی محرکه پروتونی مصطلح شده تا نیروگیری آتیپی سینتز توسط پروتونی را توصیف کند که از درون آن جریان می‌یابد. این مکانیزم توسط بیوشیمیست‌های انگلیسی به نام پیتر میچل و جنیفر مویل در سالهای 1960 کشف شد. این مکانیزم توسط بیوشیمیست‌های انگلیسی به نام پیتر میچل و جنیفر مویل در سالهای 1960 کشف شد. میچل شخصیت جالبی بود. وقتی که فشار کارش موجب اختلال در سلامتش شد، او را مجبور کردند تا از مقام دانشگاهیش استعفا بدهد. او بالاخره آزمایشگاهی در محلی به نام گلین هاوس برقرار کرد. او در سال 1978 به مناسبت ایده اش که نیروی محرکه پروتونی از طریق کومیوستایسیس مسئول سنتز آتیپی است، جایزه نوبل شیمی را برد. واحد اساسی حیات سلول است. مجموعه‌ای از تحت واحدهای عملکردی و عضوچه‌ها که در یک مایع لزجی معلق بوده و همگی به وسیله غشای سلولی احاطه شدند. ما به طرزی که در یک اجتماع تکنولوژی غوطه‌ور هستیم، تمایل داریم تا به سلول‌ها به مثابه ماشین‌های کوچکی فکر کنیم. اما تفاوت‌های سیستم‌های زیست‌شناسی و ماشین‌های مصنوعی ساخته شده‌ای که ما عادت به سر و کله زدن با آنها را داریم، به همان اندازه شباهت‌هایشان اهمیت دارند. چون این تفاوت‌هایی تا حد زیادی ناشی از این حقیقت است که عموماً ماشین‌ها برای هدف خاصی خلق شدند. به این علت و به علت این خاستگاه ماشین‌ها متمایلند که به اندازه کافی برای اهداف تعیین شده خوب باشند و بهتر از آن نباشند. طرح تمایل دارد که مشخص و بی‌دوام باشد. وقتی اختلالی پیش می‌آید، مثلا یک تایر اتومبیلتان را از دست می‌دهید و یا باتری تلفنتان تمام می‌شود، ماشین به هیچ وجه کار نمی‌کند. موجودات زیست‌شناسی که طی سالها بدون هیچ هدفی در ذهن توسعه یافته‌اند، تمایل دارند که نرمش پذیری، چند هدفی و خود تعمیری داشته باشند. سلول‌ها صرفاً هرج و مرج را تحمل نمی‌کنند، بلکه آن را مهار می‌کنند. با در نظر گرفتن محیط زندگی که در آن میکروبیولوژی اتفاق می‌افتد، آنها انتخاب زیادی ندارند. دنیای انسان مقیاسی ما نسبتاً آرام و قابل پیش بینی است. یک روز که هوا خوب است، توپی را پرتاب کنید. می توانید تا حدی مطمئنانه تخمین بزنید تا کجا می رود. برعکس، سلول ها در مقیاس نانومتر، یعنی چند میلیاردیوم متر کار می کنند. شرایطی با حرکات غیر مترقبه و اغتشاشات بر این دنیا غلبه دارند. چیزی که بیوفیزیکدانی به نام پیتر هافمن آن را یک طوفان مولکولی لقب داده است. فقط به علت جهش‌های کوتاه حرارتی، مولکول‌های درون بدن ما چندین تریلیون بار در هر ثانیه در یک گردابی که طوفان‌های معمولی را خجالت زده می‌کنند به هم برخورد می‌کنند. این طوفان‌ها اگر تا مقیاس اندازه انسان بزرگ شوند، زندگی کردن در معادل طوفان مولکولی سلول‌ها مثل این خواهد بود که شما بخواهید توپی را پرتاب کنید که دائما با توپ‌های دیگری بمباران می‌شود که هر کدام دارای انرژی صدها میلیون بار بیشتر از انرژی هستند که بازوی شما می‌تواند اضافه کند. به نظر نمی‌رسد که محیط مهمان‌نواز خوبی برای هر اتفاق ورزشی میکروسکوپی یا برای عملکردهای ظریفی باشد که بخشی از اکوسیستم سلولی هستند. سلول‌ها چگونه می‌توانند تحت این شرایط هر نوع فعالیت سازمان یافته‌ای را انجام دهند؟ مقدار متنابهی انرژی در این گرداب وجود دارد، اما همه‌اش انرژی بی‌نظم است که مستقیماً برای تکالیفی از قبیل کشیدن یک عضله یا فرستادن مواد غذایی در سرتاسر بدن مفید واقع نمی‌شود. مولکول‌های محیط
در یک وضع نزدیک به تعادل هستند که به طور غیر مترقبه‌ای به یکدیگر برخورد می‌کنند. اما سلول می‌تواند از انرژی آزاد با انتروپی پایینی که در آتیپی بسته‌بندی شده استفاده کند تا نه تنها بتواند مستقیما کاری انجام دهد، بلکه انرژی نامنظم در محیط اطراف را متمرکز کند. یک آچار زامندار را در نظر بگیرید. آچاری که دندانه‌هایش به یک سمت کج هستند. به آن امکان دهید تا به طور غیر مترقبه‌ای به جلو و عقب تکانهای کوچکی بخورد. یعنی نیروهای براونی که متعاقب رابرت براون گیاهشناس نامگذاری شدند. به آن وارد کنید. براون بود که در اوایل قرن 19 توجه کرد که ذرات گرد و غبار ریزی که در آب معلق هستند به راه‌های غیر قابل پیش‌بینی به اطراف می‌جهند. پدیده‌ای که ما اکنون آن را به بمباران دائمی آنها توسط اتم‌ها و مولکول‌های تک تک نسبت می‌دهیم. در این مورد آچار دندانه‌دار براونی به خودی خود تمایلی ندارد به یک طرف یا طرف دیگر حرکت کند، بلکه به طور غیر مترقبه به عقب و جلو سرگردان می شود. اما تصور کنید که دندانه‌های آچار ثابت نیستند، بلکه طوری هستند که ما می توانیم از بیرون آنها را کنترل کنیم. وقتی که این آچار در جهتی می رود که در نظر داریم، ما زاویه را پایین آورده و حرکت را آسان می کنیم. وقتی که به سمت دیگر حرکت می کند، ما زاویه را زیاد کرده و حرکت را مشکل تر می کنیم. این امر به ما امکان می دهد تا حرکت براونی غیر مترقبه بدون هدایت شده را به نقالی مفید و هدایت شده‌ای تبدیل کنیم. البته این امر محتاج دخالت یک عامل خارجی است که خودش انتروپی پایینی بدور از تعادل دارد. این نوع آچار دندانه‌دار براونی یک الگوی خوبی برای تعداد زیادی از موتورهای مولکولی داخل سلولهای زنده است. هیچ ناظر خارجی وجود ندارد که شکل مولکولها را برای مناسب بودن با یک هدف خاصی تغییر دهد. اما انرژی آزادی وجود دارد که توسط آتیپی به اطراف حمل می شود. مولکول‌های آتیپی می توانند به قسمت‌های متحرک ماشین‌های مولکولی متصل شده و انرژی خود را در موقعی مناسب آزاد کرده تا به نوسانات در یک جهت امکان داده، در حالی که مانع نوسانات در جهت مخالف شود. انجام کار در مقیاس نانو تماماً مهار کردن هرج و مرج اطراف شماست. تصویر شرودینگر از موجودات زنده که یک پارچگی ساختاری خود را با استفاده از انرژی آزاد حفظ می‌کنند، به طور چشمگیری در زیست شناسی دنیای واقعی آشکار شده است. خورشید برای ما انرژی آزاد را به شکل فوتون‌های با انرژی نسبتاً بالای نور مرئی می‌فرستد. این فوتون‌ها توسط گیاهان و موجودات تک‌سلولی که از فتوسنتز استفاده می‌کنند تا برای خودشان آتیپی، قند و مواد خوراکی بسازند گرفته می شود که به نوبه خود انرژی آزاد را ذخیره می کنند که می توانند توسط حیوانات مورد استفاده قرار گیرند. این انرژی آزاد برای حفظ نظم درون ارگانیسم و همچنین برای حرکت کردن، فکر کردن و فعل و انفعال نشان دادن مصرف می شود. یعنی تمام کارهایی که موجودات زنده انجام می دهند. کارهایی که آنها را از موجودات غیر زنده متمایز می کند. انرژی خورشیدی که ما با آن شروع کردیم تدریجاً طی راه تنزل پیدا کرده و تبدیل به انرژی بی‌نظم به صورت حرارت می شود. در نهایت انرژی به صورت فوتون‌هایی با انرژی کم مادون قرمز به جهان برمیگردد. اجزای اساسی این داستان یعنی فوتون‌ها، الکترون‌ها و هسته‌های اتم‌ها در تئوری هسته‌ای آشنا هستند. تا حدی که به زندگی روزانه ما با جزئیات فیزیک مدرن نگاه شود، فهمیدن، خوردن و نفس کشیدن و زندگی کردن ما را با ذرات و نیروهایی روبرو می‌کند که در زیر همه این اعمال قرار گرفتند. سازماندهی خود به خود. شیمیدان اهل فلاندر، مترجم، شمال بلژیک،
به نام ژان باپتیست فون هلموند که در قرن 17 کار میکرد، یکی از اولین دانشمندانی بود که فهمید که گازهای غیر از هوا وجود دارند و حتی مسئول مصطلح کردن واژه گاز است. اما او به بهترین وجهی در مورد دستورالعمل‌هایش برای ساختن مخلوقات زنده به یاد مانده است. طبق نظر ون هلموند، راه ساختن موش از مواد بیجان این است که یک پیراهن کثیف را همراه چند دانه گندم در داخل یک ظرف درباز بگذارید. او می‌نویسد که بعد از تقریباً 21 روز گندم‌ها به موش تبدیل می‌شوند. اگر به دلایلی شما در نظر دارید عقرب خلق کنید نه موش، او توصیه می‌کرد که یک سوراخی در آجر بتراشید. سوراخ را با ریحان پر کرده، آن را با یک آجر دیگر پوشانده و آنها را در زیر نور آفتاب قرار دهید. چه خوب میشد که موضوع به همین سادگی بود. من دلم میخواهد که فکر کنم که اگر ون هلموند استدلال‌های بیضینی را دنبال میکرد، میتوانست به فرضیه دیگری برای ظاهر شدن موش در ظرف حاوی پیراهن کثیفش برسد. به محضی که ما از حیات‌گرایی گذر کردیم و فهمیدیم که حیات برچسبی است که ما به فرآیندهای خاصی میزنیم، به جای اینکه عنصری باشد که در ماده سکونت گزیده و آن را به حرکت در میآورد، شروع به این درک کردیم که حیات چه فرآیند بسیار پیچیده و به هم وابسته است. چگونگی مهار انرژی توسط موجودات زنده برای حفظ خودشان و به حرکت درآمدن یک موضوعی است، اما کاملا موضوع دیگری است که بفهمیم که حیات چگونه شروع شده است. در هنگام نوشتن این کتاب ما برای این امور سوالات بیشتری داریم تا جواب. تا مدتی به نظر می رسید که فهمیدن خاستگاه حیات یا آبژیونسنسیس نباید آنقدر مشکل باشد. چارلز داروین در کتاب خاستگاه گونه‌ها چیز زیادی درباره این مسئله نگفت. اما به طور مجملی فرض کرد که یک حوضچه گرمی می توانسته شاهد شکلگیری پروتئین‌هایی باشد که ممکن است بعد از آن مرتباً دچار تغییرات پیچیده‌تری شوند. داروین چیز زیادی درباره شیمی یا زیستشناسی مولکولی نمی‌دانست. اما استنلی میلر و هارولد اوروی در آزمایش معروفی در سال 1952 یک انبیق آزمایشگاه مملو از بعضی از گازهای ساده از قبیل هیدروژن، آب، آمونیاک و متان را گرفته و به آن جرقه‌های الکتریکی وارد کردند. ایده این بود که این ترکیبات ممکن است در جو کره زمین باستانی وجود داشتند و جرقه‌های الکتریکی شبیه سازی اثر رعد و برق خواهد بود. میلر و یوری با یک ترتیب نسبتاً ساده و ادامه آزمایش برای 1 هفته بدون هیچ فکر خاصی دریافتند که آزمایش آنها تعدادی اسید آمینه و ترکیبات عالی متفاوتی را تولید کرده که نقش مهمی در شیمی حیات دارند. امروزه ما فکر نمی کنیم که میلر و یوری به درستی شرایط کره زمین اولیه را الگوسازی کرده باشند، ولی به هر حال آزمایش آنها یک حقیقت مهم بیوشیمی را نشان داد که خیلی مشکل نیست تا اسید آمینه ها ساخته شوند. برای ساختن حیات گام بعدی این است که پروتئین ها مونتاژ شوند که از نظر عملکردهای زیست شناسی وظیفه اصلی را به عهده دارند. پروتئین ها هستند که مواد را در داخل بدن ما جابجا می کنند. فعل انفعالات مفید را کاتالوریزی کرده و به ارتباطات سلول ها با هم کمک می کنند. اما معلوم شد که ساختن پروتئین ها آنقدر هم ساده نیست. در حالی که آسانی نسبی گام اولیه اسید آمینه‌سازی تشویق کننده بود، اما روشن شد که اگر ما در نظر داریم که گام‌های متعاقب آن را بفهمیم، دانشمندان باید کارهای بسیار بیشتری انجام دهند. مطالعه خاستگاه حیات، علوم زیست شناسی، زمین شناسی، شیمی، علوم جوی،
علوم سیاره‌شناسی، ریاضیات، تکنولوژی اطلاعاتی و فیزیک را دور هم جمع می‌کند. ایده‌های متعدد وعده دهنده‌ای وجود دارند که همیشه با هم سازگاری ندارند. ما می‌توانیم راه‌هایی را طراحی کنیم که ممکن است حیات به آن طریق سر برآورده باشد و چگونگی متناسب بودن آنها با بقیه تصویر بزرگ را نشان دهیم. اجازه دهید که بر 3 ویژگی تمرکز کنیم که به نظر می‌رسد در حیات آنطور که ما آن را می‌شناسیم عمومیت داشته باشد. 1. محفظه‌ای شدن. سلول‌ها بلوک‌های ساختاری موجودات زنده هستند که با غشاهایی محدود شده‌اند که ساختار داخلی آنها را از دنیای خارجی جدا نگه می‌دارد. 2. متابولیسم. مخلوقات زنده انرژی آزاد را اخذ کرده و آن را برای حفظ شکل و انجام اعمالشان استفاده می‌کنند. 3. تولید مثل با تغییر. موجودات زنده از نوع خودشان بیشتر می‌سازند و اطلاعاتی درباره ساختارشان را منتقل می‌کنند. تفاوت‌های کوچک در این اطلاعات انتخاب طبیعی داروین را ممکن می‌سازد. مطمئناً درباره حیات جنبه‌های بیشتری از این 3 مورد وجود دارند. اما اگر ما اینها را شرح دهیم، پیشرفت بزرگی در فهم شروع حیات انجام داده‌ایم. معلوم شده که از این ویژگی‌ها فهمیدن محفظه‌ای شدن نسبتاً آسان‌تر است. در محیط مناسب، مواد غیرعالی به راحتی قشا ساخته و خودشان را مجزا می‌کنند. وقتی که سیستمی از تعادل به شدت دور است، این ساختارهای خود به خود شکل گرفته می‌توانند انرژی آزاد را مهار کنند تا بتوانند به خصوص متابولیسم و تولید مثل را ممکن سازند. اما لازم به گفتن نیست که مشکل در جزئیات امر است. ظهور غشای سلولی و سایر انواع محفظه‌ها یکی از مثال‌های پدیده کلی‌تری از خود سازمان دادن است. علی‌رغم اینکه زیر سیستم‌های آن همگی به طور مستقلی رفتار کرده و هیچ هدف خاصی در ذهن ندارند، این همان چیزی است که وقتی یک سیستم بزرگ که شامل تعدادی زیر سیستم است، در یک طرح منظم پیکربندی یا رفتاری قرار می‌گیرد. ایده خود سازمان دادن به طور مثمرثمری به پدیده‌های متفرقی از قبیل رشد شبکه سیستم کامپیوتری، آشکار شدن خطوط و لکه‌ها در پوست حیوانات، گسترش شهرها و ایجاد ناگهانی ترافیک سنگین هم اطلاق می‌شود. یکی از مثال‌های کلاسیک فوج شدن این است: در یک دسته از پرندگان یا گروهی از ماهیان، هر حیوانی فقط به رفتار نزدیکترین همسایه‌اش واکنش نشان می‌دهد. اما نتیجه این کار یک نمایش جالب توجه از چیزی است که به نظر همه افراد یک رفتار رقص‌آرایی شده می‌آید. خود سازماندهی همه جا وجود دارد. اجازه دهید که مثال خاصی از الگوی تفکیک و جدایی را در نظر بگیریم. یک شکل آن جدایی نژادی در شهرهاست، اما ایده اساسی برای تفاوت‌های گوناگون از قبیل اجتماعات زبانی تا پسران و دخترانی کار می‌کند که در یک مدرسه ابتدایی صندلی انتخاب می‌کنند. شلینگ از ما خواست تا یک شبکه توری را با 2 نماد مختلف X ها و O ها و همچنین چند جای خالی تصور کنیم. فرض بگیرید که X ها و O ها کاملاً برای یکدیگر غیر قابل تحمل نیستند. اما وقتی که احساس کنند که با نماد مخالفی محاصره شده اند، کمی احساس ناراحتی می کنند. اگر یکی از نمادها ناخوشنود است، برای مثال اگر X تعداد خیلی زیادی از همسایه‌های O دارد، بلند می شود و به محل خالی حرکت می کند که به طور اتفاقی انتخاب کرده است. این اتفاق آنقدر رخ می دهد تا اینکه همه خوشحال شوند. اگر نمادها برای یکدیگر غیر قابل تحمل بودند، برای مثال حتی اگر هر کدام یکی 2 همسایه از نوع متفاوت داشتند، شما متعجب نمی شدید که تفکیک مهم اتفاق بیفتد. شلینگ نشان داد که حتی مقدار کمی ارجحیت کافی است
تا موجب تفکیک در مقیاس بزرگی شود. در شکلی که نشان داده شد مثال 500 نماد دارد، نصف x و نصف o که به طور غیر مترقبه در شبکه‌ای با معدودی جای خالی پراکنده شدند. تصور کنید که یکی از نمادها اگر 70% یا بیشتر از همسایگانش از نوع دیگر باشند، ناخشنود خواهند شد. این تحمل نسبی است. یک او خوشحال است اگر تا 5 عدد از همسایگانش از بین 8 عدد x باشند و ناراضی می شود اگر تعداد آنها 6 یا بیشتر باشند. در پیکربندی اولیه فقط 17% از نمادها ناراضی شروع کردند. اما همین کافی است وقتی که ما اجازه می دهیم که نماد ناراضی خانه کشی کرده و به محل خالی در شبکه برود و اجازه دهیم که این فرآیند تا وقتی که همه خوشحال شوند ادامه یابد، چیزی که باقی میماند ترتیب طرف راست است. قواره‌های بزرگی از محله‌های تفکیک شده که با مرزهای مشخصی از هم جدا شدند. این نظم مقیاس بزرگ صرفاً در نتیجه تصمیمات موضعی و فردی ظاهر می شود، نه ناشی از دستکاری‌های بعضی برنامه‌ریزان مرکزی بدخیم. و تصمیمات هم هیچ شناخت فرم‌های بالایی را شامل نمی شود. این یک خودسازماندهی است و نه تحمیل شده از خارج یا ناشی از رانش هدفی. ما می توانیم مولکول خاصی را تصور کنیم که به همین طریق رفتار می کند و در واقع بعضی اوقات همین کار را هم می کند. آب و روغن از هم جدا می شوند و ما خواهیم دید که ارجحیت قطعی به هم دارند که به شرح خاستگاه غشاها در زندگی سلولی کمک می کنند. شلینگ در گام اول برای کارش در تئوری بازی و رفتار مناقشه‌ای جایزه نوبل اقتصاد را در سال 2005 با رابرت آومن شریک شد. یک نکته مهم درباره تئوری شلینگ این است که طریقی که ما تحول سیستم را الگو می‌کنیم برگشت پذیر نیست. پویایی‌های آن لاپلاسی نبوده و اطلاعات حفظ نمی‌شوند. لذا مدلی از دنیای واقعی در بنیانی ترین سطح آن نیست. اما می‌تواند تا وقتی که سیستم کلاً از تعادل خیلی دور است، به خوبی توصیفی ظهوری از پویایی دانه درشتی باشد. فرآیندی که طی آن یک x یا o متوجه می شود که ناراضی است و به یک محل خالی نقل مکان کند که به طور اتفاقی انتخاب کرده، فرآیندی است که الزاماً انتروپی جهان را در فرآیند زیاد می کند. اطلاعات از دست می روند چون که تعداد زیادی از پیکربندی‌های اولیه می توانند منجر به همان پیکربندی نهایی شوند. انتروپی افزایش پیدا می کند، اما طریقی که افزایش پیدا می کند با خلق یک ساختار موقتی با نظم و پیچیدگی درجه بالایی است. میل و رغبتی که با آن سیستم‌های ساده پویا خودسازماندهی نشان می‌دهند، این باور را کمی آسان‌تر می‌کند که چیزی مانند غشای سلولی می‌تواند به طور خود به خودی تحت شرایط مساعد مونتاژ شود. اما غشای واقعی سلول‌های زیست‌شناسی از پسران و دخترانی درست نشده که نمی‌خواهند در کلاس کنار هم بنشینند. آنها از لیپید یا چربی‌ها درست شدند. لیپید یک مولکول خاص ارگانیک است. مولکولی که احساس دمدمی مزاج برای آب دارد. واژه ارگانیکی عالی، شیمیدانها در حقیقت به معنی اکثراً پایه‌گذاری شده برای اتم‌های کربن است که اغلب شامل هیدروژن و شاید معدودی عناصر دیگر هم هست. صرف نظر از اینکه ترکیب مورد نظر ارتباطی با مخلوقات زنده داشته باشد یا نداشته باشد. این با واژه ارگانیکی که در سوپرمارکت‌های گران قیمت محله پیدا می‌کنید فرق دارد. ارتباط ارگانیک با زیست شناسی از این برمیخیزد چون که آنقدر از بیوشیمی برکربنی بنا شده که به راحتی می‌تواند زنجیرهای پیچیده دلخواهانه ای را شکل دهد. لیپیدها در یک انتها یک سر دارند که آب دوست است و یک دم که آب گریز است. این شخصیت دوگانه که آب را از یک طرف جلب و از طرف دیگر آن را دفع می کند است که کمک می کند این لیپیدها به شکل غشا درآیند. تصور کنید که یک غلظتی از چنین لیپیدهایی را در آب قرار دادید. انتهای آب دوست آن خوشحال است، اما انتهای آب گریز نمی داند با خودش چه کار کند. آبها همه جا هستند. منظور از کلمه خوشحال را نباید تحت لفظی گرفت.
مثل X ها و O ها. یک مولکول ناخشنود فقط مولکولی است که به یک ترکیب بندی متفاوتی منتقل می شود تا شروطی مجاب شود. برای یک لیپید یک انتهای آن در حضور آب خشنود است، در حالی که طرف دیگر می خواهد کلاً از آب دوری کند. دنبالگردی لیپید برای خشنود شدن یک راه استعاره‌ای برای صحبت کردن درباره این حقیقت است که سیستم طوری تحول یافته تا انرژی آزاد را به حداقل برساند. آنتروپی افزایش می‌یابد که برای ما اشاره بر یک واژگان ظهوری دارد که در آن مولکول‌ها می‌خواهند حالتی با انرژی پایین را پیدا کنند. پیکان زمان ما را سوق می‌دهد تا با یک زبان هدفمندی و آمالی صحبت کنیم، با وجود اینکه ما فقط درباره مولکول‌هایی صحبت می‌کنیم که از قوانین فیزیک اطاعت می‌کنند. کاری که دم‌های آبگریز کربنی می‌توانند انجام دهند این است که به دنبال آسایش با هم نوعان خود باشند. لیپیدها می‌توانند کنار هم صف بکشند به طوری که دم‌هایشان با دیگرانی احاطه شوند که به اندازه مساوی هموطنان خودشان هستند، به جای اینکه با آب احاطه شوند. راه‌های معدود گوناگونی وجود دارد که این امر می‌تواند اتفاق بیفتد. برای لیپیدها ساده ترینش این است که توپ‌های کوچکی بسازند که میسل خوانده می‌شوند که سرهای آبدوز در سطح خارجی در معرض آب قرار می‌گیرند، در حالی که زنجیره‌های آبگریز با یکدیگر به صورت بسته در می‌آیند. گزینه دیگری هم وجود دارد: دو لایه‌ای شدن. دو صفحه از لیپیدها که هر کدام از آنها دارای سرهای آبدوز هستند به یک جهت متوجه هستند و دم‌های آبگریز تبدیل به دو صفحه مجاور هم می‌شوند. به این طریق سرها که آب دوست دارند لذت می‌برند، در حالی که دم‌ها کاملاً از آب مستور هستند. در یک محلول آبکی لیپیدها خود به خودشان را به صورت یکی از این ساختارها سازمان می‌دهند. اینکه با کدام روش سازمان می‌دهند به شرایط بستگی دارد. یکی اینکه با کدام لیپیدی سر و کار داریم و دیگری سایر خصوصیت‌های مایع، مخصوصاً اینکه بیشتر اسیدی است، یعنی دوست دارد پروتون داده و الکترون بگیرد، یا قلیایی برعکس است. لیپیدها شامل اسیدهای چرب هستند که نسبتاً ساده بوده و فسفولیپیدها که کمی پیچیده‌ترند. اسیدهای چرب در بیوشیمی همه جا وجود دارند. برای مثال آنها یکی از منابع سوختی هستند که میتوکندری‌ها میتوانند مورد استفاده قرار داده تا ATP بسازند. فسفولیپیدها از دو اسید چرب ساخته شده‌اند که با یک گروه فسفاتی، ترکیبی از فسفر، کربن، اکسیژن، آزوت و هیدروژن به هم متصل شدند. غشاهای سلولی در موجوداتی که در کره زمین زندگی می‌کنند از دو صفحه فسفولیپیدی ساخته شدند. این مولکول‌ها به طور خیلی طبیعی به صورت دو صفحه‌ای خودسازمانی پیدا می‌کنند، اما به صورت میسل در نمی‌آیند، چون که دم مضاعف آنها خیلی ضخیم هستند تا با آسانی در پیکربندی توپ مانند میسل‌ها قرار بگیرند. بعداً غشاهای دولایه‌ای بر روی خودشان تا می‌خورند تا محفظه‌های کروی شکل بسازند که به آنها تاول یا وزیکول می‌گویند. این ساده‌ترین راه برای مونتاژ سلولی است. تا آنجا که درباره خاستگاه حیات مربوط می شود، یک مشکل فسفولیپیدها در این است که دو لایه‌ای که می سازند برای کارشان بیش از اندازه خوب است. آنها به خوبی غیر قابل نفوذند، به طوری که فقط آب و مولکول‌های کوچک دیگری می توانند از یک طرف به طرف دیگر بروند. لذا محتمل به نظر می رسد که فرم‌های آغازین غشای سلولی واقعاً از اسیدهای چرب ساخته شده باشند، به جای اینکه از فسفولیپید ساخته شده باشند. وقتی غشاهای با اسیدهای چرب استقرار پیدا می‌کنند، بعداً فرآیند تحول در صدد بهتر کردن آنها برمی‌آید. اسیدهای چرب می‌توانند به صورت دولایه‌ای اما فقط تحت شرایط مناسبی خودمونتاژی کنند. در محلول‌های بسیار قلیایی اسیدهای چرب ترجیح می‌دهند که میسل بسازند، ولی در شرایط بسیار اسیدی به صورت قطعات بزرگ چربی در می‌آیند. در سطح بینابینی اسیدی بودن پیکربندی مورد علاقه آنها دولایه‌ای است. این یک انتقال فازی است که با اسیدی بودن محیط اطراف حکمرانی می شود. این دو لایه‌های اسیدهای چرب به صورت صفحات طولانی دو بعدی، یعنی شبیه به کاغذ، در نمی آیند، بلکه به سرعت قطع شده
و کره‌های کوچکی را شکل می‌دهند. در این محیط‌ها این وضع یک پیکربندی با پایین‌ترین انرژی آزاد است. این یک تظاهر دیگری از این امر است که قانون دوم به جای اینکه همه چیزها را به صورت یک ماده لزج بدون سیمایی به هم درآمیزد، چگونه کمک می‌کند تا ساختارهای سازمانداری را خلق کند که برای حیات مفید واقع می‌شود. اسیدهای چرب مولکول‌های نسبتاً ساده‌ای هستند، لذا مشکل نیست که آنها را در محیط‌های مناسبی در کره زمین قبل از حیات پیدا کنیم. موضوع دیگر این است که قشرهایی که شکل می‌دهند بیشتر از قشرهای ساخته شده از فسفولیپیدها نفوذپذیرند. برای حیات اولیه این خبر خوشی بوده است. اما در ارگانیسم بالغ شما نمی‌خواهید که مواد شیمیایی به طور دل بخواهی داخل و خارج سلول شوند. در قشرهای سلولی ساختارهای بسیار خاصی مانند آتیپی، سینتز تعبیه شده‌اند که منابع مواد غذایی و انرژی را به طور مناسبی به داخل و خارج سلول هدایت می‌کنند. در آغاز قبل از اینکه چنین مکانیزم‌های تخصصی تحول پیدا کنند، چیزی که به دنبالش هستید همان چیزی است که می‌تواند کار نسبتاً خوبی برای محفظه‌سازی، پیش درآمدهای شیمیایی زندگی انجام دهد، اما نمی‌تواند چندان کار خوبی انجام دهد تا آنها را از دنیای خارج منزوی کرده و آنها را اساساً تا حد مرگ خفه نکند. به نظر می‌رسد که اسیدهای چرب دقیقاً مناسب این کار باشند. از جنبه نظر طبیعت‌گرایی شاعرانه، یکی از جالب‌ترین ویژگی‌های محفظه‌سازی خود به خود این است که این کار چگونه به راحتی خود را با توصیف ظهوری سیستم وقف می‌دهد. بدون محفظه‌ها و غشاها ما با یک مخلوط درهم و برهم سوپ مانندی از ترکیبات، منابع انرژی و فعل و انفعال‌ها مواجه می‌شویم. وقتی که مرزی بین مواد متفاوت شکل گرفت، ما به راحتی می‌توانیم درباره شی، داخل مرز و محیط آن همه چیزهای خارج آن صحبت کنیم. مرز چه به طور تحت لفظی قشای سلولی باشد یا پوست یا اسکلت خارجی یک ارگانیسم چند سلولی هم به ساختار امکان می‌دهد تا از انرژی آزاد اطراف خودش استفاده ببرد و هم به ما کمک می‌کند تا در مورد آن به راه‌های مفید و از نظر محاسبه کارآمدی صحبت کنیم. کارل فریستون که یک دانشمند علم اعصاب بریتانیایی است، پیشنهاد کرده که وظایف غشاهای زیستشناسی را میتوان در واژه‌های پتوی مارکوف فهمید. واژه‌ای است که توسط آمارشناسی به نام جودیا پرل مطرح شده است. کارل فریستون که یک دانشمند علم اعصاب بریتانیایی است، پیشنهاد کرده که وظایف غشاهای زیستشناسی را میتوان در واژه‌های پتوی مارکوف فهمید. واژه‌ای که توسط آمارشناسی به نام جودیا پرل مصطلح شده است. تصور کنید که ما یک شبکه‌ای در دست داریم. مجموعه‌ای از گره‌هایی که با خطوطی به هم وصل شده‌اند. یک شبکه بیضینی دیاگرامی است که از گره‌هایی ساخته شده که می‌توانند اطلاعات را فرستاده، دریافت کرده و فرآیند کنند، مانند کامپیوتر در اینترنت یا نورون‌ها در مغز. اگر ما یکی از گره‌ها را در نظر بگیریم، پتوی مارکوف آن گره شامل تمامی گره‌هایی می‌شود که می‌تواند آن را مستقیما متأثر کند. علاوه بر تمامی گره‌هایی که می‌توانند توسط آن متأثر شوند، به اضافه تمامی گره‌هایی که می‌توانند بچه‌های آنها را متأثر کنند، همسران آنها که می‌توانند تعداد زیادی باشند. مجموعی از گره‌هایی که با خطوطی به هم وصل شده‌اند، یک شبکه بیضینی دیاگرامی است که از گره‌هایی ساخته شده که می‌توانند اطلاعات را فرستاده، دریافت کرده و فرآیند کنند، مانند کامپیوتر در اینترنت یا نورون‌ها در مغز. اگر ما یکی از گره‌ها را در نظر بگیریم، پتوی مارکوف آن گره شامل تمامی گره‌هایی می‌شود که می‌توانند آن را مستقیما متأثر کنند، یعنی والدین آن. علاوه بر تمامی گره‌هایی که می‌توانند توسط آن متأثر شوند، یعنی بچه‌های آن، به اضافه تمامی گره‌هایی که می‌توانند بچه‌های آن را متأثر کنند، یعنی همسران آنها که می‌توانند تعداد زیادی باشند. این ساختارسازی که به نظر پیچیده می‌آید، یک ایده ساده‌ای را به دست می‌دهد. با در دست داشتن بعضی قسمت‌های شبکه، پتوی مارکوف هر چیزی را به دست می‌آورد که شما می‌خواهید درباره اطلاعات و بازده‌ها بدانید. ممکن است تعداد بسیار متنوعی از حالات داخلی گره‌ها وجود داشته باشند، اما کل چیزی که برای کار کردن شبکه لازم است همان چیزی است که از درون پتوی مارکوف نفوذ می‌کند.
فریسون دلیل می‌آورد که این قشای سلولی را می‌توان مشابه پتوی مارکوف در نظر گرفت. تعداد زیادی فرآیند ظریف در داخل سلول برقرار هستند و اتفاقات زیادی هم در همه اوقات در محیط خارجی می‌گذرند. اما رابطه بین دو از طریق قشای سلولی اتفاق می‌افتد. تحت این شرایط سیستم به طرز یک پیکربندی تحول می‌یابد که در آن قشای سلولی تنومند است. یعنی پیکربندی محفظه را حتی در مقابل آشفتگی‌های نه خیلی بزرگ در داخل یا خارج آن حفظ می‌کند. این تئوری ابتدا برای تک تک سلول‌ها ابداع نشد، بلکه به عنوان راهی برای فکر کردن درباره این ابداع شد که مغزها چگونه با دنیای خارجی فعل و انفعال می‌کنند. مغزهای ما الگویی از محیط اطرافشان می‌سازند با این هدف که زیاد با اطلاعات تازه متعجب نشوند. این فرآیند دقیقاً استدلال بیضی نیست. مغز ناآگاهانه با خودش یک رده از چیزهای ممکن را حمل می‌کند که می‌تواند در وهله بعدی اتفاق بیفتد و این امر احتمال هر یک از آنها را با وارد شدن اطلاعات تازه به روز می‌کند. جالب توجه است که ممکن است همان چهارچوب ریاضی به سیستم‌ها در سطح تک تک سلول‌ها اطلاق شود. معلوم شده که یک پارچه و قوی نگه داشتن قشای سلولی نوعی استدلال بیضی نیست. همانطور که فریستون گفته، حالتهای درونی و پتوهای آنها در استنتاج بیضینی ظاهر می‌شوند. به عبارت دیگر، آنها ظاهر می‌شوند تا دنیاهای خودشان را الگو داده و بر آنها عمل کنند، تا یک پارچگی عملکردی و ساختاری آنها را حفظ کرده، منجر به هموستاز، حفظ ثبات شرایط داخلی و یک فرم ساده از خودسازی، حفظ ساختار از طریق خود نظم دادن شود. این یک رده از ایده‌های تازه فرضی است، نه یک تصویر مستقر شده از چگونگی تفکر ما درباره عملکرد سلول‌ها و قشاها. با ارزش است که به این امر توجه شود، چون که نشان می‌دهد که چگونه مفاهیمی که ما درباره آنها صحبت می‌کردیم، استدلال بیضینی، ظهور، قانون دوم به هم می‌آیند تا ظاهر شدن ساختارهایی در جهان را شرح دهند که توسط قوانین ساده و هدایت شده طبیعت حکم روایی می‌شوند.